سلام امید و برکت و پیشروی شما را به 11مین برنامه سوگند به قلم که برنامه خود شما هست خوش آمدید میگویم. دیلا گوش کن از من این نقطه خوش که مانده است در گوشم از نقطه دانان، که هر کس کشد تیغ نامهربانی شود کشته تیغ نامهربانان. این صحبت یک صحبت تاریخی خواهد بود. ما نامهای خود را در صحیفه تاریخ می نویسیم. بزرگ می فرماید انسان می تواند خرد را حتی از دشمن خود بیاموزد. ما ملت از دشمنهای سرشمار خود باید بیاموزیم که بیخردی و ظلم تنها برای چند روز است و بس. قوه همیشگی تنها در خدا است و مردم. زندگی آن وقت ارزشمند است که صرف مردم شود و برای مردم آینده ساز باشد. زندگی ناکام آن است که ما تنها در فکر شکم باشیم. بله دوستان، از این جمله های بزرگان برمی آید که زندگی آن وقت زیبا و پرمعناست که در خدمت خلق باشیم و مردم را برای آینده نیک راهنمایی کنیم. و تصدیق این گفته ها اشخاص می باشند که برای همیشگی نام بد آنها در صحیفه تاریخ نوشته شده است. فرعون از کهن‌ترینش و حسنی مبارک، معمر قذافی، بشار اسد، اینک نورسلطان نظربایف و در آینده امام علی رحمان و چند تایی که در عصر 21 به آبرو ماندند. در خدمت خلق بودن یعنی چی؟ دو کره که هر دو کشور یک ملت هستند، یکی در خدمت خلقش و دیگری در خدمت هوا و هوس و جانش. یکی دوبی، دیگری سوریه، هر دو عرب، یکی در خدمت مردم است و دیگری در خدمت خواجگان خود و در کشتن مردمش مشغول است. این میتینگ ها و خشم مردم در قزاقستان نشان میدهد که هیچ کس برای همیشگی نیست و نخواهد بود. به اهمیتی در برابر مردم به این روز می آرد و امام علی رحمان خود فهمیده است که مردم خانه او را می سوزاند. اما من می گویم بیا و از سر قدرت برو. در تاریخ نام خود را به بدی نوشتی. کار نکن که باز مثل دیگران از گلویت آویزان شوی. امروزها رحمانوف خود فهمیده است که قدرت در دست مردم است. دیگر مردم با همدیگر جنگ نمی کنند. آن ارتشی که تو داری هیچ وقت خود را به خاطر یک روز بیشتر ماندن در سر قدرت قربان نمی کند. چون آنها نیز می دانند که هیچ حکومتی برای همیشگی نیست. پرزیدنت قزاقستان که خود را پیشوای مردم قزاق نامگذاری کرده بود، به خبرهای رسیده به دبی فرار کرده است. میدانم که در جامعه دیکتاتورها دیگر نیز کیک در آمده است و شب و روز خواب ندارند. سخن یک بزرگ به یادم آمد که خیلی زیبا و به حالت امروزه برابر می آید. می فرماید زندگی پدیده دیگرگون شونده است. از این رو قوانین ما باید گونه‌ای باشند که ما دیگرگونی را قبول کنیم. شکست انسان‌های مغرور و دیکتاتوران در آنجاست که می‌خواهند همیشه حالت به خواست آنها باشد. اما ما می‌بینیم که حالت تغییر یابنده است و زندگی و وقت کار خود را می‌کنند. من از این منبر آزاد خطاب کرده میگویم ای ارتش، ای کارگران حکومت، ای امنیتی ها، شما این را باید بدانید.
دولت مال مردم است. به مردم ظلم نکنید. ما دشمن مردم نیستیم. ما دشمن شما نیستیم. ما دشمن ظالمین هستیم. ما دشمن آن کسانی هستیم که زندگی شما و فرزندان شما را برباد میبرند. شما باید به مردم خدمت کنید، نه به امام علی، نه به رستم امام علی. هر نفری که طرفدار ظالم را میکند بداند که کاسه صبر ملت به لب آمده است. ما دیگر نمیخواهیم 30 سال دیگر در ظلم و سرخمی زندگی کنیم. مردم خسته شدند. فکر نکنید که با شکستن روحیه مردم شما برای خود زندگی خوب میسازید. در تاجیکستان دیگرگونی می شود. شما می خواهید یا نه. اما اگر از عقل خود کار گیرید و خود را احترام کنید، با مردم باشید. از گناهی کرده خود توبه کنید. همین مردمی که شما امروز ترسانچک می نامید، روز دیگر راه نمی ماند به جز به کوچه ها ریختن و شما را از بین بردن. در قزاقستان دیدید که مردم چیکار کرده ایستادند با کارگران MVD و امنیت آن روز رسد که در تاجیکستان مردم به کوچه ها برآیند، شما خود میدانید با شما چیکار خواهند کرد. شما دیدید با تندیس یا هیکل پیشوای خود خوانده در قزاقستان چیکار کردند. اینک میگذاریم در موضوع ADKB. ADKB در قزاقستان هیچ وقت به خوبی مردم قزاق نیست. در آسیای میانه دیگرگونی می آید. باید تمام کشورهای آسیای میانه از دیکتاتورها پاک کرده شوند. چون مردم این کشورها دیگر طاقت سرخمی ندارند. ADKB تنها در روغن داغ آب می ریزد و به خوبی هیچ کس نخواهد بود. تاجیکستان عضو ADKB می باشد و برای که در روزهای سخت ADKB امام علی رحمانوف را کمک کند، تاجیکستان قوه‌های مسلح خود را به قزاقستان می فرستد. زیاده از 200 نفر. اما من بدون تهدید می گویم که ADKB در تاجیکستان در حالت میتینگ هیچ کار کرده نمی تواند. چون دیگر مردم تاجیک با همدیگر جنگ نمی کنند. در سالهای جنگ شهروندی مردم را با همدیگر جنگ داده بودند. اما امروز مردم ما به محله ها تقسیم نمی شوند، چون فهمیدند که تاجیکستان خانه هر کدامی از آنها است. در حالتی به کوچه ها ریختن مردم، روسیه نیز رحمانوف را نمی تواند کمک کند، چون هیچ کس جنگ نمی کند. مردم عزیز تاجیکستان، خانه هر یکی از ما هست. در همه حالت نباید دزدی و خانه خرابی کرد و نباید بازارها و بانکها و اداره های دولتی خراب و غارت کرده شوند. مردم باید بدانند وطن و مال مردم حمایت باید کرده شوند. در همه حالت همدیگر را احترام کردن لازم است. ما وطن خود را نباید غارت کنیم. مردم ما دزد نیست و غارت هم نمی کند، چون می دانند که دزدی و غارتگری در همه حالت جنایت حساب می خورد. اینک با زبان روسی یک چند جمله میخوام بگم که برای مردم قزاقستان باشد. Я Манучери Куистони, являюсь оппозиционером и критикую нынешнюю власть Таджикистана. Хочу сказать, что я категорически против отправления таджикских солдат и миротворцев в Казахстан. И ответственно об этом заявляю. Это внутренний конфликт, и народ Казахстана
не так просто вышел на улицы. Он желает избавиться от коррупционеров и воров во власти. Диктатура в любом виде плохо, даже если при диктатуре расцветает страна. В конце концов, за это все равно придется заплатить большую цену народу. Обращаясь от имени народа Таджикистана и ее свободомыслящих граждан, говорю, что мы поддерживаем наших братьев в Казахстане и надеемся, что это народное восстание приведет Казахстан к светлому будущему. Берегите себя и своих близких. Весь мир с вами. خب دوستای عزیز، همه شما را خوش آمدید میگویم. در این برنامه‌ای که ما و شما داریم میتوانین که اشتراک داشته باشین و فراموش نکنین که این برنامه باید بازپخش شود و لایک بگذارین که اکثر مردم بتوانند این برنامه را تماشا کنن و ما و شما بتونیم با همدیگر صحبت بکنیم. در اینجا من لینک برنامه را یا اینکه پیوندک برنامه را برای شما میگذارم که شما بتوانید با ما صحبت کنید. اکثرا درباره گریختن رئیس جمهور قزاقستان و درباره ای که اگر در تاجیکستان چنین حالت پیش بیاید ما باید چیکار کنیم و کی میتواند در چنین حالت وظیفه داشته باشد که مردم را نگذارد که غارت کنند و دزدی کنند. بله، در هر کشور مردمی هستند که دزدی میکنند، غارت میکنند، اما اکثر مردم نمیخواهند که دوباره در کشور ما ناسزایان و آن نفرانی که دزد هستند به سر قدرت بیایند. چون ما یک بار در دوام 30 سال اخیر دیدیم که چقدر دزدها ما در کشور داریم. من در اینجا دوستای عزیز پیوندک برنامه را میگذارم که شما در اینجا بتوانید با ما در صحبت باشین و کوشش میکنیم که در این برنامه یک برنامه خوبی داشته باشیم. برنامه علمی و فرهنگی و از آن جمله همچون یک مخالف که میخواهم برای تمام مردم تاجیکستان خوبی ها و امید دارم که در روزهای نزدیک تاجیکستان از این دیکتاتور آزاد می شود و مردم ما سربلند زندگی می کند. شما دوستای عزیز کمی صبر بکنید که من لینک برنامه را برای شما بگذارم و بعد انشالله باز هم صحبت دوام میتیم و باز میگوییم که ODKB چیکار کرده میتوند در قزاقستان و آیا مردم تاجیکستان از این راضی هستند یا نه. بله، بعضی صحبت های شده بود در نستایش وریم که از مردم تاجیکستان پرسیده بود، اما مردم تاجیکستان چون میدونید اکثرا میترسن که حقیقت بگن، چون که فکر میکنن که یگان مشکلی به سرشون میاد. به همون خاطر ما باید ایچ فهمیده باشیم که مردم تاجیکستان حقیقت هم میگوین اما میترسند، یعنی مردمی که در داخل تاجیکستان هستند. خوب دوستای عزیز، الان من لینک برنامه را برای شما میگذارم و نفرانی که انتظار هستین که با ما در صحبت شوین میتونین هم صحبت شوین. بله دوستای عزیز، اینجا نفرایی که هستن، مدیراتورای عزیز که در اینجا هستین، نجات ملت و دیگر نفرایی که در اینجا حضور دارین، خواهش میکنم لینک برنامه را بازپخش بکنین در
چت که مردم بتوانند که داخل برنامه بشوند و من نیز در چت لینک برنامه را گذاشتم. چنانه که شما میدونید امروز واقعا 2022 در شروع شویش برای ما و شما نشان داد که ما دیگر میشویم و کشور ما دیگر میشود و در دیگر کشورها نیز دیگرگونی های زیادی خواهد به وقوع پیوست. به همون خاطر نباید از اون ناراحت شد که مردم ما امروز ساکت هستند و مردم ما صحبت نمیکنند. تا داخل شدن برادران و عزیزان دیگر در برنامه چند نقطه مهمی است که باید اینا را ذکر بکنم. مردم تاجیکستان هیچ وقت راضی نیستند که عسکر بچه‌های آنها به قزاقستان روان کرده شوند. چرا؟ چون ما میدونیم که در وقت جنگ شهروندی به تاجیکستان نیز قوه‌های مسلح دیگر کشورها روان کرده شدند. آیا این به خوبی مردم ما بود؟ نه، به خوبی مردم ما نبود و این هم روان کردن ارتش و عسکر بچه‌های تاجیک به قزاقستان برای خوبی مردم قزاق نخواهد بود. چون که ما و شما همیشه درباره سیاست جهانی صحبت میکنیم. از آن جمله من درباره قرب روبل گفته بودم در برنامه پیشکی که روبل قربش از دست میته. شما دیدین که چطور روبل در بازار جهانی قربش از دست داد. به همون خاطر هر چی که میتوانید بیشتر دلار بخرین، نفرایی که روبل در دست دارین. باز هم ما هم در این برنامه کوشش میکنیم که تا خاموش شدن این کارهایی که در قزاقستان میگذرد روبل قرب خودش از دست میدهه و شما این را باید خوب بدونین. یعنی جنگ باشد یا اینکه ریولوسیا در کشور همسایه که همسایه روسیه، این به اقتصاد روسیه نیز لطمه میزند و روسیه میتواند که قرب پول خود را از دست بدهد. دوستان عزیز، ما و شما دیدیم که جهان همیشه یکسان نیست. اکثرا هیچ وقت مردم ما شاید فکر نمیکردند که در قزاقستان چنین روزی پیش می آید. شما دیدید که تندیس رئیس جمهور قزاقستان اون رئیس جمهور بود، بله اون تکیف است بقیف است، ایرا تنها برای همون یک روز موادا مونده بود که دیگه مردم به سرش نخیزن. اما مردم قزاقستان میدونستند که تکیف تنها یک نفری هست که از طرف پرزیدنت قزاقستان یعنی نورسلطان نظربایف مانده شده است و هر گپی که او بگه همون کار کرده می شود. امروز برای ما و شما معلوم شد که هیچ دیکتاتوری برای همیشگی نیست و این دیکتاتوری که امروز در کشور ما هست این نیز برای همیشگی نیست. این را باید خوب بدونیم و همینه که ما با همدیگر صحبت میکنیم، همینه که ما برنامه ها داریم، این برای خوبی آینده کشور ما و شما هست. چرا؟ چون ما برای مردم می آموزیم که در هیچ حالت مردم نباید دست به غارت و کشتار بزنند. دست به کشتار و غارت زدن این معنای آن را دارد که ما با دستان خود وطن خود را خراب میکنیم و دشمنان داخلی و خارجی ما نیز انتظار آن هستند که مردم ما با همدیگر جنگ کنند. اما ما بیاییم که ملت را تربیت صالح بدهیم، کامل بدهیم که مردم همدیگر را در همه حالت احترام بکنند. بله بعضی وقتا وقتی که مردم یراق در دست میگیرن یک غرور به دل آنها می آید، اما ما باید کاری کنیم که آن غرور را برای پیشرفت کشور و برای پیشرفت فرزندان خود استفاده برند. کاری که در الماتا صورت گرفت به وقوع پیوست که مغازه ها و بانک ها و اینا را غارت کردن، این کار واقعا قابل قبول نیست، چون این کار نباید کرده شود. اما اکثرا سیاستمدارها میگویند که این نفران همان نفرانی هستند که به گفته آنها از طرف نورسلطان نظربایف گذاشته شدند که مردم بترسونند که اگر که ریولوسیا میخواهند چنین میشود. اما قزاقستان دیگر به قزاقستان 2021 بر نمیگردد. چرا؟ چون یک ریولوسیا، یک انقلاب در آنجا به وقوع پیوست و همه ما و شما میدونیم که چنین دیگرگونی ها یک کشور را به یک کشور آزاد میارند. بله این بیداری مردم است. اکثرا چرا دیکتاتورها از دانش آموختن مردم میترسند؟ چون که آنها میدانند که وقتی که مردم دانش بیاموزند، وقتی که مردم پیشرفت کنند، آنها را نمیگذارند که در سر قدرت باشند. بزرگان نیز این را تاکید میکنند در این بالا که
یک دیکتاتور میخواهد برای همیشه در سر قدرت باشد و هیچ وقت نمیخواهد که مردم او سواد یاد بگیرند، نمیخواهد که مردم او دانش بیاموزند، نمیخواهد که مردم مخالف او باشند، چون که مخالفت یک روز او را از تخت بیرون میکنه و از تخت بیرون شدن و از تخت راندن او برای او دیگر زندگیش تمام میشود. ولی امروز پرزیدنت قزاقستان به دبی فرار کرد، تمام مال ملک چی پولی که جمع کرده بود گرفت و به دبی فرار کرد. چی کاری که در قزاقستان می شود یا نه، این دیگه به نورسلطان نظربایوف یگان فایده ندارد. خوب، من در اینجا لینک برنامه را گذاشتن میگیرم دوستای عزیز. شما میتوانید نیز به واتساپ زنگ بزنید. من واتساپ برنامه را برای شما نیز میگذارم که شما بتوانید در واتساپ نیز با ما هم صحبت باشین و در اینجا یک نفر در استودیو هستند. دوست عزیز بفرمایید صحبت کنید. دشمن رحمانوف بفرمایید صحبت کنید. فکر میکنم اینترنت شما خوب نیست. خیلی زنگ ها در واتساپ شدن که ما باید به آنها جواب بگوییم. سلام علیکم. سلام علیکم بابا جان. و علیکم السلام. شما برادر عزیز در برنامه سوگند به قلم هستین. خودتون صحبت میکنین یا فرزندتون؟ بله استیفا رحمانوف. استیفا رحمانوف. شما رحمانوف رو از کجا میشناسید؟ از ما آموختید کی است رحمانوف؟ رحمانوف آدمی بد است؟ رحمانوف بد است یا خوب؟ چی ای؟ صد یا 200؟ صد. خوب باز چی میتونین گفته در باره رحمانوف؟ کی ای؟ پدرنالات رحمانوف؟ ای را کی به شما آموخت که شما چنین میگویید؟ اکات. دادت به شما چی گفت؟ استیفا رحمانوف برای شما آموخت؟ بله. خوب، بهترین، ماشاءالله. خوب، تشکر زیاد. چه رحمانوف؟ رحمانوف دشمن شما های؟ ای ماشاءالله. بهترین. دشمن تاجیکا. شما تاجیک هستین؟ شما تاجیک هستین؟ بهترین. باز چی گفتم میتونین در باره را؟ عید شنبه زنگ زده صدای؟ ماشاءالله، تشکر. بهترین. دفعه دیگر هم زنگ بزن، باز گپ بزنیم. خدا نگهدارت باشه. آمین. خدا نگهدار.
خب دوستان عزیز، یک نفر در اینجا زنگ زده بودن که فرزندشون صحبت میکرد. خب وقتی که آواز کوچولو را شنیدم نتونستم که نمانم صحبت بکنم. بله، امروز تربیه‌ای که ما و شما میدهیم، اون درختی که ما و شما شنوندیم در کودکان نیز میسبزد، در دلهای کودکان نیز میسبزد که حقیقت را باید گفت و مردم را باید نشان داد که این ظالم است. ما در کودکیمون به ما هیچ کس این گپ نمیگفت، حتی که ما کلام بودیم هیچ کس به ما نمیگفت که رحمانوف ظالم است، رحمانوف دشمن است. اما امروز حتی کودکان از داخل تاجیکستان زنگ میزنن و با ضد رحمانوف صحبت میکنن. اینجا یگان بازی و یگان کارسازی نیست، اینا زنگ زدن و صحبت کردن. بهترین بگذارین، حتی من راضی هستم که کودکا بیان صحبت کنن، اینجا یگان مشکل نیست. برادر عزیز عمر جان، خوش آمدید به برنامه. سلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ساغرای کوهستانی، خوبی برادر عزیز؟ سلامتی؟ الحمدلله. من همین چهره ات را میبینم باور که خرسند میشم. به خدا یک خداوند همیشه سربلندت گردونه. آمین. من یک سوال به خود دارم. بفرمایید. من یک سوال به خود دارم ساغرای کوهستانی. ما در اخیر صحبتت میدرم، بعد یک چند چیورا مسئله را میگم نسبت همی حاجی میرزا. ما یک دو چیورا تماشا کردم، در آخر بعد قطعی دم صحبت میشم، باز کم کم کار دارم. همی اگر انشالله که من با باوری کامل این را میگم، انشالله رحمانوف چپا میکنن، رحمانوف بین میرون. اگر ترا انتخاب کنیم، خودت یک سرباز، یک مقصد تجربه دار، اگر انتخاب کنن خودت شخصا در یگام جایی که فقط درسی انقلاب بتید، فرد و بعد رحمانوف کسی میه مردم آماده کنی که مقصد دائم با انقلاب تیار باشن، همین را با کلا میگیری. بله دوستی عزیز، ما باید حتی یک دانشگاه داشته باشیم که در اونجا ناموس و غرور ملی آموخته شود. یعنی ما باید برای همین سوال همین را دادم که من در همین فکرم که ما باید یک مکتب تشکیل کنیم، یک معلمی که مردم همیشه برای انقلاب، برای شجاعت، برای یک دیگر فهمی، یک جا خستن که یک همین قانون ویران کنه، یکم جنایت کنم مینوت چپش کنن. همیره خواستم همین خیلی که همین موافق آمدی، گفتم همین را که پیشنهاد کنم قبول میکنی؟ بله چرا قبول نمیکنیم؟ ما در پیش گپت ما واقعا با این چیز نیاز داریم. نگاه کن وقتی که یاد داشته باشین، من در انا که بست سوال جواب دادی، یک دقیقه بست سوال جواب دادی که قبول میکنی. یک چیز دیگه میگم، زمان قلم با آخر رسید. قلم یعنی که شمشیر راست که شمشیر پرک. مقصد فهمیدی؟ این پیشنهاد شما را قبول کردم میشود. الان نگهبان بدتر صحبت میکنیم، انشالله خدا خواهد میدرم وارد میشم، بدتر صحبت میکنیم. درباره حاجی میرزا چی گفتن بدیم؟ یگان میخواین که صحبت کنین درباره حاجی میرزا؟ راستی بار یکی از دوستداران حاجی میرزا بودم، یکی از پیروان شاگردای همو بودم. من به نهایت او آدم احترام میکردم. چگونه بگم، شاید خداوند عزتی او را گرفته باشه، شاید خطا نکنم، شاید خداوند قدر قیمتی او را به زمین رساند. من هم در این دنیا انشالله به امر خدا کشتلگیرش میشم، هم فردا. من چند چیزاش تماشا کردم، آخران برنامه‌اش تماشا کردم نسبت سلیمان دادر، سلیمان فارس گپ زد. من حیران میشم. در منبر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برآمد، گفت این منبر جای حق گویانه. ای حضرت عمر تعریف توصیه میکرد، قصه حضرت عمر هم میگفت، خلفای راشدین هم میگفت. اما چندین واقعه را دیدم که تمام مشکلی به سر مسلمان ها آمد، زبان نکشد. حالان که خداوند با غیرتان را دوست می‌دارد. منبر جای ترسوها نیست. این سخن حاجی میرزا خود چه؟ اینا من هم نگفتم، خودش میگه که منبر جای کسی است که جای با غیرتان است، جای ترسوها نیست.
پس چرا خودش میترسه حق در مقابل ظالم نمیگه؟ تمامی مشکلات به سر مسلمانای ما، به سر مادرای ما، به سر فرزندای ما، به سر ملت ما، به سر وطن ما آمد، سکوت کرد. اما برای یک سلیمان اکو یک برنامه داره، برای برآمد برنامه کرد. چرا حجاب گرفتن برنامه نکرد؟ میل همه ای تو یک بار نظر کرد در گجا شیشتگی و صحبت کسای خانه تبی جای شیش تبی، یک بار تو ملت نمیبینی در گجای در کدام عذاب و مشقت های. ولی من بسیار گفتنی دارم، من بسیار گپایی دارم که از زبان خودش دردی سری خودش میشود. یعنی نباید او یگان تحقیر کرد به برادر سلیمان فارس. حقیقت نمیگه. نه بله نسبت به سلیمان، نسبت به مخالفان دست زده سای. او حق نداره. او زمانی حق داره که سلیمان میگه کی کجا رفته این گپاتون در خیال بگن. مگر رسول اکرم صلی الله علیه و آله حتی قصه کردی که ای مکه هجرت کرد به مدینه، با چی خاطر هجرت کرد؟ مگر سخنای از رسول اکرم صلی الله علیه و آله ای مدینه در خیال بود برای مکه بدگ یا گفت؟ یا که حضرت عمر قصه میکنی که میگه تا زمانی که در مردم عرب اگر از قحطی و از گشنگی نبرویا، گفت حسن روغن گفت که برای همین روداش گفت که برای تو حرام ای روغن. یارا قصه کرد، همه یارا میکنه. خودش من حیرانم چی به نمیگه. سن 16 سالگی رسول اکرم صلی الله علیه و آله قصه کرده که حبیب خدا رسول اکرم صلی الله علیه و آله در سن 16 سالگی مبارزه را دست گرفت. گروه جمع شدن گفتن ما میریم در هر یک ظالم میزنیم میکوبیم تا حق مظلوم برگردونه. یارا چی به نمیگه در مقابل ظالم؟ این حق مردم، این حق مظلومین گرفته سن. یارا چی به نمیگه؟ و یک سلیمان فارس، یک گودک ایراد، یک عالم، این مگر برای او عیب نیست؟ یک عالمی که تمام جمهوری تاجیکستان میشناسه تا در مقابل یک گولک برآمده اینترویو کسه، این برای تو عیب؟ خداوند شاید خداوند به همین درجه رسونده باشش، به همین پستی آورده باشش. بله شاعری بزرگ اول در پیش گپ دیگه گپ میگه که علمی که ناگزیری تو باشد بد آن گرای، وان را که از آن گزیر بود جستجوی مکن، وان دم که حاصلی تو شود علمی ناگزیر، غیر از عمل و مجیب آن آرزو مکن. امروز خواست است که علم برای او پیدا شود، اما عملی که او کرده است واقعا تحقیر به مخالفین. از روز اول حتی به روسیه اومده بود تحقیر به مخالفین میکرد. آیا خودت یک عالم، یک دیندار دیگر کاری نداری که بجز تحقیر کردن، بجز بد گفتن این مخالفین کار دیگری بکنی؟ حاجی میرزا واقعا من نمیفهمم که چرا که باید یک داملایی که مردم به خاطر اسلام او را گوش میکنن امروز طرفدار یک رژیمی باشد که او رژیم مردم به این روزهای بعد آورده است. من هیچ وقت بر ضد حاجی میرزا گپ نمیزدم، اما امروز من از همین منبر به حاجی میرزا میگم که اگر عالمی که عمل نکنه به گفتهاش او در پیش خداوند جوابگو است. اگر میگویی که ترا مجبور میکنن در تاجیکستان، آیا مگر راهی ترا بستن که هجرت کنی؟ آیا در قرآن اگر خداوند برای صدقه آیت گفته باشد برای هجرت آیت نگفته است؟ صدها آیت درباره هجرت هست. چرا که این آیه ها را استفاده نمیبری و برای مردم بفهمونی؟ ای بست امروز ملاها را باید ما هم خیلی سخت این بالای منبر بگیم که مردم در پیش مردم شما اسلام را بی‌قدر کردین. با این چاپلوسی، با این خاکزنی تو مردم از اسلام دلخنک کرده ایستادین. شما تا بکی شما باید مردم به این حالت بیارین؟ امروز نفری که من خواهش میکنم از تمام بینندگان و از تمام نفرانی که میفهمند و سخن علم دوست دارند و میدانند که تنها پیروزی در علم است، از همه شما خواهش میکنم که هر یک نفری که طرفداری رحمانوف میکنه، چاپلوسی رحمانوف میکنه، شما او را عالم نه حسابین، شما او را نماینده دین حساب نکنین. نماینده دین باید خدمت به دین کند، نه اینکه تنقید به دیگران.
وقتی که خود نماینده دین میگوی، من بگم حاجی میرزا که در یک حزب سیاسی باشه که درباره سیاست گپ میزنی؟ من بگم که اگر یگان کار سیاسی کنی که درباره سیاست گپ میزنی؟ شما خودتون میگین که دین از سیاست جدا هست، پس که دین از سیاست جدا باشد چرا که خط هر طرف میکشی؟ امروز این مردم برادرای کلاب فهمیده ایستادن که حاجی میرزا برای خوبی مردم کلاب نیست. امروز این واقعا این جرم، این ظالم دیدن و باز هم طرفداری او کردن، این حماقتی بیش نیست. هر یک نفره، چی عالم باشی، چی ژورنالیست باشی، چی ملا باشی، چی دانشجو باشی، چی بای باشی، چی میلیاردر باشی، یک جمله برای طرفداری رحمانوف بگویی در پیش مردم بی‌قدر میشه. این بی‌قدری تا هیچ وقت نمیتوانی بشویی حاجی میرزا. وقتی که خدا بی‌قدر میکنی در پیش مردم، این بی‌قدری را فکر نکن که 4 نفره که معرکه میکنه و سطری و نون میپزه فیرادت میکنه قدر داری. نه، مردم امروز حقیقت دیده ایستادن. امروز حتی کودکان تاجیک میدانند که کی ظالم است و کی حق است و کی ناحق است. یک ملا باید وظیفش بد کردن دیگران نباشد. یک ملا وظیفش باید دعوت کردن بدین باشد و فهماندن مسائل دینی. وقتی که از رحمانوف طرفداری میکنی، وقتی که میدانی که با او باوری هستی که دین باید از سیاست جدا باشد و این گپا را قبول داری، گپای رحمانوف قبول داری و امروز میای اینام دین به دیگران تحقیر میکنی، شرم باد بر چنین ملا که طرفداری ظلم میکنه. اگر ما و شما یاد داشته باشیم، در همین تاریخ‌های میخواندیم که همیشه میگفتن فلان پادشاه بود چاپلوسان خود را داشت و اکثر همون چاپلوسان درباری ها از دین استفاده می‌بردند و برای خواجه خود کار می‌کردند. من این را باز میگم به هر یک نفری که چی بای چی کمبغلی یک جمله درباره طرفداری رحمانوف بگو، در پیش مردم بی‌قدر میشه. حتی اگر اپوزیسیونری باشی که 100 سالها مبارزه بری، اما یک جمله به طرفداری امامعلی رحمانوف بگوی، مردم دیگه تو را احترام نمیکنند. بله، برای همه معلوم است که ظالم است. من نمیفهمم که امروز در شرایط امروزه چطور با دانستن تمام مشکلات کشور باز هم نفر طرفداری امامعلی رحمانوف کنه. یا نه دوستی عزیز؟ بله راستی بار منوچهر جان، او حق نداشت حاجی میرزا در نسبت سلیمانی گپ بزنه. برای چی حق نداشت؟ زمانی اگر حق می داشت باید حجاب ای سر مادرای ما، زنای ما، فرزندای ما، دخترای ما سر کردن، کشیدن، در کوچه ها ریپ کردن. او باید نسبت او میبرامد میگفت که شما جنگ نمیکرد، دعوا نمیکرد، میگفت که برادران در شریعت درست نیست، ما مسلمانیم، شما این رو نکنیم. سینی 18 ساله را از مسجد رفتن تا سینی 18 ساله را منع کرد. این باید میبرامد ایرا میگفت. بعد این ای حالت حق میداشت که میبرامد سلیمان هم میگفت که ما هستیم، شما در سیاست کنید، ما را دست میزنیم، شما با ما کار نمیکنید. این ای حالت در حق داشت. اما من نمیدانم در این حالت چگونه برآمد، با کدام رو، با کدام فهمیشش، با کدام علمش برآمد یک برنامه کرد. یعنی با یک کودک سر به سر شدن، اینم واقعا یک حماقت است. با یک نفر ایشان داد خدچه ایشان داد که بله، من هم قدر فهمیدم. من یکی از دوستداراش بدم، یکی از پیروانش بدم، یکی از هموطنانش بدم، با تمام هستی احترامش میکردم. امروز باور که دلی من دیگه با او نمیدونم چیش بگم. من قدر میگم که فردا من کشته در این دنیا هم اگر خداوند نصیبم گردانه کشته گیرد میشم، فردا در نزد خداوندم. برای چی؟ چرا در این قدر تو خاموش بودی؟ اما یک کودک شاید خطا که باشد، خداوند بخشنده. اما من در سلیمان خطایی را ندیدم. من بچه‌ی سر دیدم در ابله و در خدمت ها بردن، فرزندا را معیب کردن، دیوانه کردن، خدمت حربی نکردن که یگام مقصد تجربه جنگی بیاموزن یا در یگام گرانیتسا و مقصد سرحدا وطن خدمت کنن. پس میلی تو برای حربی میگوی، برای خدمت گفتی کدی، چرا وطن ما را فروختن؟ حالا که وطن مادر میشماری سخن نگفتی. چرا وطن ما را، پارچه وطن ما را فروختن؟ تو نبر آمدی گپ زنی. میلی قد سیاست ختم داخل قدی، چرا در اینجاش گپ نزدی؟ من حیران میشم. من باز میگم که
انشالله به امر خدا ما به سخنهای خودت آنچه که به ما رسانده ما به همون رساندگی های خودت هم در این دنیا هم فردا در نزد خداوند کشتاگیرت میشم. حاجی خوب گوش کن، زیرا هر چی که گفته ما از سخنهای خودت میگم. تو در وقت ما تو را گوش میکردیم، ساعت ها میشیشتیم، شب و روز حتی آماده بودیم برای تو جان مون فدا میکردیم. امروز تو خسته من نمیدونم با یک کودک حالا که در برآمدش میگه که یک سلیمان فارس یا فارسی تو دو جمله را پر تکرار کنه تونستی. من نمیدونم تو چگونه عالمی. بله و واقعا همین هست. من ایوا همون چیزایی که قاری عزیات کردگیان دوستی عزیز اکثرا همون چیزا را تکرار میکنن. 4 شعر می آموزند و فکر میکنن معنای همون شعر را بعد همون طوری کنن که برای مردم خوش میآید. اما ما یک سخن همه رسانمش بعدا اگر دافی دیگه برآمد کو آن خانه که رو پروی کاخی باربد گرفته، آن فراوانی که تو در تجارت سر کار گرفته، خوب گوش کن. ما یک چیز همه رسانم، سخنی از قربانی چال، سرگذشتی از قربانی چال در وقتش گفت که شما را بندر ایشاتونه به تبر زدن در کار، شما حضرت شکم بین. خوب گوش که گپی مرا میفهمی حاجی که من چی گفتم. فردا دیم برآمد کو بعدا من میدونم چی را بگو. الان نگهبان ساغرای کوهستانی باور که مرا وجود ما درد گرفته ای گپایی. من نمیدونم این با کجا رفته این قدر ملت با پستی همون تو نبودی حاجی که گفتی که با ما مردم غرم در مسجد در منبر شدگی مردم غرم گفت که حاجی دوخی مردم کلابا شکستی گفت در منبر هم گپا گفتی گشتی گفتی که ما دوخشانه مردم با ایمان کردم. همی بود با ایمان کردن با سوی ترس بردن در مقابل ظالم سکوت کردن، همی بود دین دادن دین آموختن برای مردم کلاب. همی بود یکی از سخنان خود چنی گپا میگن، هر یک سخن خود ما در خودش میگم. باور که عیب است حاجی باور که عیب تو در یک خانه ششتگی که اگر در همون خانه رو پروی کاخی باربد دادگیت باشن، با همون یک 2 خانگاه 3 خانگاه با همون دادگیت باشن، با همون باشه با همون گرفتگیت کرسی تا نگاه که والله قسم سنیام کامه کنه مردم در چی عذاب نیمی تنش اینوالید قدیما کار میکنه والله قسم قوتی کار نداره. تو چگونه در نزد خدا جواب میدی؟ تو پشتیبانی کسای تا الان که تو باید ببرای از دین، از شریعت، از قانونهای دین تو دفاع کنی که تا سن 18 ساله سطر حجاب تمام مشکلات ما را، اذان ما را، تمام چیزای ما را محکم کردن، حتی قرآن خواندن تعلیم دادن فرزندای ما را منع کردن. چرا تو سکوتی؟ من حیرانم. تو چگونه حاجی، تو چگونه با کدام علم، با کدام نمیدونم با کدام رود، با کدام شرم حیات برآمد این گپا میزنی؟ یک بار خودت به سخنای خودت نگاه کن، بعد این برنامه تا تماشا که یک بار دیگه پفتو. با خدا قسم اگر من در این حالت جای تو باشم همینقدر 10 سالی که برای مردم خدمت کردم بهتر از این سخنی که میگفتم در این راه گشتم که خدمت دار میکشیدم برای من خوبتر بود. من حیرانم هیچ چیز نه. مردم فرزندای ما را، ملت ما را از تعلیم قرآنی که خدا برای ما فرستاده فرض است من کدای تعلیم دادن، چرا در این باره خاموشی؟ این برای تا این مینه شخصا برای تا حاجی میرزا چرا در این باره خاموشی؟ مستقب میزنی برای یک بسن یک کودک گپ میزنی و یا فهمیشی تو دینی تو ایمانی تو همه قدر فهمیش داشتی، همه قدر مردم دعوت کردی، همین 10 ساله 12 ساله تا برباد برای یک لقمه نانی حرام دادی. تا از خدا نمیترسی؟ نمیدونم دیگه ترا چی بگیم. این همه فرد این همه تو نزد خدا سوی خدا رفتن باوری داری که فرد خداوند ترا در پیش در محکمه سودیش میخیزونه میپرسد 10 سال تو نمی خدمت کردی برای مردم رساندی، چرا
قرآنی مرا، دینی مرا، سخنی مرا من کردن، یک کلمه نگفتی. مگر برای یک دخانگی دادن، مگر برای یک جایی که همو جا دادن، یا برای یک لقمه نان؟ چی جواب میتی در نزد خدا؟ من نمیدونم. یک بار کرسی خانه تبی، پشت خانه تبی شیشتگی در کدام خانه ای، در کجا شتگی برآمد که مردم در چی حذابند؟ 3 میلیون مهاجر داریم، بگذار 1 میلیونش در راحت باشه. 2 میلیون مردم ما، 2 میلیون مردم ملت ما در رنج عذاب، در مشقت، در گشنگی، در خنکی، در بخانگی، به سرپناهی، در عذابند. تو چی جواب میتی؟ واقعا با او کت کوته که امروز حاجی میرزا را دادگی هم به خاطر چاپلوسیش یک جای ننگ است. وقتی که یک ملا در یک از پلی از همون احساسات مردم استفاده برده، میگه که بدترین انسان همون انسانی است که از نام دین استفاده میبره که بایگری خودش زیاد کنه. بدبخترین انسان همون انسانی است که از نام دین استفاده میبره و خودش بای به دولت میکنه. از این که ما یک چیز دیگر هم میرسونمش ساغرای کوهستان، یک چیز دیگر هم میرسونمش. چرا فرزند داملا خالمراد بردن محکم کن صدای نبراوردی؟ بگنا چرا صدا نبراوردی؟ مقسم عبدالستار یکی از برادرانی رفیقی دوستی نزدیکی تو برادری حاجی قاسم، چرا بگنا بردن زندان کردن تو سکوت کردی؟ مقسم عبدالستار، مقسم ستار برادری حاجی قاسم، خوب گوش کن حاجی میرزا، چرا سکوت کردی در این مورد؟ برادری بهترین تو که در یک مکتب از سین خردسالی یک جا بدن، در یک دانشگاه پلیتکنیکی والا الان خطا نکنم درباره سالخوسخ یک جا خوندگی با حاجی قاسم برادرش مقسم ستار را بگنا زندانی کردن. چرا تو سکوت کردی؟ گپ نزدی؟ بسر یگان کس نگفتی که همین بگنا امروز برای یک گودک، یک سلیمان که حالا نمیدونم 24 ساله 23 ساله گودک است، چرا برای سخن گفتن میتونی برای اونه؟ ما چندین چیزا را از سخنان خودت که ما زیاده از 5 سال در مسجدی تو در صف پیش 5 وقت هم در نمازهای جمعه هم در مسجدی نمازهای 5 وقته در صف پیش بودم. ما بسیار چیزا را از تو میدونم. باز میگم از برادران مخالف یا بخشش میپرسی یا از رای چاپلوسی میگردی، سخن حق دوام میدی، یا ویلا شرمنده میرای. فردا هم امروز هم در این دنیا هم در نزد خدا ما کشتالگیرته. خوب گوش کن، من انشالله در نزد پروردگار دلیلی دارم که کشتالگیرت میشم ترا سر نمیتم. فراموش نکن که یکی از بهترین شاگردانی تو که دائم 5 وقت در مسجد تو، من از تو تربیه یافتم، من از تو این سخنان را یافتم. خدا را شکر که پیش از آنی که تو ترسو شیدگی با چاپلوسی مبدل گشتگی، من برآمدگیم از وطن. خدا را شکر که مثل تو پیرو ظالم نشدم. اما افسوس، 100 افسوس برای تو. حیفی که 10 سال 12 سال محنت کردی، مردم دعوت کردی، مردم به هدایت بر یک کلمه یا بر یک کلمه نه، به یک لقمه حرام، شاید یک خانت داده باشن، شاید یک چی داده باشن، وای بر حال تو که هم دادی برباد دادی. باور که 10 ساله محنتات، 12 ساله محنتایی که زحمت کشیدی برای مردم، نام به نام تو حاجی میرزا بود، تمام مردم جمهوری تاجیکستان تو احترام میکرد. یقین دان که این شرمندگی از جانب پروردگار برای تو آمد که نسبت تی امروز صدا برو میسای. اگر این سخن خودت است حاجی میرزا، این سخن خودت است، اگر خداوند کسی را شوم دید، مردم شومش میبینن. خداوند کسی را بد دید، مردم بعدش میبینن. یقین دان که در نسبت مردم، در دل مردم، در حیثیت مردم نسبت تو بدی جا شدگی. تو خود سخن خودت است، خودت خلاصه برو. شاید الله ترا بد دیده باشه که مردم ترا بد دیده سای. ساغرای کوهستانی در امان خدا باشی. بعداً با مدرم.
تشکر زیاد دوستی عزیز. دوستانی در استودیو هستین در اینجا باشین و نفرانی که تا حال لایک نگذاشتین و بازپخش نکردین بازپخش بکنین، چون که برنامه ما دوام دارد. بله دوستانی عزیز، من باز یک بار دیگه تکرار میکنم، هر یک نفری که از نام اسلام استفاده میبره و بایگری خود زیاد میکنه، امروز حاجی میرزا زمینهای زیاد، خانه‌های زیاد از نام اسلام، از استفاده بردن نام اسلام برای خود خریدی و باز هم میای برزید یک کودک که از 50 سال خورد باشه، شاید 40 سال خورد باشه، سر به سر میشه. همین است که میگن وقتی که میخوای خود شرمنده کن، سر به سر با یک کودک شه. اما وقتی که یک نفری که از نام اسلام استفاده بردی برای خود قصرها ساختی و امروز امام علی رحمانوف گرفته است چاپلوست کرده است، باید عیب باشه که بر ضد مردم خود صحبت بکنی. مهم نیست بای کم بغلی پولداری وظیفه‌داری کدمی هستی نیستی. اگر از طرفداری و با طرفداری رحمانوف سخن میگویی، این را خوب بفهم که در پیش مردم قدر منزلت از دست میدهی. این را مردم جهان و همه دیده ایستادن که چطور یک دیکتاتوری بزرگ از قزاقستان فرار کرد به دبی، تمام مال ملک خود گرفت. اما در قزاقستان که حکومت نو آمد، ما آن روزها را نیز خواهیم دید که چطور پرزیدنت قزاقستان را میارن زندان میکنند و این روز هم به امام علی رحمانوف انتظار است. اما حاجی میرزا وقتی که از نام اسلام استفاده میبری و بر ضد مردم مبارزه میبری، ندیدی که مردم خود در چه حالت هستند؟ مردم امروز در حالت بد، حاجی میرزا از داخل قصر داره صحبت میکنه. عیب است. من راستی درباره هیچ نفری صحبت نمیکنم، اما واقعا همین برادر که صحبت کرد دیگه بسیاری چیزهایی که درباره داملا میرزا برای من روان میکنن که حکومت چند خانهش داده است، حکومت تمام زندگیش به کلا گرفته است که همین خلق نه که طرفداری رحمانوف کنه و بر ضد مخالفین گپ بزنه. برای مرد چاپلوسی کردن عیب است. برای مرد چاپلوسی کردن و طرفداری کردن یک نفر به خاطر لقمه حرام، به خاطر یک خانه و به خاطر یک مال و ملک عیب است. این مال و ملک برای همیشگی نیست. وقتی که میگویی که انتظار باشین دوستی عزیز، وقتی که میگویی و طرفداری رحمانوف میکنی که دین از سیاست جدا است، چرا که امروز آمده با سیاست دست میزنی؟ وقتی که خود طرفداری رحمانوف میکنی و به گپاش راضی هستی، چرا که امروز از طرفداری یک دیکتاتور میای به مردم خود صحبت میکنی؟ امروز ببین مردم تاجیک در یک خانه در روسیه 15 نفر زندگی میکنن، اما حاجی میرزا از داخل قصر باید بشینه و برای مردم امر معروف کنه. باید ملا همین خیل زندگی کنه، باید نماینده دین همین خیل زندگی کنه. توف بر توار نماینده دین. نماینده دین نفری هست که با مردمش یک جا باشه و از دین استفاده نبره خود بای به دولت بکنه. و این هر یک نفر باید بدونه که فروختن حدیث، فروختن قرآن به خاطر نیت ناپاک در روز قیامت جوابگری دارد و نفر به دوزخ روان میکند. امروز ما باید بیایم در همینجا پونکت بگذاریم، نقطه بگذاریم که هر یک نفری چی ملا هستی، چی پولدار هستی، کدمی هستی نیستی، که طرفداری رحمانوف کردی، ای را بفهم که در پیش خلق ناکس میشه. امروز مردم تاجیکستان دیده ایستادند که همه دیکتاتورها عوض میشوند و هیچ دیکتاتوری برای همیشه نیست، هیچ نفری برای همیشه در سر حکومت نیست. اما قدر خود پس کردن در پیش مردم، این برای تو لطمه میزن، نابود شخصیتی تو. من با شخصیت کار ندارم، اما وقتی که خود نماینده دین میگیری باید چنین کاری نکنی. نماینده دین باید از دین نمایندگی کنه، نه اینکه از حکومت خانه بگیره و مال جمع کنه و شکم همین خیل کلام بکنه که بزور راه بگرده، از او کرتاهای کشاد بپوشه که مردم شکم کلونش نبینن، مردم دعوت کنه که شما این کار کنین او کار کنین. عیب است. مردم ما امروز فهمیده ایستادن. میدونم که دیگه مردم در دست با فکرم 100 سامانی و 200 سامانی نمیجخن، به همون خاطر طرف دولت رفتی. خوب از همون اول مردم نفهمیدن که مقصد تو مال و ملک بوده است. اگر نمیفهمیدن یک جمله تا گوش نمیکردن. در دوام 12 سال که مردم دعوت کردی، به دین دعوت کردی، به اخلاص دعوت کردی، در دوام 12 سال با همین چاپلوسید و با همین طرفداری کردنت از ظلم، همین دعوتات از بین رفتند. نابود خودت، اما صدها جوان دلش از اسلام سرد میکنی. وقتی که خود نماینده دین میگیریم باید که خیلی خوب فکر کنین. وقتی که درباره دین صحبت میکنین، هر وقتی که خود نماینده مخالفین میگیری باید خوب فکر کنی که صحبت کنی،
چون که در اینجا تنها لطمه به خودت زده نمیشوه، لطمه به تمام مخالفین زده میشوه، لطمه به تمام ملاها زده میشوه. امروز میبینیم هر روز از ملاها برای حکومت استفاده کرده میشن، برای پروپاگاندای ناپاک حکومت استفاده کرده میشوند. به خدا که شرم میداره اگر همین حضرت پیامبر زنده شوه، خدا شاهده که یک دنگل میگیره حاجی میرزا را زده عید شنبه به کلاب میبره، با کلاب زده میورش. درباره همون حضرت عمر که گپ میزنی، همون حضرت عمر اگر بخیزد تر در همون میدان مرکزی دوشنبه اعدامت میکنه. وقتی که نمایندگی دین میکنی باید حداقل ناموس داشته باشی. آیا دین برای تو ناموس ناموخته است؟ آیا همین دین خودش ناموس نیست؟ عیب است، والله که عیب است. خوب دوستای عزیز، خوش آمدیم به برنامه سوگند به قلم. این 11مین برنامه ما و شما هست. من همه شما را خوش آمدید میگویم. لایک بگذاریم، باز پخش بکنین که سخن علم، سخن حقیقت به هر خانه برسد و هر خانه سخن علم و چراغ حقیقت را ببیند که مردم ما از این ضلالت بیرون بشوند. من وقتی که افیر درباره اودکبه گوش میکردم، یک نفر با تمسخر، با تحقیر درباره تاجیکستان گپ زد که آخی خیلی نابودی که روسیه میآید تاجیکستان. آخی تاجیکستان چیه که آخی تاجیکستان میآید؟ ما میخواهیم آن نام گم شده تاجیکستان را بر بگردونیم. این رحمانوف است که حتی هر یک نفری در هر کجای صحبت میکنه یک تحقیر به سر تاجیکا میزنه، یک گپی بد بر ضد تاجیکا میزنه. اون روسبانی که بر ضد تاجیکا صحبت میکرد من گوش کردم، به خدا که خودم احساس کردم که همین نفر رو بر رو شده به من تحقیر میکنه. وقتی که درباره تاجیکستان گپ میزنن، تاجیکستان این نام هر یک کدوم ما و شما هست. امروز مردم به این حالت آوردن که دیگه هر یک نفر اگر که بخواد تمسخر کنه، گپی بد بگه، نامی تاجیکستان میگیره. شما وقتی که در سر حکومت هستین، وقتی که خدا نماینده و پیشوای دروغین ملت اعلان کردین، باید این را خوب متوجه بشین که همین ملتی که شما امروز ترسانچک، همین ملتی که شما امروز ترسانچکش نام کردین، همین ملت روز میشود که به شما نشان خواهد داد که شما کی هستین و جای شما کجا است. امروز دیدین که در قزاقستان تندیسی نورسلطان نظربایف چطور شکستند. دیدین شما که نظربایف که یک نفری که 30 سال حکمرانی کرد، از زمان شوروی حکمران بود، امروز دیدین که در قزاقستان نیست، از قزاقستان رفت، چون که هیچ دیکتاتوری برای همیشگی نیست و هیچ وقت هیچ نفری برای همیشگی نخواهد ماند. دوستای عزیز، ما و شما این حالت ها را دیده ایستادیم، باید خوب متوجه باشیم. چنانکه که شاعری بزرگ میفرماید: بود ایوان قرب شاه والا، به این ایوان مرو بسیار بالا بالا. میگه بود ایوان قرب شاه والا، به این ایوان مرو بسیار بالا، که ترسم چون از آن ایوان درفتی، زهر افتاده محکم طرفتی. ای ماشاءالله، خوب گفت از حافظ. میگه که ترسم که از اون وظیفت برای که از همه سختتر میرای، همه سختتر میافتی در زمین. وقتی که در زمین افتادی دیگه هیچ کس برای تو کمک نمیکنه. یک بار دیگر این شعر شاعر میخوانم که برای همیشه بگیرین قلماتونه که برنامه سوگند به قلم است، بنویسین ایرا: بود ایوان قرب شاه والا، به این ایوان مرو بسیار بالا، که ترسم چون از آن ایوان درفتی، زهر افتاده محکم طرفتی. اگر پادشاه که از کرسی افتاد، اگر که پادشاه از پادشاهی خود رفت، اگر که یک نفری که پرزیدنت و دیکتاتور شده است از دیکتاتوری خود رفت، همین برای اون مرگ و شکست بزرگ است. امروز باید قزاقستان برای تمام مردم تاجیک درس شود، از آن جمله برای حکومتی ها، اون امنیتی هایی که به مردم تاجیک ظلم میکنن، اون امنیتی هایی که مخالفین در پیش مردم دشمن نشان میدین. مخالفین دشمن ملت نیست، شما هستین دشمن ملت. اگر مخالفین دشمن ملت میشد، امروز مخالفین هیچ که تماشا و گوش نمیکرد. امروز تمام مردم تاجیک مخالف شده است. امروز تمام مردم تاجیک حقیقت جو شده است، چون که ما درخت حقیقت در دل هر یک نفر کاشتیم و خواهیم کاشت. مردم عزیز، برای پیشرفت ما و شما، ما باید یک جایه باشیم و باز هم تأکید میکنم که تنها علم است، تنها قوه علم است که میتواند تمام دیکتاتورها را شکند. وقتی که من درباره قزاقستان گوش میکردم، یک قزاق یک جمله خوبی گفت این دیکتاتور ندانست که ما عالم شدیم، ندانست که ما فهمیده شدیم، اما وقتی که ما فهمیدیم دیگر نمیخواهیم که این دیکتاتور باشد.
امروز ما باید کاری بکنیم که سخن علم همیشه در پیش باشد، سخن حقیقت همیشه در پیش باشد که مردم عزیزی ما بفهمن حقیقت چی است، مردم ما بفهمن که هر روز بیشتر ماندن امام علی رحمانوف برای آینده کشور ما ضرر دارد، به والله که ضلال دارد. خوب دوستان عزیزی که در اینجا هستین، یک برادر از در واتساپ در تماس هستند. دوست عزیز بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر. بله کمک بلندتر صحبت کنید، فرمایید. سلام علیکم برادر. و علیکم السلام دوست عزیز، فرمایید. چگونه همین سخن زدین همه صحبتتان درست است برادر. همین سخن برادر که گفت درباره خدمت، ما خدمت رفتیم، ما سال 2012 خدمت کردیم در وطن، اما ما سوگند خوردگیم برای مردم، برای خلق حمایت کردن، نه اینکه برای که مقصد تو که امام علی سیمیه همو را مقصد سوگند. این سوگند برای وین کنستیتوسیا برآورده قانون تاجیکستان، کنستیتوسیا وقتی سوگند یاد میکنی برای مردم، برای خلق، نه اینکه برای یک سیمیه. برای شما همیشه احساس میکردین وقتی که در خدمت بودین که شما به خاطر ملت سوگند خوردین؟ خواهش میکنم یوتیوب تون خاموش کنید. بله برادر، هر یک انسانی که وقتی که سوگند یاد میکنه، سوگند میخوره، قسم میخوره کو همه وجود انسانی که انسان در دلش مقصد اون مسلمان او بنده بدون چگونه احساسیات میکشه در دل وی، فقط برای خلقش، برای وطنش مقصد این سوگند میخوره، نه اینکه برای مقصد گنرال یا که یگان تا دیگه ادمیرال، فقط برای خلق. احساس دل در سر تو همون حالت همه تمام دیگه یگان چیز نیست. نه که اما سعادت چیکار میکنه؟ مایی میکنه، خونش روی میکنه، فرقی نداره. اتوسکر روی میکنه، برای اتوسکر پول میگه. اگه بگیرش باید قانون، وقتی قانون اعلام میکنه جناب میبره در مین مردم که این قانون برای سربازو مثلا نه جای خوب گو برای اویلادارش نه که مقصد میان مثل نه که امون نیست، همه دروغه، فقط پول کار میکنه. یک نمود شدگی تاجیکستان که فقط پول، مردم کم بغل در عذاب برادر. من بچه کم بغلم، نه پدر نه مادر، هیچ کنه 30 ساله شدم زنگ گرفتن نمیتونم، ایسا بی چی زنگ گرفتن نمیتونم، برای که در تاجیکستان یه دهنون میخوام. لیکن همه برادرها که در اصلی ما کار کرده سیم، ایس ملیساش گمون میتا، ایس فیمیسش، ایس بانیسش، یک چیز دیگه. لیکن اما یک بار همین مردم فکر نکنه که اخ توکه ما هم خمیریم، توکه ملیسا دا ولیا، بانیساش ولیا، امنیتش ولیا، کارپسانیرش ولیا، پراکورش ولیا، کچون گازدانش، اخ وایو باید ما را حمایت کنم. وقتی که ما نباشه باید تاکیدار کنم. بله دوست. آخه مردم تا کم خواب میسته، خاموش میسته، این خیلی نمیشه. یک چشمه من بچه‌ام که شیر بچه‌ام انشالله رحمان همه وقت دربار مخالفان هستم. استعفا امام علی رحمان. تشکر زیاد دوستی عزیز، خدا نگهدار شما باشه. زنده باش برادر، پناه خدا. خدا نگهدار. در استودیو برادر منصور قرار دارم. برادر منصور بفرمایید صحبت کنین. من شما در اینجا اولین بودین، شما حالتی که در قزاقستان گذشت دیدین و تندیسی نظربایف از بین بردن با فکرم دیدین، در این باره میتونین چند جمله بگوین و درباره آینده تاجیکستان چی فکر دارین و چی مراجعت به کارگران امنیتی و از اون جمله به ارتش تاجیکستان دارین؟ السلام علیکم برادر منوشیر و برادرای تمام کسانی که در سایت هستند. وعلیکم السلام. نون و القلم و ما یسترون، سوگند به قلم به فکر همین معنی را دارد دوستی عزیز منوشیر. بله. لیکن این حالتی که در قزاقستان هست و تظاهراتی که رفتیست، ما میخواهیم که همین حالت در تاجیکستان بینیم. خداوند هلاک بکنه این ظالمایی که در سر قدرت هستند، اینها را ما را باید ببینیم. و چی گفتم بیدم بسیار گپ زدین اینجا، گپ روز سایدون برومد همجا نو پیشه گپی ای واتساپ یا برادر دیگه در برایم ملها گازی سبب. ما считаю, что основной гонорар این همه آدمای علمیان، چون که اینها
بتونن علمی یعنی که ملاها را گفته به نظر ملاها را گفتنیم. چون که اینا برای که اینها میتونن آدمو را جسارتمند کنن یا که آدمو را بز بکنن. چون که ما های دهان حاجی میرزا خودش شنیدگیم که پیغمبر صلی الله علیه وسلم گفته بود است که من اگر دجال برایا من ضد دجال میزنم، اما من از شخصان میترسم که دجال صفتند. اونها همون ملاهای گمراه کننده میبرومین در آخر زمان. این خودش در تعلق داشته بوده. شما فکر نمیکنین همین ملاهایی که طرفداری حکومت هم میکنن همونا از اول حکومتی بدن و اونها را میآموزن به خاطر بد کردن نام دین؟ مگر پروسی این شخصیت رو نمیشناختم، فقط اینها را کی میشناختیم. همین ما تاجیکویا گپ داریم که همین جرأت در وقت مسافریت میشناسی که جرأت یا بخیله یا کیه. انا این ملاها کورا این همین ملاها را در وقت این همین وضعیت ما ملت تاجیکستان وضعیتمون چخیلای در ان اینجا شناختیم. چون که این نور لوبو کس گوش میکرد باید این خکنی بهش میرای. یا من خیال میکنم منوچر جان اینو ایمانی به بهش ندارن، ایمانی به خداوند ندارن، تاکستو همی زنکتونه بجی قینی لوچی دمکه کوکتونه بگیرینه زندگی خطونه بینه. و ایلا لیچنا ما همین ملاها را در روز قیامت گناهگوری ایم گیربونشون لیچنا ما میقبون. برای چی؟ در نماز جمعه در لوبای جا خدایا خداوندا گفته این پیشوای ملتشون در حقشون دعا میدادن. این همی بودن عمر دراز فلانی و بهمدانی. این عمرش دراز شید انا شید ظالمتر در طور سر ما ملت و یخ چون گفتی که پر راحت ما ملت در عذاب. همین دید دوستی عزیز اکستا این ملاهای نومرد ده حاجی مرزا نیست جده ملاهایشون نورالدین شای انا بوکی حکمت گپ نمیزنه ایلو اینم گپ نزنه بینوات های. فهمیدی چوه گپ نمیزنی؟ چوه نمیبروی گپ بزنی وفشه؟ چوه دعوت نمیکنی؟ باید شور بدازم که مردم میخزن. شور بداز که بینیم تا شور بداز مردم بخزن. تو که تیراد وقتی تحقیر میکنن سلفی گفتن بلنگاو میزنی خودتا حمایت میکنی که این ملت دایجه خار و ذلیل های. شور بداز اخی. این جمله ها را شما با ایشان نوردین گفته هستین؟ این جمله ها ما گپای زبانی همیو شنیدگیم که وقتش در زدی سلفی کدوم سلفی چی گپش گفت نگفت دیونگی کدامو مچید که ما اینی خمیکنو خیما ای خیلو خلوصی گپ یا حاجی میرزا نیست یا بربر ملاوشان نخی نومرد صفت میگو ما یورما. فهمیدی؟ این ملاها که ما امروز خار و ذلیلیم این همیو بودن که در حق اینمو ظالمو دعا کردن. فهمیدی؟ ما به سواد آمین گفته بودیم در وقتش اینها در حق اینو دعا کرده بودن. فهمیدی؟ تاکستو این ملاها یا باشن یا هلاک باشن یا باشه در این دنیا یا هلاک باشه. اینو گپ تو میگم چون که ایروی انا این ملاها اینو مرد ما در این روزا زدیم. این همیو باید حزین انسان بخزن بگن که مردم بخزه گپ بزنه چون که عاقبتش بخیره. ما تا کشته نشیم در این راه ما شهید نتیم اگر در این راه ما پبیدید نمیکنیم بگن یا دعوت بکنن. اما در روز جمعه چیگاه میزنن اونو فقط چوپلوسی حالی خراب. چی بگو دیگه ما این خلق دیگه این نومرد داره منوشیر جان. بله یک چیز در یادم اومد وقتی که صحبت کردین در زمان شوروی نقل میکردن که فلان ملا را بردن با همو غشت پخته در سرش زدن نصف شهرش شکستگی اومد با در مابین پخته مسجد ساز کردن ملایمون میکردن مردم با دین دعوت میکرد. امروز واقعا جای ننگ است وقتی که نماینده دین از دین استفاده میبره و به خاطر پر کردن کیسه های خود مردم دعوت به ایس اوس میکنه. راستی من درباره ایشان نوردین نمیخوام صحبت گپ بزنم تا زمانی که طرفداری رژیم نمیکنه ما احترامش میکنم. اما
گپای شما هم تا درجه درست هستند. یعنی ما همه یورا گوش میکردیم منوچهر جان، ما ایشون نورالدین میرزا و ایشون گوش میکردیم. ما را همیو بگیم گفتی گپای یک کمی در راه راست درو بردن، اما چوا امروز خود چون خیلی خیلی اوش خپای بگیم ایشون نورالدین نه خپی و چی فایده داره؟ یا که همین مذهبی ما ای همه مذهبی لاختری نه خبیا شیعه شموخی اون نشو بره یا که شافعی شموخی همین خلق شافعی ها را بیچکن گرگان همین یافتم و همین در همین تاجیکا سنی مذهبی سخنوگیر کروچی فلان بهمدان بزدیلی بسیار ندارم. شما درباره حنفی گفته هستین، تا جایی که من میدونم خود امام اعظم در زندان وفات کردن. امام ابو حنیفه آه یا حنفی هم نیستن، حنفی هم نیستن، راست میگویی، یا حنفی هم نیستن. اینو به همون جنت و دوزخ باوری ندارن، چون که می داشتن امروز خودشون یکو میگفتن بیا ما بمریم پیش همیو بیشی بریم. اینم گپ داشتم بخشش برای احساسات. نه برادر، هر کسی چه احساسی داره باید که احساسش بگه. اینجا یگان کس نمیتونه مجبور کنه که با فکر من گپ بزنه یا که با فکر شما. واقعا همون ما مردم تاجیک وقتی که شوروی بود چی عذاب و اذیت میکردن مردم با هیچ چیز نگاه نکرده، دین خود نگاه کردن. اما چی شده است امروز؟ من خودم حیران میشم. من اصلا درباره دیندارا و در این باره ها صحبت نمیکنم، شما وفیرم میدونید، تماشا کردین بیشتر برنامه‌های مرا. برنامه‌های من ساختن یک ملت سیاسی و سیاستمدار کردن جوانهای با شعور به خاطر آینده و ساختن یک دولتی که یک ملتی که اون ملت هیچ کس سرخم کرده نتونه. اما امروز واقعا مردم ما که دیندار است از همین دیندارا استفاده میبرن، مردم ما را به خپی و خم سر تا خم که سری خمش شمشیر نمیبره، گفتن همین سر که خم کنی رگای گردن ترنگ میشون، شمشیر تامین تا هویش کنی بیا گردنت میپره. این اگر ای طرف فیزیکیش نگاه کنی واقعا دوستی عزیز همین خیلی هست. اما یک سوال دیگه از خود میکنم برادر منصور، اجازه هست؟ بله. همین تحولاتی که در قزاقستان گذشتن اگر که کوتاه بفهمونین مردم ما باید از این چی بیاموزن؟ مردم ما ایچ میاموزه، مردم او باید شجاعت بیاموزن. او روز گوش کردم گپ زدیم کی گفتی گپو همین مردم یگم تاش مثل همین تاجیکای ما دعوت نمیکنن، اینقدر بسیار گپ نمیزنن. من ندیدم بر رنگ خمونی یورا، اما همین خستنه هوپا قرغیزو دفع کردن، خستنه هوپا دفع کردن وایشه ایش دفع کردن. ما همین چی دعوت توزر دعوت رفته، اما من نمیدونم در گوش فیل خوابیم گفتی هم تاجیکای خمون، در گوش بورچه خوابیم که نمیفهمیم وابشه. کروچی چی باید برادر عزیز که این مطلعی که میگفتن در آید و شعر آید، فکر نمیکنین که پیش هم میتونم پیش گفتی گپ خود نکی همی گپ ما هم گفتنی بودم دینه همی روز ناو دایدم زدی، اما ما همی گپ هایدم برومد انا همیش ممکن که دیر شعرش همیش باشه ده، شعر جایانش همین باشه. مردم تیور کنیم که دیگر همدیگر غارت نکنن، دیگر جنگ نکنن، دیگر تهدید نکنن همدیگر، دیگر با محله ها جدا نشوند، همدیگر قطع صحبت کنیم، مردم هم قدر صحبت کنیم که مردم دیگر با یک عقیده کامل بیا. برادر عزیز هر یک نفری که در مبارزه وقتی حقیقت هم میشنوه کو یعنی نگاه من در این مبارزه که زیاده از 7-8 سال میشود که در مبارزه یعنی که روشاد صحبت میکنم بر ضد رحمانوف، در همین چیز احساس کردم که بعضی ها میایم با یک عادتهای بد، با یک خصلت‌های بد، اما وقتی که وقت میرود در آینده انسان‌های خوب میشوند. فکر نمیکنین که همین ملت ما به همین چیز نیاز دارن؟ مثلا دیگر ملت‌ها در کشورهای خود علم می‌آموزند، اما ملت ما در کجا علم بیاموزه؟ یک دهقان امروز رئیس جمهور است، یک دهقان هم نیست. اگر دهقان بگون برای دهقانا تحقیر میشوه. یک نفری که هیچ فهمیش سیاسی نداره ملت به یک پستی آورده است که اکثر جوانای ما دانش ندارن، اکثر جوانای ما نمیفهمن. یک جمله تاجیکی گفته میشه نمیفهمن. اکثرا مثلا ما کد میره گناهگار کردن نمیتونن. در همین کلمه ای که مثلا مردم اکثر میگن که من در شهر روسیه هستم، من همین چیز خودش خطا. مثال گفته ایستادم از روی که روسیه کشور است، شهر نیست. به همون خاطر یعنی همین چیزهای عادی را میگم که عادی باشن برای مردم حل کردن و فهمیدن شو. بسیاری چیزایی هستن که رحمانوف مردم ما را به سطح آورده است که آیا شما فکر نمیکنین که ما باید خوب آمادگی ببینیم که دفعه ملت ما را شکست ندن؟ بله، یکمین تظاهراتگران آسیایی میانه
اینا توجیکو بودن. اگر خطا نکنم در همین آسیای میانه سالهای 90 بود چند بود جنگی خانمانسوز، اما و آخران تظاهراتگران آسیای میانه توجیکو میشوند. انشاءالله گمان میکنم که شعر آیدش انمیه. منوچهر جان خدا نگهبانتون باشه. باقی سخن بتیه که السلام علیکم. و علیکم السلام فون برادر. و علیکم السلام و رحمت الله. تشکر زیاد برادر منصور، واقعا سوالا را خوب جواب دادین. من از هر یک از شما چون انتظار دارم که ما وقتی که ما میگیم که ملت سازی چی هست، ملت سازی همین است که ما بتونیم در یک سوال جواب مکمل داشته باشیم، این چیزا را بیاموزیم. بله همین در آید و شعر آید من 100% باور دارم که این همین چیز ما و شما توری میگیریم ان شاء الله. خوب برادر اسلام بفرمایید. برادر غریب فرمایید. سلام علیکم اکرم منوچهر. و علیکم السلام دوستی عزیز. بخشش از اول برنامه تو نبودم. نوم موضوع ما برادر عزیز درباره از بین رفتن رئیس جمهور قزاقستان و سوال همین است که مردم ما باید از این تحولاتی که در قزاقستان میگذرد چی بیاموزند. میتونید جواب بدین؟ البته میتونم جواب بدم. نام موضوعتون که درباره تظاهرات قزاقستان باشد و پیشرفت تاجیکستان یک کمی دیگه آینده تاجیکستان. برای چی که درباره حاجی میرزا گپ میزنید شنوردین که اجازه میدید که نیمی برنامه‌تون درباره حاجی میرزا را بخشش کنم. منوچهر یک دقیقه من یک سخن به گفتنیم وقت خیلی شما که فقط فراموش نکنید که بخشش از ملت تاجیک من همه را در نظر ندارم. ما همه خیلی آدمی هستیم که همین آدم استفاده میبریم وقتی که در کارمون نیست برآمده دروش توف میکنیم. وظیفه حاجی میرزا در درون تاجیکستان چی بود؟ حاجی میرزا یک آدم دینی بود. حاجی میرزا به من به خود شما گفت که حجاب زن خواهر تو فرض است. از گردنش ساقط کرد چونانی که فهمید خواند. وقتی که خواهر من زن من خود در مکتب خود در اداره شناسنامه‌دهی از سرش گرفتن باید حاجی میرزا بیاد دفاع کنه. اینا بیناموسی من و شما و همه نفرانی که از پشت حاجی میرزا گپ میزنن. برای چی که دعوا میکنن امروز میگن که حاجی میرزا همچون آدم شناخته بود یک سخن نکرد. برای چی که 3 میلیون مهاجری که در روسیه های ایزد امان همه خیر میگفتن که ما با شماییم لبای گپ ده ما تیاریم. برای چی ایزد امان بردن همه قرار نامش ما که شهری نره تمام امروز غیر در پس زندانه. برای چی که همون نفرانی که بخشش منوچهر امروز حاجی میرزا را تحقیر میکنن، حاجی میرزا را تحقیر میکنن، دوخ نمیکنن که یک بار چهره آشکار قطع برایان. حاجی میرزا که میخوان که حاجی میرزا در منبر بخیزن نگله بگه که بگیره اروژه با پروتفی رحمانوف. این وظیفه حاجی میرزا نیست. حاجی میرزا هم از روی دین میفهماند. سطر فرض است، نماز فرض است. حاجی میرزا برای چی گفت که موسیقی گوش نکن؟ والله قسم 95% من شما موسیقی حرام است. در ماشین در خونه کنسرت رفته است. برای چی؟ برای چی که ما نماز در گردن ما فرض است. منوچهر سخن خدا را نمیگیریم، ترک فرض میکنیم، سخن حاجی میرزا را میگیریم. یک بیناموسی امروز که برآمده از روحانیانی که یعنی که عالمانی که ما داریم از وای میکنیم. چه گویم تحقیر میکنیم. بخشش منوچهر نگذارید. التماس درباره حاجی میرزا ایشون نوردین سخن نگوید. التماس کسانی که دعوا دارن یک سخن برای هوای بس که برای چی که مسجد حاجی میرزا را بستن نخسته دفاع کنه. برای چی که امروز در قزاقستان مثال آورده تظاهرات برای یک نرخ گاز. امام علی امروز ظلم امام علی فقط درباره دین است. منوچهر نه بیگزار از روی دین نگیریم. ظلم امام علی درباره تمام نفران جمهوری تاجیکستان است. خریستیان هم باشه شاید دیگه و دیگه. یک ظلمی که داره برای همه فهمو که آزادی نیست در تاجیکستان. این با یک دین یگان رابطه نداره. دموکرات نیست. دفاع نمیکنن. ما تنها اگر که اجازت باشد دوستی عزیز اجازت هست که در سوال شما جواب اینجا گپ دوستی عزیز من همه نوارای من تماشا کردین هیچ وقت درباره حاجی میرزا گپ نمیزنم. اصلا من درباره روحانیان گپ نمیزنم. میدونی به خاطر چی؟
به خاطر که وظیفه من معلوم است که من میخوام که مردم سیاسی باشن، مردم به سیاست میآموزم، سیاست نشان میتونم برای مردم چطور نگاه کردن و یک ملت بزرگ شدن من برای مردم میآموزم. اما تنها یک چیز ناراحتی من که از حاجی میرزا است همین است که بله خودت میگوی که چرا که اینها این کارو نکردن اون کارو نکردن. ما میخوایم که حاجی میرزا چاپلوس نباشه، ما دلسوزیم. یعنی من نمیخوام که حاجی میرزا برای طرفداری امام علی رحمانوف صحبت کنه، چون که وقتی که یک نفر دعوت میکنه به خاطر خدا باز همون دعوتاش میبره باز چاپلوسی رحمانوف هم میکنه، چطور مردم به ضد رحمانوف بخیزن؟ ما میگیم که تو اگر که خدمت کردن نمیتونی، حقیقت گفتن نمیتونی، در برابر ظالم همون کار ملایی تا همون کار دین تا بک، صدقه سرت احترامت میکنیم. وقتی که به همون هر کس به وظیفه خودش بروه هیچ کس به او کاردار نمیشه. دوستی عزیز در کجای قانون، در کجای منوچهر بخشش، در کجای در تاجیکستان از کجای در قانون کار کرده میشه که هر کس در وظیفه خودش بروه. منوچهر امروز حاجی میرزا مجبور است، خواهش میکنم منوچهر وظیفه من شما همینه که ما باید که امروز هم حال و وقت هست باید که از دست ندهیم سری مقصد زنده و حیات هستن اونها را آزاد کنیم تا که علم دین پیش برن. منوچهر مجبوره ایش فهمیدن در کار دو قسم زد می رحمان و کم که مجبورشون کرده که دوستی از من شما متوجه نشدین که من چی گفتم. من گفتم که خداوند در قرآن آیت هجرت هم گفته وقتی که با یک ملت ظلم کرده میشه و میگن که برای مخالفین گفتم هجرت کنه. اما یک چیز دیگر هم در اینجا بگم، وقتی که منبر حق یا منبر سوگند به قلم است، یعنی در اینجا دروغ گفتن من برای خودم حرام میدونم و حسنش متعهد میکنم حرام که بگیم که این چیز خوب بفهمیم که دروغ گفتن گناه است. و یک چیز میگم دوستی عزیز که خیلی مهم است، حاجی میرزا را ما هیچ وقت گپی بد نگفتیم تا زمانی که خودش شروع نکرد بعضی مخالفین گپ زدن. اما وقتی گفتم حقیقت میگم، بعضی ها به خاطری که تماشابین بگیرن، به خاطری که یک نفر نگهشو کنه، یک شخصیت بزرگ کشوره، شاید که همین هم سبب شده باشه که زیاد برزیدش گپ زدن دیگه همین مجبور شد که بعضی مخالفین گپ زنه. اما پیش از این که هیچ کس برزیدش گپ نمیزد دوستی عزیز، من نوار شدیدم که بر روسیه حتی اومد که برزید مخالفین گپ زنه. دوستی عزیز بر روسیه سفر کرد که برزید مخالفین گپ زنه. آیا خودت مثلا یاد داری تاریخ صحابه را که مثلا وقتی که ظلم شد او فرار کردن با دیگر کشور، اما یک نماینده دین به فکر تا حق داره که از منبر پیامبر بخیز در حق یک ظالم دعای نکنه؟ بخشش منوچهر من در گپ حاجی میرزا 100% راضی هستم، چون که سخنی که حاجی میرزا گفت در بین مهاجران ما 100% گوش کردم. میدونم گفت که مقصد شما فرفته هر گروه نشه، ما اگر همه در نظر داشته باشید. البته که حاجی میرزا درست گفت. این گپ حاجی میرزا معنای کلان دارد. مردی اعضای گروه 24 اعضای گروه نهضت نشه، چون که اینا توی غریبن بخاطر در درون تاجیکستان دفاع از حق حقوق خود، چون که تا اعضای گروه میشه شاید که دستگیر شه یا چون که ممنون هستن بر ضرر خود شما هست. این گپ حاجی میرزا اگر از جهت چی بگیریم معنا داره. منوچهر امروز وای بخشش همه بینندگان همتر موضوع دو رفتیم. خیر برای همون نفری که گفت که من از حاجی میرزا در اون دینا طلب میکنم ای گردنش میقپم، فراموش نکن که در اون دینا به حاجی میرزا نمیرسه. گناه خود هم قبیشور است که خدا میدونه که همون طالبون فردی راسته که در دوزخ میزنی به حاجی میرزا نمیزنی. خب سلامت باشه. منوچهر التماس خواهش میکنم که در این باره حاجی میرزا موضوعتون کم کنی و از کمبودی و تاجیکستان هم هیچ وقت در باره یگون ملو موضوع ندارم دوستی عزیز. و یک پیشنهاد دیگر هم بود که در یک پیشنهاد دیگر هم بود منوچهر که در باره کمبودی تاجیکستان هم کم شود برنامه، فقط پیشنهاد شود به خاطر اینکه فیگرها گوناگون باشد شاید که به یگون خلاصه آیه در کمبودی تاجیکستان. همین سوال بیست که پیشنهاد گفتی بیست، این همی خلد یک پیشنهاد بگو. چی پیشنهاد داری برای آینده؟ یگانه پیشنهادی که من از 3 سالش در کلای من تا میخوره همین است که فقط ما میتوانیم که از روی قانون کار کنیم، چون که امروز دولت ما قانونی نیست، کاراشو از روی قانون نیست. ما میتوانیم که از روی قانون کار کنیم. چه خیلی مثال من که در دهات زندگی میکنم میآین در یک ماه 2 بار پلی پژار میگیرن، مثال خانه تفتیش نمیکنن میان 20 30 میگیرن. ما میتونیم که هم پل نتمش بگم به درخونه کمبودی بیا
از روی کمبودی جریمه که من میرم در بانک میسپرم. یک دیم قانون که من شخصا شهروند تاجیکستان هستم، حق حقوق خدمت دارم، از روی قانون میخوام که خواهر من مکتب به سطر بروه، من دفاع کنم، خواه زندانیشم خوب پرونم. من پیشنهاد من همین است، دیگه اون راه دیگه نداره، شاید که به طریق همین اون خلاصه بی بهترین. یک سوال دیگه، از همین واقعی که در قزاقستان میگذرد مردم ما باید چی بیاموزند؟ راستی در این باره یک چیز گفتنی نیستم، برای که خیلی کارا بسیار گذشت. اوکراین و بلاروسیا، قرقیزستان، این مردم ما بخشش از همه مردم تاجیکستان خیلی مردم چی هم چه بگم ساده کرده به صبرن، خیلی که پیشوای ملت چون میگه به صبرن. هیچ گفتنی نیستم در باره قزاقستان واسه گپ. تشکر دوستی عزیز. خب سلامت باشید. شردیل 24 هستند، بفرمایید دوستی عزیز. شردیل 24 بفرمایید. خب شما برادر سعید بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام دوستی عزیز. روی چی؟ برادر نه در آدم درست نفهمیدم. چی نفهمیدین؟ موضوع درباره چی میگن؟ موضوع امروزه ما درباره تحولاتی که در قزاقستان میگذرند. اگر که بخواین ما از شما سوال میکنم، اگر که نفهمین یا همین تحولاتی که در قزاقستان میگذرند مردم ما باید از اینا چی بیاموزن؟ آسان بیزی با تلفن شما شاید بیزی باشه. من پرسیده هستم که همین تحولاتی که در قزاقستان به وقوع پیوستند شما از این چی میآموزین؟ چی باید مردم ما بیاموزن؟ مردم باید این رو میدوند لیکن وقتی عمل کردن آمده است. چی عمل؟ چی عمل باید کنن مردم؟ مردم باید طلب صفوی رحمان کنند، طلب دیگرگونی تاجیکستان کنند. پس میگردم این خیلی در شهرهای روسیه سرسام سرگردان. تشکر دوستی عزیز. سلام علیکم حضرت. و علیکم السلام. سوزاستی اکا سلامتی خوبان؟ تشکر، بفرمایید دوستی عزیز. خوب هستیم، شما خوبین؟ شکر الحمدلله. این دیم باره در همه چی شما و در همه افیر شما میدرم که خوان هستی مکاگب دست. خیلی خطی اکا حسین جانیو گفتی گپا بسیار وقت در علاقه ایم گپ میزنیم. انا همین موضوع تو در باره همین قزاقستان اینه حضرت؟ بله، موضوع ما امروز موضوع داشتم درباره قزاقستان و نفرانی که افیر از اولش تماشا نکنین در اونجا میتونین تماشا کنین. من با زبان روسی به مردم قزاقستان مراجعت کردگی هستم و انشالله که باز اون نوار باز پخش میشوه. درباره قزاقستان است چون که این موضوع داغ است و میخواهم سوال بکنم از شما دوست عزیز که در همین تحولاتی که در قزاقستان گذشتن مردم باید چی بیاموزن؟ من گفتنی رو دارم اکاجون که باید مردم ما همه چی که در همه شب و روز در هموجا گذشته است باید که همه در ما درس شوه. باید که همه در ما درس شوه. مقصد گفتنیم که ای کاش که ما هم همین خیرنگ همیا باشیم. شخصا من خدمت گفته هستم دیگرو را نمیگم، مثال که ما هم کاش که با مثل نمینو همین خیر بخیزیم هم خیر غلبه کنیم و چی کنیم، برای که ای با ای و بالای گفتی گپو مادر من 100 سامان پنسیه میگیره، ای با 100 سامان یا طالبنده را میتی یا قبار 300 سامان شدگی ای با. بله. انا بعد اکد اما برادر در باره حاجی میرزا گپ زد، شخصا گپای خوب زد. من افور گپای بهترین زد که در او دنیا ایمک حاجی میرزا میقپم بهترین فکر. کجا نیاز من یک سخن کنم، یک آدم لیچنا قشلاق ما زنی ارس گرفت، همین روسیه زنی ارس گرفت برد تاجیکستان. در تاجیکستان مسلمان شد یا نمود مسلمان شد که الهی توبه هم خیلی مسلمان بگیم همه مسلمان ها ما هم مسلمان نشده بودن ایو سواد نکن.
خوند قرآن خوندم 100%. یا برابر قشلوق قرآن خون کرد، یا برابر قشلوق نماز خون کرد. لیش نزنکو را دم زنک همه را نماز خون و کتاب خون کرد دم قشلوقی ما. وقتی که با میخیزد دبوره خطی شوش رسیه میویه، شوش دایی رسیه و یک زنک دیگه زینو میکنه، میقپش میگه این مسلمانی همی بده، میگه نه چورت من نوجن تکوی مسلمان سی، میگه با میگرده ابرد نه در دینی خیتش میگرده با مو ابرد نه تای توسک مایکه و با مو سر لیچ کنی لیچ. مقصد اما اکم 1000% گپ زد. ایت ملوی دکانسا ملوگی تکرده رفتم گفت چی اکه حوض چوپلوسی میکنی 100 سال عمر میخری، هیچی 100 سال عمر نمیخری، همو چند که عمر خوردی هم که عمر میخوری. توغری کرده رفتم بگم را 100% دست او قوادم ای قفوی تا میخیسته بدست، او قوادم ای قفوی تا نماز میخونده بدست. ای ممبری هم را اختراس گرفته رفتم بگیری، ایسی میگردی اوسی میگردی، ای ملعونی خدا زده. ای ممبری یا بار ببروی درباره عزت امون گپ زنی، ای رنگ نمی مسلمانان رو یا بار ویدیو کنی درباره عزت امون گپ زنی، درباره نو زندانیای بیکار زندان کداگی درباره او گپ زنی، درباره سطر حجاب گپ زنی. او سطر حجاب گفت کی من تر استاک دمچید گفت کی سطر فرضای و قرضای. ای ببرو دالشی بو گپ زو خم گفتی تمام. شما فکر میکنین که همه مشکلات همین جامعه ما امروز ملاها هستند یا اینکه یعنی اکثرا وقتی که درباره ملاها صحبت میروه اکثرا مردم ما دوست دارن که همین چیزا را گوش کنن، وقتی که اما درباره علم واقعی صحبت میکنی، درباره پیشرفت برنامه ریخته پیشنهاد میکنی، مردم اهمیت نمیتن. فکر نمیکنی که گناه در ملاها نیست، در مردم است؟ نه خراشو اکا جان اینا من خراشو اینا قبول کردم گپ خطا. نه که تو ملوی من نه مسلمانیش خوندم نه کافریش، قسم بانم الله نامی خدمت نوسونده نمیتونم. اگه خوب باورم کن خونه نامی خدمت نوسونده نمیتونم. نک ده همی راه برآمدگی ام منم الحمدلله در آسیا خونه و در دارم، مثال داچا دارم در مسکو، کودکام قدیما زندگیم اکا شاهانه گذشته است. نیکی ما برای دلم برای تو میسوزه، برای فرزندت، برای پدر مادرت، برای پدر مادر خودم دلم میسوزه. نیکی فرزندان قدیم از شاهانه زندگی میگذره. نیکی مادامی که تو ملوی، مادامی که تو حرام ای حلال میدونی، حرام ای حلال فرق میکنی، چبا که تو دلشی همو گپا را گپ زده رفتن نمیگیری. یا بر اومدن گوشتاوت کردن خیلی خرشو همو پیغمبر خودمون اکه گفتگی همون اکه به مسلمانی دورمه، همون پیغمبر خودمون گفتگی که در جای ظلم و ظالمه بخیر بالاترک برو اخی، بخیر نه تتارستان بیا اینا جای مسلمانی، بخیر نه گرمانیا برای یک خور و گوری کندگی برا. ای چوا اینا من اومدم ای چی کم بدم اینا من خستم اومدم کو بخدا 100% وینواتن 1000 وینواتن برای که من دیدگی خدمت میکنم. اکا در نمی جایی که زندگی کردم همش ملان، همش قاریان، همش نمید ریشدار و پلدارم گفتی گپا. جیپای در تای پای یا میبینید و تای جیب هم پوتین هم تای جیب های نمیکنه. نه که وقتی میگویش که بیا 100 سوم در همین روی مبارزه پرتو داکه حسین اشرف من او را فلان که گیم. بخدا قسم روی راست میگمش که او را تو گفتی نه چی منم فلان کردی تمام اکم و تو کار ندارم. نه که انشاءالله الرحمن من با این نمید شما با رفتار مسلمانی اکا رفتار کرده استی. اول آخر خدا من هم باوری سخت دارم و شما چند قبگو احتقاد کردیم اکا شما با رفتار برادر عزیز باید یک چیز بگم. 20 سالی برادر عزیز یک چیز باید بگم، یک نصیحت. بله بله. خدا او روز نیاره یک اعتقادت بگرده از یک نفر مبارز با اعتقادت از مبارزه نگرده. یک انسان میتونه خطا کنه، یک انسان میتونه گناه کنه، یک انسان خطا شب خپن، یک انسان دروغ شب خپن. یعنی باید خودت با اعتقاد به یک شخص نه که اعتقاد به هدف که تنها اعتقاد به هدف کردن میتونه انسان کامیاب بکنه. امروز بسیاری اشخاصی هستند که شاید امروز یک گپ بگن فردا دیگر گپ بگن، اما باز نشود که یک نفر نگاه کرده اعتقاد از حق گویی بگرده. یعنی معنای گپ من این است که ما باید به اشخاص نگاه نکنیم، ما باید به هدف نگاه کنیم، ما باید اعتقاد به هدف کنیم نه به اشخاص. زمانی که ما و شما اعتقاد به هدف کردیم در اون وقت ما و شما پیروز هستیم. بله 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 100% من قبول دارم. اکا مثال نگاه کده اکا اینا من همه گروه شما خطی خدت لیش نگاب میزنم، خطی اکا حسین گاب میزنم، خطی بهروز گاب میزنم. اینا بچه اگه یا شک اینو فراموش کن والله علم نمی ویگای خطیش گاب زد نه بچه که یا شک
اگر نوم شبگوی ممکن در خاطرم بزنه خاطی نه گپ زدم خیلی آخی هر آدم گفتی که اپا خیلی که مکتب نخوندم نه که خداوند عقل داده است که چشم دارم نگاه میکنم تو ای چی برا گپ زده است در چی مثال فایده خودت گپ زده است یا که فایده ما گپ زده است همین خطا مثال تک تک تیکتا پرسم ایمن در با خودت مثال بهترین زندگی داری جای خودت مثال شخصا جای بهترین جای چیه یکی تام برای خاطر پدر مادر زور زده است برای خاطر پدر مادر من زور زده است دامن چی در کار همین کارو نمی کارو گوش مخیسه دام جگه گپی بسیار گپی جایی زدی برادر عزیز برادری که در واتساپ تلفن دارین من دیدای شدم میگیرم برادر یک گپی جالب زدی از کدام گروهی شما من از یگان گروه نیستم دوستی عزیز نه مثال گفتنیم که اینم از مخالفین یعنی از مخالفین یعنی آها تشکر بهترین گپ مثال ممکن خیلی توجیکی را قصاص گپ زدن نتونیم نمی طرف حق گپ بزنه توجیکی گپ زدن تشکر زیاد دوستی عزیز در اینجا در علاقه باشیم باز با دیگه برادرها صحبت کنیم که ناعدالتی نشوه برادر سعید شما صحبت کردین خواهش میکنم از استودیو بیرون برین تا اینکه دیگرها بتونن که داخل بشون خوب برادر محمد فرمایین سلام علیکم و علیکم السلام برادر محمد فرمایید میکروفون کدام گیرون است صدا دوباره تکرار میشه و آواز من خوب میره بله آواز شما خوب است فرمایید دوستی عزیز سلامت باشید چگونه که برنامه شما تجربه امروزه قزاقستان نسبت به اون چیزی که مردم ما چی عبرت بگیرد در اول ما خوشبین بودیم از آن که مردم قزاقستان برای کوچکترین مشکلات برخیستند و صدا کردند این برای جرأت مردم تاجیک فایده دارد ولی از جهتی که امروزها علاقه به طور دیگر علاقه بگیم از قیام مردمی و ترتیب جامعه علاقه به خشونت ها سر زد و با اون چیزایی که این جهت های بدیش اکنون سر زد حتی علاقه مردم اوجه سلاح دارد گویم یک خبرهای ناخوش هم میرسد این برای مردم ما اینش هم باید عبرت باشد از کدام جهت عین حال مردم ما به چند گروه ها تقسیم هستند و گوناگون اندیشی دارند یعنی یک نفر طرفداری از رژیم میکند یک نفر طرفداری از مخالفان میکند یک طرف وابشه بگیم آزاد اندیش است طرفداری از حقیقت میکند و بعضی ها طرفداری ملاها هستند بعضی ها طرفداری دموکرات هستند یعنی گوناگون اندیشی این میتونم حتی در جمهوری تاجیکستان قوم های گوناگون هم هستند این برای انقلاب خیلی خطری زیاد دارد چون ممکن است که مناقشه های گروهی سر زند چون مثل سال 92 با چند میدان تشکیل شود بعدا گفتی این حال خیلی که در قزاقستان ادوکیبت وارد شد این علاقه خطر جامعه را تهدید میکند گپ سری چی میرود آمادگی باید مردم ما علاقه سنچلا آماده شود همه هم فکر شوند بعد ما میتوانیم که یک انقلاب درست و بیگام خطر تنها هدف حکومت باشد تنها از سر گرفتن حکومت ظالم و به ترتیب آوردن جامعه باشد اگر ما این چیزها را پیشکی تیار نکنیم این مردم آماده نکنیم ببین بعضی آدمایی هستند که حتی خودشان با زبان خودشان میگن که ما نمیتونیم حتی نام خودمون بنویسیم ولی درباره ملا میتوند که هدف شو بگه یا که درباره و میتونه بهاگذاری کنه در حالتی که نام خودش نویسنده نمیتونه و این خیلی خطر داره برای جامعه ما دوستی عزیز اولا که
ОДКБ هیچ وقت بر ضد مردم نیست، بر ضد مردم هیچ کار کردن نمیتونه. و ایران فراموش نکن دوستی عزیز که جامعه قزاقستان قدر جامعه پست نیست که دیگر مردم بروند به سر اونها ظلم کنن و خب کنن. حتی همون ارتش قزاقستان با مردم قزاقستان میشه در این حالت. نه اصلا سر این میرود که دو روز پیش برادر منو چه گوش کنید من در گپای شما جواب بگم. من در این فکری خودت راضی هستم که ملت باید که به همون هدف خود باید خوب بیاموزه. همین برنامه های ما به خاطر چی اند؟ به خاطر که ملت هدف خودش بیاموزه. ما باور کن برادری عزیز، باور که ما امروز جوانان با اندیشه اکثرا کوشش کرده هستیم که ملت بیاموزیم که ملت ما به چنین حالت نزنه. مقصد همین است که ما مردم بیاموزیم حقیقت گویی را همدیگر احترام کردن. من فکری کامل من باوری کامل دارم که مردم ما امروز همدیگر را احترام میکنن و همدیگر را گوش میکنن. تنها ОДКБ را من خوب باید برای مردم بگم، اون نفرایی که از ОДКБ ترس دارن. ОДКБ تنها همون جاهای را حفاظت میکنن که در اونجا اوبیکت های مهمی روسیه و دیگر کشورها قرار دارند و هیچ وقت 3000 نفری که در اینجا بردن از همه کشورها نمیتونن که بر ضد مردم قزاق مبارزه برند. در قزاقستان انقلاب شد برادر عزیز، تمام. نظربایف تندیسش شکستن، هیکلش شکستن. در قزاقستان مقصد از انقلاب شکستن همان حکومت قدیمیه که نظربایف برای همیشه میخواست در بالاش باشه همون بود. امروز فکر کن که مردم قزاقستان 2022 زندگی دیگر خواهد شروع کرد. من به این چیز باوری دارم. برادر من چه شما پیش بینی کردن بتونید که برای چی وقتی که انقلاب شد مردم الکای سرنگون کردن نظربایف، پس وارد شدن ОДКБ چی در کار، در حالتی که قزاقستان خودش دارد ارمیه در کاری که با مردم همکاری دارد. امروز وارد شدن ОДКБ امروز خطر دارد برای جامعه قزاقستان. این باید در تاجیکستان تکرار نشود. بله، اما اینجا گپ درباره سیاست رفته است استخی. برای چی من درباره سیاست وارد شدن ОДКБ این خطر دارد؟ به خاطر چی وارد شدن ОДКБ؟ این یک ارمیه روسیه که امروز وارد شد ارمیه روسیه، این میتواند که دیگر ارمیه ها مثال با نقشه دنباس و دیگر چیزا بپیوندد، چون هم سرحدی دنباس از قزاقستان نزدیکی دارد. این میتواند هدفهای دیگه هم داشته باشد و این چیز میتواند در تاجیکستان هم وارد شود به افغانستان که امروز جنگ زده است. این مشکلات سیاسی اینا باید ما نادیده نگیریم. وقتی که انقلاب در تاجیکستان میشود، وقتی که انقلاب میشود، ما باید که خودمان تیار باشیم، خودمان با همون ارمی خودمان گفتگو کنیم و همون هدف درکاری ما از بین ببریم. تمام. مهم نیست که ما را کسی دیگر بیاد از خارج حمایت کند یا همسایه بیاد حمایت کند. بعد این گپ سری این موضوع را میپوشیم. موضوع اصلی این چیز است برادر منو چه برادر عزیز که من جواب تابتم هیچ خیلی که گپ میزنی خیلی بعد موضوع را میپوشیم. نه باشد شما بگین بعد من درباره ОДКБ دوستی عزیز. ОДКБ در قزاقستان این از نگاه ژئوپلیتیک، از نگاه سیاست جهانی با او خاطر است که روسیه میخواهد یک بار دیگر قدرت خود نشان بدهد. امروز تمام دنیا در این سیاست جهانی بازی داره. امروز اگر شما میدونستین تا 2008 تا 2011 جنگ سرد بود، میگفتند جنگ سرد همچون جاگزین جنگ سیوم جهانی، اما امروز جنگ روبروی مقابله شده است از دوستی عزیز. به همون خاطر روسیه میخواهد یک بار دیگر نشان بدهد که روسیه میتواند کاری بکند. اما گپ در قزاقستان به آخر رسیدگی نیست و اکثر مردم قزاقستان به این نظر هستند که کاری کرده ОДКБ خطا است و مردم قزاقستان روسیه را بد میبینند. متاسفانه روسیه نباید چنین کار میکرد، حتی برای مردم خودش. در اینجا در استودیو یک نفر دیگه برای ما نوشته است دوستی عزیز که سلام علیکم منوچهر، به یادتون باشد چند پیش نوشته بودم که فدراسیون روسیه نمیماند و همکاری با او اقلا وقتهای اول این مخالفین فایده هست. امروز در قزاقستان بینید تظاهرات شد، ОДКБ کوشش کرد اولین برود با آنجا. آیا مخالفین دیپلمات های ندارند که یک سیاست فدراسیون روسی را دستگیری کنند؟ برادر عزیز، اولش ای که باید روس ها بدونن، من به روسیه میگم و از اون جمله خودم با زبان روسی نیز باز میگم،
که ما هیچ وقت بر ضد روسیه نیستیم. مقصد ما عوض کردن حکومتی که میخواهد برای همیشه باشد و روسیه ای را باید خوب درک کنه. ما درباره روسیه وقتی که صحبت میکنیم ما میگیم چه عذاب مشقتی که مردم ما دارن و ما نمیتوانیم که حقیقت نگوییم، اما روسیه خودش هیچ چیز درک کرده است. ما همسایه روسیه نیستیم که ODKB داخل شود در تاجیکستان و همین کاری که روسیه کرده است شما نگاه کنین در آخر چی مشکل ساز برای روسیه خواهد بود، چی مشکل ساز برای ODKB خواهد بود. این چیزا اول تا اخیر نرسیده است، این معرکه اول تیار نشده است که ما و شما از همین حالت در این باره صحبت کنیم. بله ما تنها میخواهیم که برای مردم بگیم که ما از این کاری که چی میآموزیم، چی باید بیاموزیم. تنها همین است مقصد و ما هیچ دشمنی به روسیه نشان نمیدهیم و ما اصلا مقصد ما در تاجیکستان انقلاب کردن به خاطر دشمنی روسیه نیست. ما میخواهیم دولت خود، کشور خود پیش ببریم. آیا پیش بردن کشور خود، آیا پیشرفت کردن دشمنی به روسیه است؟ اگر همین رکت می دشمنی قبول داشته باشه پس ما دشمنیم. این دشمنی کنه است. برادر ستاپلی، برادر جمشید شریف فرمایین. محمد جان شما انتظار باشین. برادر منوشیر کوهستانی، بعضی چیزا هست که من باید گپ زنم، اجازه دید بعدا جمشید برادر گپ زنه. بعضی چیزایی هست که من باید بگم، بعد میتونیم بحث خاتمه بخشیم. بفرمایید دوست عزیز، فرمایید. بعد در موضوع روسیه این چیزی که شما گفتید من طرفدار هستم. ما با روسیه هیچ وقت مشکلی نداشتیم و نخواهیم داشت و اینجا فقط یک چیز، روسیه میتوند یا که ODKB میتوند از راه دیپلماتی موقتی مردم همکاری کند، نه با دیکتاتور، در حالتی که انقلاب میشود. من همین در نظر داشتم. بعد از دایره این چیز که شما مقصد، شما یک انسانی هستید که برنامه شما مثال به یگان گروه ربط ندارد. بله. و شما همچون روشن فکر برنامه میکنید، مردم وارد میشوند، با شما صحبت میکنن و شما چیزای لازمی را گفته میتید. ولی امروز گروه های مخالفین هست که بعضی هدف های شخصی دارن. مثال این چیزا را باید مردم نادیده نگیرد. برادر منوچهر، ما وظیفه داریم که بگذار هر انسان باید برنامه خودش را تشکیل کند، جامعه را درست تربیت کند. نمیشود که با چند گروه تقسیم شوی، بعد هدفهای درکاری خود، هدفهای پس پردگی خود در جامعه مجبور در سری مردمی که سواد ندارن وارد کنی. از جمله من در یک چیز ضدیت دارم که هر شهروندی تاجیکستانی، یعنی که چی از قومیت، چی از دینیت، چی از هر جهتی که باشد، شهروندی تاجیک در تاجیکستان باید که با زبان تاجیکی صحبت کند و فرهنگ تاجیکی را داشته باشد. چرا در دولت ازبکستان یا در دولت قرقیزستان چقدر مردم تاجیک است ولی با زبان مجبور است با زبان قرقیزی گپ زند، با زبان ازبکی گپ زند، اما ما در منبرها اجازت میتیم که مردم بیایند با زبان ازبکی گپ زنند. وقتی که هدف ما تاجیکستان است، وقتی هدف ملت تاجیک یکجا شدن است، بگذارید هر مردمی که ازبک زبانند در تاجیکستانند بیایند با فرهنگ ما، بیایند با زبان ما صحبت کنند. هدفشون چون در یا که به قومگرایی تشکیل نکنند، یک کس شیعه گفته، بدخشانی گفته، یا که یک کسی دیگر سنی گفته، تاجیک گفته، بعضی چیزا را وای کنند. هدف یک چیز ها، مردم ما باید همه یک باشیم، ولی بعضی منفعت های ملی را ما باید درک کنیم، باید جامعه درک کند. خیلی نمی شود که ما چهار همسایه را اجازت بدیم که وارد شود، بعد در فرهنگ و در و ما بعضی داغ‌ها بیارد و روزی انقلاب ناخوشی ها سر بزند. باید مخالفا این اشتباه را اجرا نکنند. یعنی شما زید هستین که ازبک ها در افیرا ازبکی گپ زنن، همین خیلی باید تاجیکی صحبت. بله، من زید هستم که هر تاجیکستانی که شهروندی تاجیک است، یگام مخالف نباید اجازت بدهد که به زبان ازبکی گپ زند، چون ما در ازبکستان هیچ تاجیک حق ندارد که با زبان تاجیکی گپ زند. برای چی ما اجازت بدهیم؟ برای چی ما با ازبک زبان ها چیز بدهیم؟ برای چی از این چیزا استفاده ببریم؟
این خیلی نمیشود. مردم باید، مردم تاجیک است، فرهنگ تاجیک، زبان تاجیک، دیالوگ تاجیکی باید استفاده بشود. مردم با این منفیت ها بعضی گروه های هستند که علاقه وظیفه های دولتی را تقسیم کرده گیان. روز انقلاب میدونه که چی بدبختی و به سر ملت تاجیک میآید. وقتی یک شهروند میبروید درباره حاجی میرزا گپ میزنه، یک شهروند دیگه میبروید از وی طرفداری میکنه. روز انقلاب میدونه که چقدر پرابلم سخت به سر ملت میبیاد. باید این چیزا را گفته شود. نمیشود که مخالفان هر روز باید یا تمامی روشنفکرها به خارج بروند، بعد در خارج در درون تاجیکستان انقلاب کی میکند وقتی که روشنفکر نباشد؟ 4 آدمی که میتونیم انقلاب کرده، میتونیم مردم جمع شود خسته، ولی وقتی که یک لیدر پیدا نشود، یک روشنفکر در داخل نباشد، نمیشود این انقلاب عاقبتش به خیر بوده نمیتونه. گروه بازی میشود اونجا. تمام کرد دوستی عزیز؟ بله سلامت باش. اولین سوال شما همین بود که درباره ازبک های تاجیکستان یا که ازبک ها، ما در زبان تاجیکی ازبک میگیم. این به خاطر یگان تحقیر نیست. در افغانستان همملتان ما یا که همزبانان ما در ایران همزبانان ما ازبک میگن. به معنای اینه که ما تحقیر میکنیم، این به اون معنا است که ما در زبان تاجیکی ازبک نداریم، چون این روس ها نامگذاری کردن، ما ازبک داریم. خب دوستای عزیز، درباره این گفتی که بعضی وقتا مردم میخواهند صحبت کنن با زبان خودشون. دوستی عزیز، من باوری کامل دارم که ما باید اول همون فرهنگی که خودت دوستی عزیز میگوی، همون زبانی که خودت میگوی، ما باید برنامه سازیش کنیم که همون مردم دیگری که در تاجیکستان هستند شرایط ایرا داشته باشن. از نگاه قانون ما ایرا نقطه گذاری کنیم که هر یک شهروند تاجیکستان باید تاجیکی گپ زنه. این مهمه. مثلا حتی ما در آلمان دموکراتی زندگی میکنم، در آلمان گفته شده است که هر یک شهروند آلمانی باید با زبان نمیسی آلمانی صحبت کنه. در این گپ درست. بله، در آلمان در یک افیری چی مخالف باشه چی غیر مخالف باشه نمیگذارن با دیگه زبان ها صحبت کنی، حتی انگلیسی که زبان جهانی است. این گپ درست است. بله. اما سوال من از خود همین است، تا امروز حکومت عملی رحمانوف چی کار کرد که همین 1.5 میلیون ازبک در تاجیکستان زبان تاجیکی را بیاموزند؟ آیا کوشش کرد؟ آیا برنامه ساخت؟ امروز حتی جوگی های تاجیکستان اکثرش تاجیکی را نمیدونن. من به سوال جواب دارم برادر منوچهر کوهستانی. یک چیز است، وقتی که رحمانوف حکومت به دست آورد، از کریموف از وی یلسین وی کرد، چی میگن، مینتداری کرد. گفت اگر اینها نمی بودن ملت تاجیک گفتنی نبود. موقع امام علی رحمان از همون سال معین بود که چی میخواست. یک چیز است برادر منوچهر، انسانی که یک دولت ضبط کردن میخواد، قومی خودش وارد کردن میخواد، با همین راه ها وارد میکند. یک کوچه را به طالبندگی میگیرد، به زهره میگیرد، وارد میشود، همسایه میشود، بعد آهسته آهسته وارد میشود به دیگر هدفهای لازمی خودش. برادر عزیز سلام علیکم. مقصدی من در چی است؟ جواب تا پر کنیم برادر محمد، شما جواب تا پر کنیم. برادر جمشید شریف، شما چی گفتن این دایی بوره؟ یه فیرت بوار که گارین باب دیم برادر کوهستانی جمع میسوده و دمو فقط ایوس گامزا گوش میکردن. اگر او داشته باشه یک وقتا در هم زیلو میبرمادن طرف هم دولت‌های اسلامی خودش در قدول کمیته امنیت های و ببروی نمو جهاد رفتگیم. همینی من با این برادری که روزی مقصد رد کسی که در فیرو ازبکی گپ میزنن و باید تاجیک گپ زنن، من چیز میگم برادری عزیز، تو در یگم جو سینه سپر کردی برآمدی برای حفظ زبانت، فرهنگ، تمدن و تاریخت مبارزه بردی. با باوری کلوستم یگم کار که نمیشه گپ زدی باز میره خو میره. تمام چی برنامه ساختی؟ تو برای مخالفو را گپ نشون راه نشون اول با خود یک کم ترک یک 5 دقیقه پرسه باید یک عمل که باشی. خیلی خودم جیم برای گپ میزنه میفورد. اگر همون گپی تو بشوم برو دابر هم برادر رو بیست، برو دابر منوچهر بیست، برو دابر هم برادر بیست. میدونی که
این شطر ما خوردیم. نه برادر منوچهر میدونم، نمیشوست نمیدونیش. با آوازش هر یک فرمان و هر یک کماندوی میداد که حیران میشیدیم. من زیدم همون کسی که عمل نمیکنه، حرکت نمیکنه، سوء استفاده یک همین اینترنت میبره، بعد نه که او جای خیلی نه همه هم برادر مبارز کامش چی برنامه داره جا. حتی هم سلیمان دولتов ول جدا هم منوچهر کوهستانی قزاقستان جدا که فیروزش که همه برادر منن. ازبک گپ میزنه، تاجیک یا شهروند تاجیکستان های منطقه در تاجیکستان که تاجیک اومد زندگی نمیکنه، طرف چلچو چشمه بره آدم اونجا تاجیک زندگی نمیکنه. برای وقت گناه را در سر مخالفو نزنین. مالی برادر عزیز، مخالفو هم گناه ندارن. مخالفو همین نول همین ریختن راسکول جزیر شدن. برادر جمشید شریفوف، من جدوشون کردم شما بله برادر جمشید، من شما رو از دوره که زیل و ما صحبت میکردیم، از دوره که ما در زیل صحبت میکردیم، من شما رو شخصا میشناسم و در دوره که شما در زیل صحبت میکردین علاقه موقع شما معلوم بود. ما از همون دوره مخالف بودیم و تا حاضر مخالف هستیم و این معنی این ندارد که تمام مخالفا باید چهره خودش آشکار کند و با چهره باید که موقعش معین کند. این گپ سری نمی رود. من یک چیزی عادی را در شما میگم. لحظه ای که ما در زیلا صحبت میکردیم، بیروز تقایف با نام سلمان فارس صحبت میکرد. آیا اگر مرد باشی بگو که در وارد شدن مردم چقدر مانع میکرد، نمیگذاشت مردم فکر خودش بگه و امروز در برنامه صدای مردم همون تفکر ادامه داده ایستاده است. تغییرات ندارد برادر. من ضد نیستم، مبارزه باید مبارزه ببرد، ولی امروز اجازه نمیدید که مردم فکر خودش بگه. وقتی که ما از منبری گوش کنید برادر جمشید گوش کنید، بعد شما فکرتان نگم کنید. ما وقتی که وارد میشویم در برنامه برادر محمد جان، برادر جمشید برادر، من فکرم گپ زنم، شما بعدا من شما رو گوش میکنم. گوش کنید، گوش کن مرا تا گوش کن. من ترا غوزی ای سلمان ای صدای مردم سوالت کردم که تو برای چی من اگر در غربی در روسیه باشی، منم مادر داشتم، مادرم رحمانوف کشت، فشار شورد. من در روسیه زندگی میکنم، در شهر تویر. اگر در روسیه باشی برای چی تو امروز دور شما رسید جان شرینای فرزندو جان شرینای همه را جان فرد چرا امروز رنگ من رنگ یا برادر چهره آشکار نه امروز همین کارتا آشکار دعوت کنی. من در سوال جواب میدم برادر جمشید شریفو، من در سوال تو جواب میدم. شما تفکرای این من در فکر شما راضی نیستم. من در فکر شما راضی نیستم. به خاطر چی راضی نیستم؟ این همین آموخته خلا که آموخته نه خلا نیست. اگر فکرای من خلا باشد میتونن منوچهر کوهستانی در دیگر برنامه‌اش من اجازه نکرد. من در برنامه منوچهر کوهستانی برادر یک دقیقه خواهش میکنم. من در همه جا میمونم که شما هر تون یک دقیقه ایت صحبت کنین، یک دقیقه ایت که همین گپ واقعا صحبت خوب کرده هستیم. بگذار که همین صحبت های شما صحبت های تاریخی باشن. یک دقیقه شما صحبت کنین برادر جمشید شریف، یک دقیقه برادر که ببینیم که در همین جا فکری کی پیروز میروه، که مردم هم در اینجا نوشته ایستادن، در اینجا مردم میتونن که در این گپا جواب بدن. برادر جمشید شریف و فکری چه داره، شخصیت مبارزه، و شما برادر محمد که خودم مبارز میگیرین، مخالف میگیرین، ماشاءالله احسن به هر دت. اما در همین یک دقیقه است شروع میکنیم. ای برادر جمشید شریفوف یک دقیقه، یعنی وقتی شما برادر جمشید شریفوف بفرمایین شما فکری خطاب بگین، بعد برادر محمد. برادر کوهستانی همینوت گپ خلا داره. اوزی قاپیدمش یا گلداب دوید طرف سلمان باعث جقیدمش دوید طرف تو. من اوزی در شخصیت قطعی تو برای سخن تو گپ دیسم برادر، برای کوهستانی برای سلمان نه. تو اینجا دعوت داری که اونجا ازبک گپ نزن. من طرف گفتم که چی به خودت نمیبرو هم کار نمیکنی، مخالفا بکنن، بخشش باشن مخالفا ایت قرض دارن. متهمن
تو چی امروز مخالف آشکار مرد میدان نشدی؟ سوال جواب بده. بس همینقدر. گوش میکنم. در اولین سوال دین که من چوب آشکار نبرومدم. در اولین سوال دین که من چوب چی خدمت کردم یا چی خدمت نکردم یا برای فرهنگم یا برای دینم ایمانم یا برای ملتم چی خوبی کردم، این معنی را نداره که من بیام در پیش شما توضیح بدم. در پیش خودت برادر جمشید، من تا درجه درکاریم هست، آشکار است یا پناهی است یا بجایی است، موقعی خودم میدونم. و در باره آشکار صحبت کردن من یک چیز میگم برادر. در وقتی که برادر عزت امانه بردن چقدر مردم آشکار دعوت کرده که براین ویدیو کنین. امروز تمامش خود در روسیه هستی، نمیبینی که در همه مردم در دیرمنی بجا شدگی های از ظلم رحمانوف. میدانی که حال مردم آماده نیست، مردم تیار نیست، تو میبراری آشکار در برنامه و یا چهرش نشان میتی تا که بره و حکومت از حکومت گریخته بگردد. یک دستگیری کوچک هم نمیکنیشه. یوروپ در روسیه هیچ کس نمیتوند صدا بلند کند. بعد بسیاری مهاجرای ما شهروندی روسیه را ندارند و داشتن باشند خطر دارد و همه ملت تاجیک یوروپ رفته نمیتوند که پناهندگی بگیرد. امروز در سرحدات دیدیم که مردم چقدر در سرحد بچی حال و بچی روز است. برادر جمشید موقعیت یک در گروه دیگر میبرو یک چیز میگی، در یک گروه میبرو یک چیز میگی، فردا در تاجیکستان هم برو آمدی قطعی من فکرات دیگر میشود کنیشنا. من ایمینه برای همین گپ گفتم که امروز تو گوناگون فکر، تو یک فکر نیستی، تو چند نیمه میزنی چند نیمه گپ میزنی. من ایمینه قبول ندارم اندیشوی خطر. من میخوام که جامعه تاجیک از شما بریم آدما تازه شود. من طرفداری برادر حسین اشور بهترین صحبت میکند، من طرفدارم و از بعضی کمبودیا دارد یا محمد اقبال هم همچنین. من یا که برادر وای شوکت محمد، من در برنامه‌هاشون آشکار برآمدگی صحبت کردگی موقع گفتگیم و شما که در یک گروه میبروید من ایدئولوژی شما را قبول دارم، در گروه دیگه میبروید من ایدئولوژی شما را قبول دارم. گفته این تفریق اندازی را تو میکنی، نه من نه. من تمام ملت تاجیک از فرهنگش، از دینش، از ایمانش من طرفداری میکنم و کوشش میکنم. تو شخصیت ما را نمیشناسی کیم و روزش میرسه که شخصیت موقعهای ما معین میشود برادر. من در مبارزه 7 سال میشود از دوره برادر قوت حکومت تو امروز مبارزه برده ایستادم. من در زیلا میدونستم که چی جبر و چی ظلم، چقدر آدمایی که نه بارید میشدن چقدر فکراشون بریده میکردن. بعد از سری برادر محمد شما بمونین که این نفرم گپ بزنه و خیلی 10 دقیقه صحبت دارین، باز فکر نکنین که ما در اینجا مخالفین هم دیگه هر قطعی مصلحت داریم که یک از گپ بزنه زیاد، یک از زیاد کم گپ بزنه. برادر کوهستانی یا هم رزدوس رفتگی و مختن یا را منشون هم فراموش کرد که باید دقیقه که میزنده را هم 15 سکون گم زدم یکم چیزه. من همین قد نگم برادر عزیز، من همین قد نگم برادر تمام میشه واز ما پروسا برای گپی همین چیز. من همین قد نگم برادر عزیز که تو یک گپ میزنی من یک گپ دیگه میزنم. خب زنده باش که امروز زیدی رحمانوف گپ میزنی و ثابت میتی که مقصد و مخالفو باید خیلی باشن. لیکن من گپ نگم که یگم مخالف نیم چند منبری هسته من در گپم جواب میتم این همی فکر و عقیده و این پیشنهاد را قبول نمیکنم. اینا ما گپم با آخر هستید فهمی. من بسیار گپ من چوت که هستم فهم خیلی شب فهم یام کس گپ تا نظر تا پیشنهاد قبول نمیکنه. خب اگه گام بته ما گام بزن ما قطعی یک جوار دیره تا فهمید برادر عزیز خدون گپم بیو باز برادر منوشه. بله دوستان یک لحظه من همین برادری چون داشتم جمشید حلیموف ای جمشید شوکت نمیره همین برادر من یک چی گفتنیا من اگه راستیش سوالی یکم دویم سیم شکم نفهمیدم. یک سوالی را فهمیدم که همین قیف فهمیدم که همون برادر با چهره دعوت کرده است.
این بینهایت غلطی کلان میکنه. این برادری که کلان سالی ندارد اعتباری، این غلطی کلان میکنه. الان وقتی اون نیست که یک برادر تا دیده و دونسته در علو تلکت کنی. برادر این خیلی فعل پرتوه. ما باید یک فکر، یک سخن و نابسته در پشتی پرده است، در پیشی پرده است. تو شیرمر شدی، او شیردیل شد، اوش بزدیل چی شد نشد برادر، اینجا گپ در چهره نمی روه. چهره در اینجا گه خوب میگه. سخن در چهره انسان‌های هستن که در پسی پرده هست سخنی بهتری نمیگه. معلش بیو یک دقیقه من برادر عزیز، اگر مثلا تجربه گوش کردن و تجربه سیستوش باشه میفهمی منظور مرا که اون مردک تلکه داره این منوچهر کوهستانی را که تو در همون جمع گپای بره همی کارا. من را گفتمش که برادر تو برای چی خودت پیش نمیدروی و منوچهر خلا داری که بره همی کارا بکن. فهمیدی؟ من برادر از نگفتم را که بچه‌ره اشکار جبی مطلب نه، منظوری از مخته نمیگم بچه‌ره اشکار. برای چی؟ برای که فکر تا بگم نیترال نمیگم میرای این منوچهر یا ناپرابلم تلکیسای تو برای همی کارا بگو که اونجا ازبک گپ نزنن ایستوس نکنن و میرم. من گفتم برادر جان برای چی خودت و یک سیمو یک فوتبالکر کردن میپوشونی میره همونجا اشورو فکر از دیگه برادر همین کارتا نکه من قبول ندارم. برای چی بستک؟ برای چی منوچهر کوهستانی نه بیاد من بود برادر میگم بود کنم. برای چی منوچهر کوهستانی نقره طرف برای چی؟ برای چی پریچو میاد اینجا؟ این برنامه اخچه داره. شما پس موضوع میخوام بگید. همون برادر میدونی من چی فهمیدم؟ اینا تو میگی که وای ایتاکا من سخن و میدونی چی فهمیدم؟ والله من پشتی وایم نیستم، پشتی هم اوتاد. من همین قفام میدم اون برادر که ایران میگم با زبان دری تاجیکی پیشنهاد. هیچ میفهمید؟ این تلکد نه پیشنهاد. او برادر پیشنهاد کرد ایران. حق نداره آیا پیشنهاد کنه برادری که روی برنامه های یعنی که با زبان اگر دری تاجیکی بگیریم چی بگیریم رول در دست همیا های همیا دم خیلی سخنو را پیشنهاد نکنی و دیگه کی ده پیشنهاد میکنی تو ده پیشنهاد کنه ایرا کو اکثر مردم میشناسه مگر هم همین ده پیشنهاد کنه. یا دقیقه بیس برادر کوهستانی اگر نه حقیقتی حسین اشرف تماس بگیرم یک برادر واسه که همین کارت نکنه قبول داره فکرم برادر پیشنهاد برادر دخالت میکنی در موضوع گپا حتما میرسن نه خود دخالت میکنی جمشید برادر در اینجا دو نفر یک برادر مخالفی که آزاد است همه ایو رو میبینن یا برادر مخالفی که نامش نوشته است که ما و شما نمیبینیمش او حقی خودش است نه پیشنهاد کرد پیشنهادش گوش کردیم اما من مثلا در اینجا نخواستم که جواب بدم چون که شما در اینجا بدین من خواستم که شما این گپ جواب بدین به خاطر چی به خاطری که شما همچنین یک مخالف آزاد در این صحبت داشتین اصلا موضوع ما واقعا موضوع ما برادرای عزیز بله موضوع را نمیدونم میدونم یا هم خیلی مسکنی را میدونم که مردم ما بحث دوست میدارن حوزه نمیجا همین بحث بعد تمام کشید کو 20 نفر 100 نفر دیگه جمعه هم بحث کوی اما مقصد دیگه پی از دوستای عزیز که سوالی برنامه ما گفتیم که یک برنامه بسازیم که در تاجیکستان در حالت امروزی که در قزاقستان هست مردم باید چیکار کنن آیا مردم ما چنین کاری که در الماتا شد تکرار میکنن چیکار باید کرد که مردم به این حالت نیاین در اینجا یک برادر میگه که در تاجیکستان این برادری که محمد است در بسیار فکرش راضی نیستم درباره یک مثلا میگه که چهره‌های آزاداندیش در تاجیکستان باید باشن که بعد انقلاب شود چهره‌های آزاداندیش در تاجیکستان هستن برادر عزیز مردم تاجیک مخالفتش در مخالفت بدنش اینا تاریخی چندین 10 ساله داره به همون خاطر منوچهری برادر کوهستانی دقیقه میگه که چهره‌های سیاسی با در داخل تاجیکستان تو در خارج گرفته باجاش نیستی تو که جو با همین چیزام تلکت کردی و همه رو همونجا برویان من برادر از که میگم که من اوست میفهمم من نمیخوام صاحب قبایل قرتقات در برنی امروز باجاش دی در تاجیکستان میگه با در همونجا برویان پر در تاجیکستان فهمیدی اینجا شما دیدی خود میزنی اونجاش دارم برای قهرمان چه کیستانی در جمشید یک دقیقه اجازه دین من ایخه نمیشه که شما از پشت گپ زنید بعد من خاموش شده 1 ساعت شما را گوش کنم من دارود گردیدم دارود بچم دارود نه مقصد بدای من کشتگی بود تو با دیگر نفر مرا خطاب کرده بودی من حوزی تو دا میگم که برادر منطق گپی من چی بود که
бародарои биромадан ки дар бораи мисол ҳоҷи мирзо ё нафарои дигари сиёсӣ гуфтан ҳама бояд ки бироянд ҳиҷрат кунанд гуфт. мақсад гуфтум ки мо лозим дорем ки дар дохили давлат бигзор бошанд одамое ки тарафдорӣ аз ягон чиз накунанд, лекин барои мо лидер шаванд рӯзи инқилоб. تو چی برای لیدر نمیشی؟ تو برای چی لیدر نمیشی؟ تو برای چی لیدر نمیشی؟ تو برای چی لیدر نمیشی؟ چرا من لیدر نباشم؟ چرا؟ من جزو از مردمم. تمام این مردم نمیتونه که تمام این مردم لیدر شود. برای چی من باید که من چهره من نشون تیم موجل من لیدر شدم؟ برادر منوچهر کوهستانی برنامه داره و من پیشنهاد کردم. این برادر خودش اندیشه داره، فکر داره، میتونه که رد کنه، میتونه که قبول کنه و این یگام چیز نیست که من بیام در سر این تلقات کنم و فکر این را علیش کنم. اگر این برادر برنامه کرده است، وارد شده است، جدا از گروه های دیگر، معنی ندارد که این آدم فکر خودش دارد، فهمیش دارد که یک آدمی که میبراید با صحبت میکند، پیشنهاد میکند، فرق کند که یک امنیتی است یا که از امنیت بیرون است یا مخالف است. این خیلی نمیشود که تو بیای این بگی که ای دستری تو تلقات کردی سای و برادر فکر خودش میدونه که چیکار کند. من که خطا کردم میتونه که جواب من را بتیه. ای بچه یا دقیقه برخدو بسیار من گفتم که جمشید شریف من شما را شخصا از دوره زیلو میشناسم، در یک فکر نیستین. با همین خاطر من با شما صحبت کردن نمیخوام چون فکرای شما پراکنده و من اگر میخواستم با تو بحث کنم میرفتم در برنامه که تو ایدئالت بود، در همون برنامه میرفتم اشتراک میکردم. وقتی که من برنامه منوچهر کوهستانی را انتخاب کردم یعنی موقع من از شما فرق میکند و تو این معنی را نداره که من با هم ایدئالوگ اعتقادی بحث کنم، باید ایدئالوگ اعتقاد وارد شوم با برادر محمد صبر کی برادر یک دو سخن بگه. صبر کن. ای بچه چی با این برادر رازنوس نمیرای؟ ما چیزی نگم برادر چیزی میگونی حق شهروندی تای پروسا ما هم اینوک زبان خودت فهمیدی همه خیمه قپمتی گرای گریز میکوی همه خطا مبارز میگیری دانشمند عاقل فعال پیشنهاد. ما تر یک سوال دادم کو عملت کو تو ما گفتی ما برادر منوچهر کوهستانی شما شاهدی برنامه اینجا برادرها هم هستن. همین موقع گیری جمشید شریف درست است آیا که بگه که من از نوک زبانی تو گرفتم فلان کردم؟ این چیزای منطقی است مگر؟ وقتی که دلیل ندارد گفته نمیتونم که شما آواز مرا در یک شرایطی گذاشته این که من بازگذاری کنم که قاضی باشم دوستی عزیز. نه شما همچون شاهد گپ زنید که یک برادر بحث کرده است، من مثال آوردم، دلیل آوردم. وقتی شما سوال گذاری برنامه کردید من موقع خدمت گفتم و همون چیزایی که امروز در قزاقستان بعض بستانه برادر موقع خودت همچون یک مخالف از نگاه خودت درست است. هیچ کس نمیتونه که اون موقعی تو دیگه کنه. اون موقع فهمیش خودت است، هیچ کس اون رو نمیتونه دیگه کنه. موقع برادر جمشید موقع خود چکی اگر سرشب کفونی عوض نمیشوه. اما همین حوز یک سوال از هر دی شما همچون صادقانه جواب گین دوستای عزیز. شما اگر حوز همدیگر را ببینین با همدیگر جنگ میکنین و سلام علیک میکنین، اول همین کوتاه جواب بدین. برادر جمشید شریفوف همین شما همدیگر رو روبرو بخرین، همدیگر قطعی گپ زنین. شما میتونین که بدون جنگ بدون تاخیر همدیگر صحبت کنین. از این صحبت گرمی که شما دارین در همه جا فقط یک سوال، یک تحقیقات برای برادرایی که بدونن که آیا دو مخالف که با دیگه عقیده هستن میتونن در یک میدان مبارز باشن. سوال از برادر محمد، از برادر جمشید شریفوف، بعد برادر محمد. یعنی ما برنامه را فقط همین تحقیق همدیگر نباشه، سوال باشه. برادر جمشید شریفوف اینمی برادر در یک دیدی، همین برادر در یک دیدی قطعی همین جنگ میکنی یا قطعی صحبت میکنی؟ یعنی دو مخالف آیا میتونن بدون آنلاینی که همدیگر احترام داشته باشن؟ یعنی به عقیده خودت برادر جمشید احترام داشته باشه، به عقیده این برادر، او برادر به عقیده خودت احترام داشته باشه. تمام گپ زنم. یک برادر کوهستان من با یگم انسان دشمنی ندارم. من ایامی دیوانه‌ای که به عقل دامیر ای مبارزه
نو میره اوقات میخره در واگن خوبه بو میگه رحمان و ظلم پگا میگه رحمان و شیر میره حتی با همو میتونم آزاد قدی صحبت کنم نه که من دوست میدارم برادر کوهستانی فکت در بالای مستقیم باید فکت دلیل باشه در پیش تو میفهمی ما بیک زمانی بالا بالا ما گذشت سری ما بو میگم در زیل اگر خود تیم قزاقستان ها در زیل خیلی میشه تیم سیامی یتیموف تیم رمیرتن طرف دیگه اسم بردن میدونی خودت برای هم میگم چی هم برده گذرم در این گپ راضیم اما تمام فرمایید گفتم نه برادر ما چیکارش میکنم من این منو نه زده نه هیچ سوال با شما یعنی شما در همین گپ برادر جمشید شریپوف راضی هستین که شما این برنامه موضوع قزاقستان بود گرفتین موضوع دیگر کردین نه برادر جمشید شریپوف در اول من سوال نخستی شما را جواب میدم یک دقیقه بگذارین یک دقیقه در همین جمعی برادر یک چیزی مهمه گفت که من خشم اومد که بگذارم گپ بزنه در اینجا یک چیز همین یعنی به نظر گرفت گفت که امروز یک نفر در افیر میوه بر ضد حاجی میرزا گپ میزنه یک نفر میوه به طرفداری حاجی میرزا گپ میزنه سوال این همین بود که آیا در تاجیکستان با چنین حالت وقتی که یک نفر بر ضد همدیگر گپ میزنه میتونن که مبارز انقلاب کنن نشود که در همون تاجیکستان هم چنین کار با وجود بیاد ای بگم طرف ایران میگیرم ای بگم طرف او را میگیرم گپی همین در همین جا واقعا جای فکر است اما برادر محمد از سوال دور نره گپ با خودت همین برادر جمشید شریپوف اگر که در یک جا دیدی با همدیگر نشستین بگذار که همون قروتاوی اولچگی رحمانوف باشه که در پیش تو باشه همین شما در یک جای دو مخالف میتونین که بدون جنگ بدون بگیم که همدیگر زدن صحبت کنین میتونین یا نه در یک جا در یک میدان بله من میتونم یک کم ترک با پهلوی در کوریش من شما را فهمونم ما برادر جمشید از جهت انسانی اگر هر چیزی باشد چی قومیت دیگر هم باشد از جهت انسانی برادر هستم قبولش دارم حتی دین و مذهبش دیگر باشد برادروار با در همون سر یک طبق میشینم ولی بحثی نظرها باشد من میتونم که نظری مخالف داشته باشم با این برادر مناظره کنم یعنی که در همون دایره برنامه مناظره کنم وقتی که از برنامه بیرون شده میتونیم با هم برادر باشیم با سر یک طبق شیشته گفتی گپا اوقات خرید فکری من اندیشه من همینه بیست برادر محمد بیست در سوال خود جواب گفتی همون آدمی که گفتی خود در سوال خود جواب گفتی همون جواب یعنی پس یک طرفدار و یک نفری بزید حاجی میرزا یا اینکه با دیگر کس اونها هم دو تاجیک دو مسلمانن اینا هم دیگر هم میتونن که بدون خفیدش بدون همدیگر لطف کردن بیان یک جا بشینن تظاهرات کنن یعنی عقیده‌شو بگذار دیگر باشن بگذار که طرفدار دیگر کس باشن اما در حالت اضطراری با همدیگر بشینن در یک جا با همدیگر هم صحبت باشن آیا خودت فکر نمیکنی که مردم ما او قدر به عقل نیست که فکرش میکنن یعنی به خاطر یک چیز همدیگر زنی کنه و همدیگر را بکشه برادر منوچهر کوهستانی از در این وی که شما گفتید ما موقع خدمت معین برای چی کردم گفتم که میتونه که خطر داشته باشه با چی خاطر گفتم به خاطری که امروز در قزاقستان از یک قیام مردمی با چچن و با انگوش و با دیگه چیزا سر زد و امروز مردم علاقه شیارای دیگر دارن و این چیز در تاجیکستان هم بود و این چیز خطرش در تاجیکستان هم بوده میتونه این فکره که یک نفر میویه یک نفر حاضر شما اگر تمام فضای اینترنتی را بینید بعضی انسانی هست که در حقیقت میبرویه برنامه شخصی خودش یا پرامو افیر میکند یا ابرشینی میکند در حقیقت بیهود با سخنهای تند یک انسان تحقیر میکند و یک نفری هسته که طرفدار همون نفری هسته که وای تحقیر میکند یا از جهت دینی باشد یا قومی باشد با همین خاطر من این چیز خطر میبینم در تاجیکستان این چیزی درست است و این مناظره من با جمشید این دیگر وای ما هر دو مخالف هستیم فقط نظرهای گوناگون داریم ولی بعضی انسانا ویای حسیاتی دارن که ویا فرق میکند میتونه با مناقشه بهت سخت
دینی و مذهبی و قومی بزند سر بزند. پس یک سوال دیگه است. خیر چیکار باید کرد که همین مردم همین مناقشه را نکنن؟ یعنی امروز به خاطر در همون سوالی که خودت گفتی که بعضی برادرها ازبک‌ها را میگذارن که با زبان خشوع صحبت کنن. پس آیا وقتی که ما میخوایم عدالت جاری کنیم، یک ملتی که 1.5 میلیون در تاجیکستان زندگی میکنه حق ندارن؟ خیلی ازبکستان که برزید تاجیک‌ها های، ازبکستان که زیاده از 15 میلیون تاجیک ازبک نوشته است. آیا ما را باید رنگ همون ازبکستان کنیم که نه تاجیکستان احترام نه ببینید ما مردم اینقدر سرزمینایی که بسیار سرزمینای سلاله تاجیک بود از دست به خاطر انا همین دادیم که ما اجازت دادیم. ما به همین خاطر وقتی که از موضوع قزاقستان آوردم مثال آوردم اینا را فکت آوردم که یک انسان با یک هدف می آید اول هدفهای خوب دارد، دوستی دارد، بعد هدفهای درکاریش بعد از اون چیزا آشکار میکند. مثل رحمانوف که در یک وقتی که با آشتی ملی بین حزب نهضت اسلام شد در افغانستان با لهجه افغانی صحبت کرد. امروز دیدی لهجه افغانی هم هست، دیدی ایران هم هست، تو اینقدر ما را مثال از هم جدا کرد. این خیلی آدمایی هستن. من مقصدم این است که پیشنهاد من چی بود که وقتی که ما مخالفیم باید که در برنامه‌های ما مردم هم منفعت ملیش باید که داشته باشد که در وقتی که در قرقیز جنگ می شود یک چیز است، یک فکت است برادر. وقتی که در کوهستانی نه بیز برادر من اینجا نرفتم، من فکت آورده استم، تو بازی نکن با گپی من. برادر منوچهری کوهستانی، برادر منوچهری کوهستانی. کوتاه دوستی از محمد جان، اینجا زیاده از 12 نفر دیگه انتظار صحبتند. بله سلامت باشید. من اگر برادر جمشید وارد نمیشدن من برادر جمشید اگر وارد نمیشدن من بحث نمیکردم، برای که این برادر با فکت دلیل نمیاره گپ میزنه. مقصد چیز است. یک سوال از هر دی شما برادر عزیز، یک سوال از هر دی شما. اگر اجازه دید برادر منوچهر من همین سخن ما میگم، بعد شما سوالتون رو بتید، بعد من خارج میشم. مقصد وقتی که در سرحدی واروخ جنگ شد، سرحدی تاجیک بود، ما یک چیزی بودیم که قرقیزها از اون طرف بسیار حمله سخت کردن به ما مردم باید منفعت سرحدی ما به جا می آوردیم، ولی بعضی آدما وارد شدن، ما گفتن ما می براتیم، می مسلمانی تکوی همین چیز با منفعت ویا شد. امروز بعضی جاهایی که باید سرزمین ما میشد الکی در دست قرقیز است. باور کنید این چیزا فکت است. در وقتی که منفعت ملی می شود برادر منوچهر، منفعت ملی می شود باید از دین و از قوم جدا شود. منفعت ملی برادر بسیار بعد بخدا گپ زدی، میدونی همه میدونند، پیغرستان میدونند، همه میدونند. من یک چیز نگم، من هم خارج میشم. زنده باشو برا خدا نگهبانت. از کامیرا طرف طالبان میگذره. آخه برادر اینجا میبروی اونجا ازبک گپ نزنید، اینجا خیلی آخه تمام همه مشکل رحمانوف های واسه وردی فروغ هم پرابلم رحمانوف های که نگور اسی رحمانوف های، نه خلق خریزه نه خلق تاجیک، میفهمی؟ راهبر دامج منوچهر کوهستانی فرزندان خولیانی میکنه، نگه بلند پس قد کس میزنه تو جوابگری پروینا. این نمی خیلی زندگی مردم اولاداری حکومت میبرین استا میبراتین شما ایمیلش کی میبروین. با خدا قسم تمام نیم در خارج مشکل تا میبینی که بدون رحمانوف گناهگاره تمام. امیتا بردش من درست سوال برادرو با خدا من حیرت میرم. بچه اینمی جمشیدی اینمی برادر جمشید من حیرت میرم. نه الله شاهده واقعا سخنهای خوب گفته سیم برادر. باور که شخصی که روی این برنامه هستی با گوش دل گوش کمی برادر گپای دهقانس که نگفته است، گپای واقعا اینمی بگیم دست پای مورچه را نقل کرده است، نه که حقیقت داره. واقعا گپای خوب گفت، واقعا گپای گفت که اصل واقعا همین گپ در رحمانوف در اسلام
رحمانو در اینجا سرچشمه بله برادر ولی اصلش ای همیو سر میزنه راست میگه دشمن با چرای دوستی و رفیقی و دیگه میه در سرزمین تو میدره شاید این گپش خوبه راست فقط کالتا بگه خوبه ها لیکن راست میگه حقیقت چیزه من یک گپ درست بگم برای برادرها که یک گپ انتظار باشیم من یک چیز هیچ وقت قبول ندارم و قبول نمیکنم از اینه که میگویند همیشه که ما برادریم در اسلام و از ما استفاده میبرند این ملت ما را در زیاد جاها همین بگیم که روحیش را شکستگی‌اند در روسیه یک ملت میاد یک ملت تاجیک میکشه همین که وقتی که تاجیک باید از اونا قصد بگیرن میگن که ما برادریم ما یک مسلمانیم خب پس که وقتی تو با تاجیک ظلم کنی چوبکی فکر نکنی که تو برادری وقتی که خودت فکر کنی که در این گپ من راضیم که وقتی که با تاجیک ظلم کردی چوبکی فکر نکنی که مسلمان هستی اما وقتی که تاجیک باید قصدش بگیره 100 فتوا میوین ملاها که تاجیک باید در اینجا خب کنه من در همین چیز راضی نیستم که یک تاجیک ما بله ما یک ملتیم ما تاجیکستانی هستیم منفعت های ملی را ما باید خوب بفهمیم متوجه بشیم که یک نفر اومد به ما ظلم کرده با بگه برادر توی ما اسلام ما ای گپیم او گپیم ما چرا باید دهاز در دنیا سیاست همی رفته است میخپی ایزا ریخته میمونن زندگی کنی میخپی کشور ریخته میمونن زندگی کنی نمیخپی نمیمونن زندگی کنی درباره وروخ برادرای عزیز ما در این گپ 100% راستیم چی مشکلی است امروز از همین امامای رحمانوف است بے فرهنگ کرده است امامای رحمانوف کرده است بے سواد کرده است امامای رحمانوف کرده است خود امام رکتور یک دانشگاه گفت که 11000 دانشجو به دانشگاه نمیآیند 11000 دانشجو کی آورد مردم به همین حالتی که مردک نون خوردنش نیاورد رول تون بخره در 10 سومونی بخره نرود دانشگاه برای که روز تا وگه عربا میکشه بیچاره نداره وقتی که یک چیز برای بخره اون که برای درس بخونه در این گپی برادرم واقعا گپ برادر جمشید شریف فهم حقیقت است که چی مشکلاتی هست امروز در ما تاجیکوف چی فرهنگی باشه چی دیگر از امامای رحمانوف سرزدگی است اما این برادرم گپی درست گفت گپی درست شمی که ما را همین برادر مسلمان گفتن همین استفاده هم بردن ما ترا میزنیم ما میگیم تو برادر مسلمانی تو ما را هیچی نگو اینی می گپا من باور ندارم به همین گپ هیچ وقت ملیت بله در حالتی که وقتی که یک نفر به ما و شما ظلم میکنه او بدونه در او وقت که مسلمان است از ظلمش دست بکشه اما وقتی که یک تاجیک میان میزنه سرش میکفونن عرق سرش میبرن بعد یه دنیا مفتی با چرت همین مردم خدمت چهار چوپلوس دیگر را جمع میکنن میگن که یه فتوا ببرو که با برادرای مسلمان با تکلیف با نه همین خطی دوخی ملتش شکستن همین خطی روحیه مردمش شکستن عزیز به نامی دیگرش از همه چیز استفاده هم بردن والله استفاده هم بردن اگر من بدونم که همه آدمایی که برزید ما هستن همو رو هم قبول کرده باشن کو میگم گپ شما درست اما در زمانی که بسر تاجیک ظلم میشه اما برادر بسر تاجیک گپ میشه اما برادری جای خودش اما حق مبته خوب احسان همین مطلب همین برادر محمد انا همی بود برادر همی بود ما ایتن یو برادر گاوزیستم ما احسان همون برادر مطلبش همی بود تو درست بفهم شرط مسئله را برادر خارج شدن در اینجا برادرای نو بگذارم برادر عبدالله بفرمایید خب سلام علیکم و رحمت الله و برکاته به تمام برادران بعدم به برادر منچر کوهستانی و علیکم السلام سر موضوع میزگریم برادر زنده برادر را خیلی گوش کردیم ای جهت خوب باید بحثم دیگه بگم که بذارید برادر جان که در نوبت خودت میگن کمبغل دست شو محتوا شو میشوه یک دوستای عزیزی که در برنامه قرار دارین ما به خاطر فهماندهی ملت در اینجا هستیم چون که ملت سیاسی شود بفهمه آینده خدا و در حالتایی که در قزاقستان میگذرن و در دیگر کشورها ما بامیزیم از این چیزا و همون خاطر خواهش میکنم لایو بگذاریم بازپخش بکنیم چون که مثل ما و شما طرفدار مثل ما و شما آزاد اندیش زیاد شود فرمایید عزیز بله برادر بهترین سخن کردی این بحثا هم خوبه آیا جهاد برادرو ای دوره زیلو باشن 2013 2014 نه به همون خاطر موندم که بحث کنن یعنی بحث را نموندم که قدیمی تر شوده موندم که بحث کنن خوبه گفتم اجا دیگه برادرایی که نو میدونن برنامه دا نو ای برنامه ها نو ای آزاد
دی خبری افتادگان میدونن در دلشون میزنه برادر منوچهر خیر ما هر یک در اومدگی مونده یک جلب میکنه گفتیم روسو خدا که کارتا حاجتی که ما میخوایم برنامه در دوران برنامه ما اکسکلوزیو باشه گفتیم گپای اوسو برادر سر موضوع میذاریم خوب برادر قزاق بعدی که گاز در قزاقستان قیمت کردن بعدی که دو چند نرخ گاز خستن بر ضد حکومتداران خود اعلان میتینگ کردن حضور و دانفام کرده بگیم اعلان میتینگ کردن نه که اساسا با فکر شخصی ما اساسا اعلان آواز چیه برادر؟ فرمایید گپ زنید. آواز چیزی اومده ایست خوی؟ نه اومده ایست. فکر شخصی ما برادر مقصد بزرگ شدن ای حکومتدارشون ای نورسلطان نظربایف مسجد هم خیلی تاجیکستانی ما هستن مسجد هم میرفتن با فکر نمیدونم که حساب بزرگی همه آدم بسیاری بدن بینی گفتم گپو برادرت هم باشه کم کم در دلت میزنه هم چه که در تاجیکستان ما مسجد هم میرای گپ امام علی خونه را میرای تلویزیون هم میمونه امام علی چای میخری دوری چای در دوری پیاله در امام علی بزرگ شدگیان این سبب میشوه که میتینگ شد و بعدا با دست جمعی با برادری چون قوم با قوم در جدا نکردن تونستن که یا رزولتات تونستن که با حکومتدارشون بفهمن که ما یک جاییم ما بزرگ شدیم از شما و در مدت 3 روز حکومتدارشون هم استعفا داد مدت خیلی کوتاه هم بگه میشه برادر منوچهر که در مدت 3 روز این با شرافتی دست جمعیشون بود با شرافت دست جمعی که برادر فکر برادرشون کردن خستن بعدا اودکب برادری که مرا میشنون برادری که میدونن یا نمیدونن در اودکب 6 دولت آسیای مرکزی اوراسیا داخل میشوه تاجیکستان قزاقستان ازبکستان قرقیزستان روسیه و بلاروسیا و در همین بینید اگر توزیع برادرایی که پیگیری میکنن ای رویدادهای جهانی همین 6 دولتی که در اودکب هست بعد رسپت سویت اودکب هم تاسیس شده هم خاص برادران منوچهر بعد رسپت سویت اودکب تاسیس شده در همین 6 دولت ظلم در همین 6 دولت مقصد دیکتاتوران دولت دارش حکومت سر حکومت دیکتاتور ای اودکب که وقتی که برادرو یک 6 دولت که دیکتاتور باشه با یک اودکب یک برای فوق العاده خودش یک چیز ساختگی او دیکادا میگیم برادرو با گرشتون میخریم با گپ ادبی گفتم گپو برای یا روز مبادا خچون یک گروه تاسیس دادن برای یک گروهی الفای خونخور که وجود نمیگه تو دولت توجیکی نمیگه تو قرقیزی چه دیدستیم ای تاجیکستان با قزاقستان رفتن برادر ای قرقیزستان با قزاقستان روسیه هم روی کرد مقصدی گپ ما برادرایی که گوش میکنن بفهمیدستم مقصدی گپ ما که نه مخدم امروز فهمیدم من نه تو فهمیدگی بدم برادر امریکا نه تو فهمیدگی بدم که من فکرها ندارم یگم از زندگی اونا میفهمم نه که امروز من اودکب فهمیدم که مورم نه تو یک گروه تاسیس داشته یک گروه بوده تاسیس که ما خلق تاجیکان داخل میشیم تاجیکستانی خلق ما هم داخل میشیم و این اودکب در دست دیکتاتورای ظالما مقصد چون برآوردن همینجا دیدن که با حکومت اول ترس دادن با قزاق‌ها دیدن که قزاق‌ها ترس نیست و بعد استعفای حکومت قزاقستان با برادرای بندیت خودش که 5 دولت دیگه با برادر بندیت خودش رو آورد و طلب کرد که یوری بعد یوری دیدیم برادرها 3600 نفر دروغ حسابی کم شد برادرها 3600 نفر ای روسیه 200 نفر ای
тоҷикистон қирғизча рости намедонам, лекин дар бораи тоҷикистон бародарое ки дар қазоқистон қарор дорен беҳуда роӣ кардагӣ нестанд. бародарое ки мухолифе ки мебуроин суҳбат мекунен эҳтиётӣ бошен ки ҳамин рӯз як бародар қаш суҳбат кардем. мақсад овоз нест бародар. در این فکرت روز نیستم برادر عبدالله. این فکرت کم خطا است. از چی جهت برادر؟ نه یعنی که اون عسکر بچه‌ای که روان کردن ارتشی کردن اصلا برای تاجیکا روانه کردن نشدن. اونها تنها دیگر مقصد دارن. اما درباره اودکیبی گفتی، اودکیبی 15 می سال 1992 تشکیل شدگی است. درباره ای که ولی یک چیز دیگه در برادر عبدالله، همین کاری که همین تندیس نظربایف شکستن نظربایف استفاده از وظیفه حقوقی که داشت، همین دیگر یک پیروزی است. از این پیروزی دیگر قزاقستان دیگر شده است. قزاقستان مردم قزاق که خواستن به مقصدشون رسیدن. بله اونهایی که باز تظاهرات دارن باز اودکیبی دیگه چیکار میکنه آخی؟ مردم قزاق هم میکشه از دستش نمیاد. مردم قزاق بدبختیش دمیه که آینده تاجیکستان با این کاری کردگیش همون 200,000 مهاجری که ما در قزاقستان داریم باز در اذیت همون ملتگرای قزاق میشوند. بدبختیش درست. با این نگاه نکرده بله برادرای ما در قزاقستان هم هستند با ایجاچ هم گیم با کار و فعالیت با سودای خودشون مشغوله. بعدی که ممکن خطر بیا گفتم راست ممکن داره ایجا خطر بیا چه خیلی میبینیم هم آسیای مرکزی ان شاء الله که هم چی دولت آسیای مرکزی است خیلی برادرها هوشیار شدگان خیلی برادرها ایخو بدیم خستگیم که دلالتی همین جمع صحبت کردم و دلالتی که از ایخو اومدیم او بازی نکرده یا فکر خودم خیلی خوردیم جبر اومده با برادرها صحبت کردم با برادرها که ایخو بسیار میدونن در این راه دیرتر شدگان بسیارتر هستند پیش ما قدم موندگان و را گوش کردن ایخش دلالت میکنه که ما یا مایده آزاد شدگیم ما یا مایده آزادی خمون ما یا مایده آزادی خمون خبر یافتگیم آزادی خمون ما یا مایده از زندگی که ما باید غلام نباشیم. همین تاجیکستان ده همین چیز برادر هم بحث میکنه اگه برادر قطعی هم مخالفی اگه طرفدار امام علی قطعی بحث میکنه برادر. اما همین روز برادر بحث کردیم یا بخما فهمیدیم که هم مخالف باید هم مخالفایی که با جهت خمو کمی برای مخالف ما میگن. اگر که هر یک برادر ما هر یک تاجیک ما همین شعورناکیش فکرش برادر گپ نفهم یا برگه تکرار که چی گفت برادر؟ مخالف میگه شما برادر مخالف همین به خاطر که نه ما ایش خود میگم برادر به خاطر که ما کمی برای خود مخالف ما میگن. از نگاهی که اگر اینا برادر ما 5 میلیون برادر 6 میلیون برادر که هم آزاد ببره یا برادر دیگه شب بفهمونه یا برگه چی شوه در این طرف بعد این کار به عمل اومدنش وقت 6-7 میلیون با همین راه رفت اوجه امام تپک مخالف میشوه برای که ما 6-7 میلیون زیاد مون. از نگاه قانونی این گپ خطا است برادر. از نگاه قانونی یک حزب میتونه که طرفدار 7 میلیون داشته باشه اما در سر حکومت کدام نفری که حکمرانی مینه او صاحب دولت است مخالف همون که بر ضد همون حکمران است. اگر چیز زیاد هم باشه من تنها میخوام بفهمونید که بدونی که در دیگه جا یعنی چیز همون مخالف به همون انسان گفته میشن که مخالف حکومت کنه. مثلا امروز حزب‌های مخالف در آلمان، حزب‌های مخالف در لهستان، حزب‌های مخالف در آمریکا یا حزب مخالف در آمریکا این به اون معنی نیست که اونها کمن یا زیاد. در حال حاضر مثلا یک حکومت 5 سال حکومت میکنه مردم راضی نیستن نصف مردم زیاد مخالف میشن اما انتظار میشن که او حکومت تمام کنه کارش بعد مخالفین با سر قدرت میآیند. گپ ختم درست برادر. این یک فکر دیگه بعد گپ سر مد اومد برادر. نه قانون دموکراتی قطع زندگی داریم اوزی خلاف قانون دموکراتی همین امام تپک خلاف قانون دموکراتی فعالیت کرده خلاف قانون دموکراتی خلق عذاب داده است خلاف قانون دموکراتی ما مخالف او برادر. او خیلی ها اینام دولت گفتیم گپا خمون ریش میمونی ملا میشه هم خیلی کد مقصد گپا برادر او مخالفه یا ما مخالفیم برادر. این هم سری من فکر این اوزی سر دولت ده امام علی رحمون از ما قانون دموکراتی هم هست دولت دموکراتی زندگی داریم
در دولت دموکراتی همین سر دولت ما چه قانونی که دموکرات دست همین آزادی ما را همین اساسا قانونی ما را آزادی ما را گرفتگی ما را مغلوم موجوده ما مخالفیم او مخالفه که ما راضی ما با دموکراتی دولت ما راضی دولت ما دموکراتی باشه به عمومی باشه او مخالفیم برادر که او خلاف قانون دموکراتی کار کرده سه کار برده سه برادر عزیز خود کلمه مخالف در کانتکست سیاسی به آن مردم گفته می شود که راضی نیستند به همون حکمران. هر نفری که راضی نیست و خود را بر ضد حکمران می نامد او را میگویند مخالف حکومت. مثلا در پارلمان می شود حزب مخالف و حزب حکمران. حزب حکمران وقتی که از بین رفت، وقتی که من سر قدرت آمدم، اگر شما از کار من راضی نباشین شما میشوین مخالف و من میشم حکومت. مثال گفته ایستادم. بهترین این برادرو با دعوت به عمل میورم. هر یک برادری که هر یک برنامه در آنلاین اشتراک میکنن، فکرای خودشون بیان میکنن، قضا میکنن برنامه را، هر یک برادری که از نودونی طرفدار همه امام علی میکنه، طرف ما مخالف امام بعد سخنوی برادر من به خودم قید میکنم که ما مخالف امام علی، ما مخالف حکومتداران نیستیم. حکومت ما هست برادرانی که با فکری خدمت دولت دارن، فکری خدمت خلق دارن. ما مخالف امام علی بودیم. هر یک برادر ما را گوش میکنه. اولا ما باید از اولو، از پدر مادر پرابلم اساسی اوجا با بس فکر کنیم. هر یک برادر پرابلم اساسی ما اوجی مال برادر بربودگی، اوجی اهل اوله خود سیمیه خود اوزاد کده بگیم سیمیه خود که یک گپ میزنی برادر پدر زنگ میزنه قرا چپاب یا مادر زنگ میزنه بچم نکه بچم ایتا بچم اوتا. ما که هر یک تمون هر یک برادر یک دو سه چهار برادر دیگه به غرض ما همین جای سه تاشی یا برادر هر سه برادر که ما یا اوله خمون برادرو اوله خمون بفهمونیم، اوله خمون با یک طرز بفهمونیم که قبول شوند، اشتراک کنند برنامه دا یا فکر آزادی داشته شوند، از حقوق خودشون بفهمند. هر یک اوله خمون در یک اوله خمون 5-6 نفری برادرو اکاد دو درم 5-6 نفری به دور میکنیم برادرو. تشکر. بعد برادرو که بهترین پیشنهاد، اما دیگر برادرو در اینجا هستن اونو را بگذاریم صحبت کنیم. خودت انشالله که همینجا هستی با در آخر صحبت کردن میگیریم. تمام برادر انتظار باشم اینجا. برادری که در واتساپ هستین بفرمایید دوستی عزیز. طرفدار وطن شما آماده باشین. الان صحبت با شما رو میتونم. و علیکم السلام دوستی عزیز. اکا جون چه دو پرسیدنی مامی دینا منبر موجود بود نشید ای اکا ما یکم چنجی باشه. اکا ما آماده با. خوب است انشالله. فکر نکنم که اون گپ شده باشه. اما من راستی نمیدونم که چرا نشده است. و موضوع چیه اکا جون؟ موضوع امروزه ما درباره تحولاتی که در قزاقستان گذشت و دیگر با از این موضوع یک موضوع دیگه زایده شد که اون موضوعی است که در چنین حالت چطور میتونن مردم ما در میدان ها با هم دیگر هم فکر باشن، هم صحبت باشن، خشونت نکنن، غارت نکنن و دو برادر دیگر در اینجا گذاشتیم که با هم دیگر صحبت کنن. ببینیم که سالها گذاشتیم که آیا شما دو مخالفهای گوناگون، آیا شما در یک میدان، در یک چایخانه با همدیگر میتونیم بدون همدیگر لطکوب کردن صحبت کنین؟ اون برادرها گفتن بله. شما درباره تحولاتی که در قزاقستان گذشت چی فکر دارین و مردم ما باید چی بیاموزه؟ خب برادر طرفدار وطن فرمایین. سلام علیکم با کل مردم تاجیکستان. و علیکم السلام. سلام منوچهر کوهستانی. برادر یک سخن گفتنیم همینجا برادرها را میدوزید صحبت شونه. این هم یک اندیشه خیلی بهترینه. مدت شان بته 10 minut 3 minut 4 minut من خودم تماس های تاجیکستان گرفتم. برادر میدونید 2 ساعت شما را جدت کردیم. 2 ساعت برادر از تاجیکستان بنایست که از تاجیکستان به خاطر که مردم از تاجیکستان برادر 2 بار از تاجیکستان نویساندم، 2 بار نام نویساندم، 1 بار فامیل ما نویساندم، 1 بار گنه
тарафдори ватан нависондум. ин ҳамҷа аждад кадесем. ҳам бародарое ки медурованд, раҳмат ба падару модаратон. ман ҳам тарафдори шумоём. максимал 5 минут 10 минут чон бумон. бас шон ҳами сухан кунам. бародари дигара монде уҷа 2 соат намедонам. ӯ асри абдара қапида дига асри абдара сар надодеса намедонам чӣ гуфтеса. ман хостум ҳамиҷа будуром ки дӯсти азиз, ман аз шумо бахшиш мепурсам. зинда бош бародар, зинда бош. ман ҳам худам як шаҳрванди Тоҷикистон ҳастам. ман ҳам худам як шаҳрванди Тоҷикистон. фахр мекунем ки имрӯз бародарои тоҷики мо мафкурашон ҳуи шидагиай. фақат суханои беҳтарин гуфтеса. ман худам бародар худам коркуни давлат будам. 26-10 хизмата буд кардем, омадем контракт 3 сола бастагӣ будем. пас яъни бовар мекунӣ ҳами гапҳои акай Маҳмад Иқбола гӯш мекардам, пеш вақто гӯш мекардам. мегуфтум ира чӣ намераса, ира чӣ бало задагиай. бовар мекунӣ тақиртон мекардам. валлоҳ биллоҳ ба худо тақиртон мекардам. мегум ин мардума чӣ намераса. вақте ки ҳам қасри ватанда, қасри президентиш мегам ҳамҷода шав рӯз меларзидем, ҳамҷода охранник меистодем. валлоҳ биллоҳ ина худовандай болоай. ман агар дурӯғгӯйшам, ман агар чишам, нигоҳ кунен авай программаҳои акай Маҳмад Иқбола нигоҳ кунен. ба худо акай Манучер 1000 бор рост мега, 1000 бор рост мега. баъду чушмам дидагиам, баъду гӯшам шинавидагиам. духтаракои 17 сола, духтаракои 15 сола, духтаракои 16 соларо миёран амунҷа. валя ваёро намедонем издивоҷ мекунам, ваёро намедонем мезанам, ваёро намедонем чӣ кор мекунам. даруни қасри президента, бовар мекунӣ қасри президента дарвозаро ҳуй мекунем. ланкрузеро медуроянд, ҳайс мебуроранд. бовар мекунӣ нони хӯрдан мо намедоданд. аз ҷиҳате ки ман бадахшонӣ ҳастам, бовар ки қатъӣ ман имино қатъӣ ман мардуми тоҷика гуфтеса, мардуми кӯло, мардуми иш мардум ягон кас мо пеши ҳами давлат, пеши ҳами ҳукумат ягон кас мо қадр надорем. худтон агар бидонед, худтон бифаҳмед. аммо меган ки он мардуме ки сумдоре ку гапаш хамез гарам дигарош имина ман мардуми бадахшона гуфтеса, мардуми ҳами акл сахтон нараса бародаро. валло бало ба худо дӯстон медорам. мардуми лақай узбекай, лақай қанғурота ба худо имино қатъӣ худмон кӯи хеле салом алейк ва алейкумассалом мардуми ҳукумат намекунанд. ин аймиён поён қатъимон гам мезанам. бародар ман хостам ки барои ҳами бародарои тоҷик, бародарои ғариби моро гуфтесам, ана вай программаҳои Маҳмад Иқболе ку ана вай хушрӯ гӯш кунанд. ҳамаш фақт қатъӣ гап задесай бародар. ягон ҷои дурӯғаш нест. ҳамаш ҷои рост гуфтеса. ман ба ду чашмон дидагиам. бародар кӯҳистонӣ. шумо хизмат мекарден ва ҳам чизоро медиден. гуфтен ки шуморо нон намедоданд. ман хизмат кардагиам душанбеда 26-10 хизмат кардагиам буд кардагиам. бародар ман худам тайёр кардагиам. технический университет тайёр кардагиам. энергофак электрик инженер. баъд як сола рафтам хонданӣ. то есть астағфируллоҳ хизмат рафтам. баъд хизмат контракт бастагиам. нияти ман ин хел буд ки гуфтам ман дифоъ мекунам ай ватанам ки ман ватанам. то охира ман хазишместим вақте ки дидум ин хели корам, хели духтарон, худам бародар ҳами душанбе даям. ин ҳами дурӯғгӯй нашам тарафои ҳами душанбе даям. ҳози агар то бовар накунед чина ки мардуми апамонай, хоҳармонай қади раҳда мебинишон ку валлоҳ биллоҳ ба худо ку ашкат меа, ашкат меа. ӯ духтари 16 солашам қади раҳдаю аёчам 2 сол калонай, ӯ ҳам қади раҳда мепурсишон шуморо чӣ бало задай? кор нест мега ду гудакам хона дай шир надора, нон надора. баъд як хел чоплусош медура ватан мега обода. ӯ ватана ободиша ӯ куҷора дидеса? ӯ тақир кунам накунам охир бародар ба худо валлоҳи дӯстон медорам. ба номи аллоҳ дӯстон медорам. ҳами чеҳраи мардума ба худо чӣ кардесен? шумо ман бисёр сухан намекунам бародар. ягон хатогӣ боша ай ҳаматон бахшиш. акай Манучер ай худат иминои худат чӣ мекунам? илтимос ҳамин бародарое ки медуроянд ҳамиҷода максимал 10 минут 15 минут шонбате ранги ман инами даруни ажиданияда бисёр мардум шидат кардесанд. дар паноҳи аллоҳ бошен, аллоҳ нигаҳбонтон боша. ай мо соат 00:49 шида
وقتی خوب کنیشید برادر. برادر یک سوال دیگه میپرسم بعد خارج شه. همین گپایی که از همین تحولاتی که در قزاقستان گذشت، آیا مردم ما در همین باره صحبت میکنن با هم دیگر، گپ میزنن؟ چی خیلی همین اینفورماسیون مردم قبول کردن؟ مردم باور میکنی برادر، اینا ما که یگان چی گفتن است، مردم دوم قطعی شیشتگی، ما مردم کلوب قطعی، مردم خر، مردم هویت قطعی کلان شدگیم. انا اونجا شیشتگیم میگه توجدار ما را میگن، توجدار میگه یک توجیک ده خونخور نیست، میگه مردم قزاقی چی خیلی میگه همه طرفش میگه گرفتن نخو، میگه ما نشوام خیلی با خدای پیشنهاد ما هم کدگیم همشون فقط دلیل قطعی برادر منوچهر فقط همین جداد کدیسیم که همین مردم خودمون کای میخیزه که این مردم یا بر بخیزه باور میکنی همین مردم حکومت کو ما دیدم برادر، ما هر روز نگاه کردم اکای محمد اقبال و اکای اشرف و اکای سلمان مردم دعوت میکنم چوپلوسایی که اومده دعوت چو میکنم بچه‌ها میترسن، باور میکنی میترسن گاو زدن. یعنی هم طرفداری حکومت هم میکنن اما هم میترسن، برای نمیدونن که چی گپ میشونه. یعنی نمیدونم برادر، نمیدونن که چی گپ میشه. باور میکنی از قطعی برادر این همین برادرای قطعی خودمون دو کسی دیگه باور که ای کلو بای دهنان، باور که ما خیلی آدم نیستیم که ما بدخشانی مو دیگریش کلوبیا و دیگریش هویت غرمی ما هممون یک توجیکیم بیا بس بدگیست. همین 30 ساله که ناچیستی کردیم، حکومت تاجیکستان ما را خیلی ناچیست کرده. یعنی ما یک برادریم. بعد که منوچهر یک سخنی دیگه گفتنیم دینا بود. امروز ما دیدم مردمی بدخشان همو جای چی کردن یا ویدیو ابرشنی کردن، همو محمد باقر میشناسیش، همه فکت دلیل قطعی گاو زدگی. مقصد گپش که بیا بس بدگیست، بیا هممون میخیزیم. یگان سخن باشد، یگان چی باشد، من بسیار وقت اونها میگیرم. من میدونم موزی من خودم همین درون در ایستادم و آیا گاو زدم باور که هش نسترینم گارینی وایرون شد. میگم یا چی گفتیسن، چی تاری گفتیسن؟ برادر عزیز، حاضر همین حالت حضرت اگر در تاجیکستان یگان میتینگ شه و همین مردم تاجیک میان یا جمع میشون، همین نگاه خودت با خدا نمیدونم برادر منوچهر، ما که ایمینو ما دیگه کس دادویچت کردن نمیتونم، ایمینو ما خودم دادویچت کردن میتونم که ما تیارم، ما برای خلقم تیارم. باور میکنی منوچهر برادر 28 ساله شدم، یگان جا رفتگی نیستم و دیخ کردگی نیستم. غریبی این همی کار بار سلطان کبیر میره و مردم هم میبینی وجود مردم باور که برای یک درجه ترسیدگی نخد ای داخل تاجیکستان نمیترسی گپ میزنی، چون که اون مردم داخل تاجیکستان این خطر ترسیدگی ان که اصلا میترسن گپ بزنن. یک دپیش گپ برادر که در اینجا هستن خواهش میکنم لایک بگذارین، باز پخش بکنین که برنامه ما سخن علم برای همه این سخن علم بشنون و سخن حقیقت هر یک نفر بشنوه. یک برادری که نوشتین از غرم از داخل، دوستی عزیز شما در داخل هستین اما شما نمیشه که بمانم گپ بزنین، به خاطر که شما نتونستون همون نقطه یک نقطه از شما هم نقطه را زیر کنین، بعد میتونین که صحبت کنین. برادر از غرم از داخل شما در واتساپ زنگ بزنین، در واتساپ این برنامه است که اگر واتساپ داشته باشین در واتساپ گپ بزنین، زنگ بزنین، آسان‌تر میشه صحبت. برادر منوچهر تلفنم 4% دیگه موندگی، این سوالی تو ما جواب میتیم موزی خطیم دو برادر دیگه باور میکنی من خودم 18 نده بودم گفتم برادر بس تلفن خودت بدرم یگان جای چیش نیست، خفگی هم کنن خطیم ما ده فرق نداره. برای که من خودم دوشنبه در کلان شدگیم برادر گفتم بیا تلفن خودت بدرم یا دست سخن گپ زنم، ای ما را پگا کراچی میخپم، ما را فلان میکنن، ما را بسمدان میکنن. هست و خیلی برادرها هستن که شیردیل هستن لیکن ترس دارن. ترس های سبب چی دارن؟ این همی خیلی حکومت تاجیکستان این همی خیلی شکستگی مونه به قانون فقط نه اگون فقط نه اگون دلیلش اگون سخن آزاد قطعی گاو زنی میان میبرن تا باور که تیم بولی همون وینکاماتش دیدگی همون با همون میگن که همون سیزوش هم دیدگیم ششم عدلش هم دیدگیم یگان تاش مسلمان نیستن، یگان تاش حکومت تاجیکستان یگان تاش مسلمان نیستن، همش مغولن برادر. مسلمان باشه نخواه پدر دشمن کنن،
نخواه مادر دشمن کنه، نخواه خواهر دشمن کنه. یگان داش رحمت کلان سلامت باش. این خیلی سخن ما تا 28 ساله شدگی قسم خورده‌ام ای حکومت یگان بار دیگه نیستم. کارو چوچه تا دشمن میکنه، جبیا افت دشمن میکنه. آخه اون پدنالت نمیدونه که او دمینزاد او چه داره او تا نداره. برای همین برادر بسیار برادر با خدا گبان تون. تشکر زیاد دوستی عزیز. این برادر ما از داخل تاجیکستان است. دوستایی که باز هم میخوایم وارد برنامه شین، اینا در اینجا من لینک برنامه را گذروندم. برادر فون سلام علیکم منوچهر برادر. و علیکم السلام. تشکر زیاد دوستی عزیز به خاطر باورید و به خاطر کمکت. انشاءالله که چی تجهیزاتی که در مبارزه بگیریم صحبت کنیم با مردم، ثوابش به خودت میرسه. در امان الله باشه. خداوند گفته اون مرد قبولش کنه. برادر دیگر هم که در اینجا هستن، برادر عزیز سلام علیکم. خیلی وقت شد ندیده بودیم شینر. برادر حسن تچیک صدود نومایسه، صدود محکم است. الو اومسته صدود ها اومده است از برادر عزیز. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. منوچهر برادر خوبی؟ و علیکم السلام و رحمت الله. سلام خود رو میرسونیم به تماشابینان. تشکر. این برادر بدخشانی خیلی صحبت‌های خوب کرد، در حقیقتا راست میگه. انشالله به امر پروردگار برادری هیچ وقت غمگین نشه، هیچ وقت دیگه ملچگی نمیشود در وطن. یک کاری میشود که ما هم برادریم. انشالله به امر پروردگار این ظلم میشکنه. این حکومت ظلم این روز نه پگانه یه روز نه یه روز میشکنه. انشالله به امر پروردگار هیچ وقت غمگین نباشیم، هیچ وقت رو افتاده نشیم. انشالله یک تمون 10 تمون هزارمون میبریم، یکی باقی باندهش انشالله راحت میکنه و در آزادی میگرده. برای همین گفتنیم برادرها هیچ وقت غمگین نشین، همش خوب میشه انشالله. این برادرها روز به روز زیاد شده‌اند، روز به روز. اگر 10 تاش اگر رفته سه باشه 100 جای 10 تا 10,000 تا برآمده سه. برادر عزیز حسن تاجیک یا مایده انتظار شد در ریش جانم که یک برادر 20 بار شید زنگ زدید همون را ورداریم خطی خیلی ما همیشه انتظاریم برادر. ما گوش میکنه این انگش میزنیم برادر کی یا تاش او روز زنگ زد نه برداشت بسیار حقارت زیاد کرد. سلام علیکم دوستی عزیز. سلام علیکم اکا سوال زنگ بزنیم نمیشه، زنگ بزنم نمیشه. شما همو چی تونه یوتیوب تونه خاموش کنین اگه بعد صحبت کنین چون که آواز از دو طرف میآید. تمام خاموش کردم اکا. خیلی بفرمایید یک ساعت چی زنگ میزنین، چی گپی مهمی داشتین که میخواستین بگوین دوستی عزیز؟ نه شما برای همه آدمایی که زنی بودم کی و برو مدانمی. خیلی گپ زن آخی چی گپ شو گفتنی بودی؟ من گفتنی بودم که درباره قزاقستان گال دادتون گفتتون که من حوزی و علی شورنه که حوزی انا روسیه تاجیکستان دیگه دولتو در قزاقستان یوردام کار سودیم. نه آخی اونا یوردام کردن در قزاقستان با او خاطر نه قزاق را بکشن یکم دیم که کار ریولوسیا در قزاقستان شید کو شکست کو همین نظربایوف همین دیکتاتور است نظربایوف ای تکایف بقایف ایو ماندنی هم نیست که بخوام خاطر فکر نکنم که ما باید یعنی همون سیستمی که 6 سال دوام داشت همون سیستم شکست تندیسی نظربایوف از بین بردن دیگه باید چیکار شود؟ بله مردم باز تظاهرات دارن. شما سوال داده بسیاری آبا که خودمون باید همه چی عبرت بگیریم. من خیلی بوده کسا بله من چی گفتنی که خودمون با شود نه غزین چیست نه که انا اون
любой магазин, любой جای زده در اومده تلویزور و پلیزور ما امروز در تلویزور دیدم همین چیزایی که تلویزور любой چیز زده وایرال کردن نشود. نه این گپا رو ما با این کارا رو بازدید هستیم. هیچ وقت باید چون این کار نشود دوستی عزیز. هیچ نفر من از این منبر برای هم میگم این روز انقلاب در تاجیکستان اومدنی ای هیچ کد میره که میفوره نمیفوره باید ایره بدون هر یک نفر ایره خوب باید بفهمه. اما من همینجا گفتنیم که دوستای عزیزی که هر روز تاجیکستان میرین ایره خوب باید بدونین که هیچ کس باید دزدی و غری نکنه. هر یک نفر دزدی کرد، هر یک نفر به آدم ظلم کرد، ما با خاطری میخوایم انقلاب کنیم که ظلم از سر مردم برداشته شود، نه به خاطری که باز یک نفر دیگه بیا دزدی کنه. مقصد ما باوری دارم که مردم عزیز ما چنین کاری نخواهند کرد و هر یک نفر هم کرد در پیش قانون جواب میگه و در حکومت آینده ای که بعد انقلاب میآید هر خسارتی که مردم دیدن اون خسارتشو برگردونده میشه و به اون خاطر هیچ کس باید از این چیز نترسه. یعنی هیچ انقلاب دوست عزیز به شمال نمیشه و به اون خاطر یک گپ و نیم گپ میشه و اما وقتی که یک دیکتاتور 30 سال دیکتاتوری میکنه مردم وقتی کم کم آزادی را احساس میکنن باید وقت بگذره که اون مردم به حالت خوب بیاین. همینطور هست یا نه؟ اگر اگه سوال داشته شد سوال جواب چیا؟ نخواهی که سوال زیاد هم برادر عزیز یا برادر هم زیاد هم که همش گپ بزنن. هم برادر در سخن کنم که ممکن باشه. بفرمایید. برادر گفتی همین کرونا شوا شکستن به ترتیبیش مقصد به ترتیبیش بود. برادر در سخن میکنم دنغره به ترتیبی در قزاقستان شدن با برادرها بودن جب برنامه که شوقت جان گوش کردیم تیار کردگی بدن یا اعتراف حکومت برای که با ترس دادن مردم که خستن اینمی گپ میشوه. بعدا در تاجیکستان که اونجا قزاقستان بود برادر در تاجیکستان که برادر کورشید همون مگزین همون چیزی میگوی همون ای اویلا خوی چخمو نزنیم اونجا نه نمیزنیم هیچ که ان شاء الله به ترتیبی نمیکنم به خون ان شاء الله کوش میکنیم به خون به گپ شوه نکیم چیزی همون هسته ای اویلا من پولا کدا گرفتگی هم صحیح شو میشه برادر. همینجوری گپ خوبه این گپ ان شاء الله باز در از گپ شما گرفتم میگم. برادر حسن تاجیک بفرمایید شما که صحبت کنین که مردم زنگ منکر برادر زریات به حد کمی بعد بوندگی را بر وقت نگفتید که اگر گپ بزنید یار کنید زریات کتک ما جای کورد بوندگی ما میگم که 3.4% گپ 5-6% گپ بوندگی تو خیلی بوچیدن شگا میزنیم. این گفتنیم که برادر ان شاء الله حکومت تاجیکستانی میشکنه این روز نه پاگان پالبوم میشکنه کسی میگه که حکومت تا نمیشکنه حکومت قریب شدگه ان شاء الله به امر پروردگار. برادر حسن مردم باید چی بیاموزن از این حالتی که مردم برای آموختنشون یک دیگر فهمی دیدهستن مردم که چخل غم دادهستن دیدهستن که مردم که پدر اپا و خوار مادرای ما را چخل مثال گپ ظلم کردهستن یرا همه خلق وجه فهمیدگه به نام الله گفتهستم که من چر هم خل شدگه که تمام خلق وجه میدونه پروست مردم یک آدم نیست که یک همی اونجا گوگرچوب زن همی گوگرچوب زد بخداد تمام وجه در گرفت برای نمقه مردم فقط نگاه دوره ایگی جای از صدا میبره باید برای مردم جمع کردن مردم اونجا تک تک جمع شدگه پروست یک دیگر فهمی همیجا پروست یک دیگر فهمی بوندگه دیگه همش بوار که تایور خلق تایوره و میترسه که یکی بخیزم خدم توقایم دایی در نظران خلق اتاک خلق همه گتو وای بخدو ایروی ما فهمیده اگه ایروی گپوی که بچو میگن آدمی نیست در تاجیکستان که ندونه که همه چیز میشوه همه تایوره بانو میخدو همه برای که من میبینم ای برادرو میشنو میگن که ای تاجیکستان میان دیگه جو میان برادرو میگن که بخدو همه تایوره کودک سنگ تایوره همه تاجیکستان دا میگه همه گجوی دا میره میگه یک کسی همه کروکش دگن میگه پالبوم دا اوجه گپ است میگه یگون توش نمیگه که همه یا که در بابت مثال گپ اشور حسین شونک در بابت اقبال شونک در بابت یا اون کس نقل نمیکنه میگن این برادرها حق میگن حکومت تاجیکستان واقع میگه که ظلم کردسته میگه در روی ما میگه نه که ظلمی اون میگه تو چنده میگه یه روزه دو روزه میگه ان شاء الله این ظلم میشکنه این ظلم یک کاری کرد که مردم خیال کرد که هیچ را نمیفهمه نه که مردم اونجا با چشمش دیده سه
که در حقیقتا نوعدالتی در وطن، برای که در وطن هیچ حق حقوق خودش گپ زده نمیتونه. وقتی که اگر شهروند که حقوق خودش گپ زد، هیچ وقت ما نمیخیزیم قطعی شما بریم گپ زنیم و قطعی دیگریش گپ زنیم، برای که میدونیم که نوعدالتی به این خاطر میبرویم. اگر که اما که اگر بفهمن که در حقیقتا همه خیلی خیلیش ببری یک ویدیو ابراشن کنه گه برادرو شما در چی تو نمیرسه، یا که ببری اگون دپتاتش یا که اگون کلون نگاش، فقط کی میبره یک جای در که اگون شلاب شخره بیچاره را مجبور میارن سر دورمینده و بیچاره گام میزنه، او گام میزنه او فکر نمیکنه که پاگام بیچاره دام ظلم میشه. وقتی که مثال گفت نه که ما ان شاء الله کدومی که میبره طرف حکومت گام میزنه او با او هیچ کار نداره، نه که او آدمایی که در سر وظیفن و جواب میتن در نزد خلق، در نزد من، در نزد من، در نزد خلق. خلق خلق همه مثال گفت ظلم میکنن، خیلی فیور میکنن که این ظلم فقط در سر خلقه، نه وقتی در سر خشون نمیه. انشالله هیچ وقت ما رو افتاده نیستیم منوچهر، ما درای حقیم. همین حق باشه، ما چی خیلی میگم ناحقه. همین فرد روز قیامت که مردی، همین خداوند دانی مثالیگه میپرسه، نامه عمل تا نامه نیک تا میپرسه. значит باید همیشه درای حق باشی. برای همین ما هیچ وقت نمیگردیم از سخن حق، ما همیشه طرف سخن حق. این مننی ما شخصا نه که تمام یادم میدونه که حق اوخه. اینا منوچهر برادر نیو که سالهای پیش چقدر خلق اقرار میکرد، اگر 50 نفر که میبرومد ای 50 نفر قریب 40 نفرش حقارت میکرد، 10 نفر هموش مثال ناتریال نمیده، نه که اوزی هزارو آدمو یک تا نیم تا میبریم موبایندار که هموانی بیچاره را مجبورش میکنن، یا یگون ظلم کردن یگون سمیهشه مجبور میارنش. همو را نیو کم آدمایی که میزنه با دامو کامنتر مینویسه که برادر ما را مجبور کردگیان. بسیار شما دیدم هم خیلی نه که انشالله این ظلمش کنه، انشالله به امر پروردگار این قریب شدگی. این بیچاره کم نمیدونه چو کنه، نمیدونه که کی خیل چکو کنیم. رای گریز نداره، رای گریز. همین هم چون همشده دوران که کی یگون گم شوه که ببرویم بگریزیم، نه که با گریختن نمیرسه. من چون برادر انشالله به امر پروردگار یک حکومتی هایی که هست در سر وظیفه ما هم در نظر ندارم، همو گناهگاراش. بله برادر از پرویز وطن نوشتین، دوست عزیز خواهش میکنم که شما همون یک نقطه از در همون جا همون را در زیر کنین، بعد میتونین داخل شین. برادر که وطن نوشتین، شما در اینجا چیزی را خطا کردگین که در استودیو هستین اما صحبت کردن نمیتونین. من شما رو نمیتونم در استودیو داخل کنم. به همون خاطر برادر حسن تاجیک گپت 100% درست است. امروز مردم ما آماده هست. بله فکر میکنم که باز هم بیشتر فهماندهی کنیم، باز هم بیشتر همین نسل جوان ما خوبتر بفهمه که مثلا در اونجا قومگرایی نشود، محلگرایی نشود، دیگر ملت ها اذیت نشوند. و ما حتی راضی هستیم که همون مردم حتی همون روزهایی که گریخته رفتن از تاجیکستان همونو برگردن بیان. تاجیکستان خانه هر یک نفری است که در اونجا تولد شده است و برای آینده و سیاسی ساختن مردم ما باید کوشش کنیم. برادر حسن منوچهر برادر میفهمم انشالله ملچگی نمیشه، مردم اونجا نمیخواد دیگه ملچگی را. منوچهر من سالهای پیش ها در حقیقتا بود که مثال گم ملچگی میشده حق نه که دنی من باورگی دارم، باورگی کامل دارم، نیست ملچگی. منوچهر برادر نیست، در حقیقتا نیست همین چیزا. اوزی فقط مردم سیر کردگی همین زندگیش سیر کردگی چیکار کنن، فقط نگاه دارن. همین خلق تیاره، نه که خلق ها زیران در دلش کم نیم ترس داره. انشالله همین یک مپد دو مپد یک خلق ترس گم میشه. بله ایرا اولی نفهمیده استن، اولی خوب درک کردگی نیستن، لیکن یعنی مردم فهمیدگی فکر دارن که در حقیقتا نه که انشالله مردم اونجا میفهمه که دیگه سالهای جنگی پیش بود و خیلی نمیشه و هیچ وقت باورگی دارم. این همین قزاقستان هم مردم خودش بفهمه که قزاقستان هم قکت کرد کی مرد همونجا، هیچ که نمورد. همه 5-6 نفری که مرد او همو حکومتی ها خشون بدن، نه که خلق سرشون کرد نگاه که
داکی گجا قبیدنشون همون بله بله ایگو همون یاروقاشون سپردن. بله همون حکومتی ها حتی همون نفرایی که یاروق در دست گرفتن جنگ کردن همونا رو هم همون پروکاسیای خودی همون نظربایوف همون کلانوش بود که مردم به همین حالت بیارن اودیکیبر را بدرن. اما اکثر مردم میگن سیاستمدارا که همین در آوردن اودیکیبر هم در قزاقستان اصلا خطای بزرگ روسیه است. یعنی اوکراین همسایه روسیه را بد میبینه، امروز قزاقستان نوبت قزاقستان است. یعنی واقعا هیچ وقت فکر نکنین که رحمانوف اودیکیبر میتونه که حفاظت کنه، در این فکر نباشین. تشکر برادر حسن. در اینجا یک نفر از در واتساپ انتظار است صحبتش ما را خیلی گوش کرد. الو منوچر برادرو لایکو را بگذارین. این لایکو برادر یا برادرو زیاد شده و نه یگون فکر نکنین که برادر منوچر ای لایکو موسوم کار میکنه. نه برادر، این لایک یک چیزی هسته که برادرای دیگر را بیدار کردن است. یگون چیز دیگه در فایده نیستم. لایک تابون بعد اگه برنامه تمام شد با میتون لایک تا بگیری برادر. این یگون کس نترسین که مثال دیگه میقپمون برادر این لایک اترا کی میقپد؟ لایک همه در وطن در جایی هست لایک تابون برم برامدی بگیری شوخی تمام یگون جو قیمتی نداره. نه که برادر این لایک یک چیزی هسته که برادرها را زیاد چیدن صفی ما و شما زیاد چیدن برادر. هیچ وقت نترسین برادر. ترس ایدیل گم کنین. این ترس یک چیزی هسته که باور که اگر 100 سال اگر هم خیلی ترس اگر دادی داشته باشه بی بزرگ که نوسای تعذب میکشه. ای دا بعد عذاب میکشه. ولی ما خوبه نمی دانی مامن دامی حکومتی نمی از حکومتی تاجیکستان دا ما دانی مامن خوبه موزی بالی منیم. نه که با نوسای تر رفتن باور که رب میشوان که او را خدا اعلانش میکنن. اعوذ بالله میشو اگر هم خیلی اگر برو اگر نکی اوجه ما بیدار شدگیم، فرزندای ما بیدار شدگه، پدرای ما بیدار نشده باشن اگر فرزنداش بیدار شدگه. برای همین انشالله ما بیدار شدگیم، فرزندای ما هم بیدار میشوه. هیچ وقت باورگی دارم فرزندای ما چقدر که ظلمی هست در سر ما مثال که ما حقیقمون گپ زدن نمیتونیم، حقوق نداریم. ما باورگی کامل دارم که انشالله حکومتی که نو که اومد در تاجیکستان فرزندای ما چه خیلی فورش هم خیلی حقیقشون دفاع میکنن. حق میگن نو حق. در پناه الو منوشر خدا نگاه داره. تشکر زیاد دوستی عزیز. خدا نگهدارت باشه. تشکر که داخل شدین. خدا نگهدارت باشه. در اینجا برادرایی که دیگری که در استودیو هستین کمک انتظار باشین. من یک زنگ تلفنی داریم در واتساپ با این برادر صحبت میکنیم چون خیلی میشد انتظار است. بعد دیگر نفرانی که نامتون در استودیو میبینین میتونین که داخل شین. دوستی عزیز در واتساپ بفرمایین شما وقتونه که صحبت کنین. السلام علیکم آقای منوچهر. ما بهادر مکه. و علیکم السلام بهادر جان. خوبین برادر بهادر؟ سلامتین؟ خدا را شکر. میشانه که در این استودیو چند باره میگم بدرم واقعا نمیتونم یا ما را زبرکیاف کنم اون دکم چیزی بالای که واقعا نتونستم. چخیل نتونستی؟ نامو چی نوشتگی بود؟ بهادر جان سلامتی؟ زندگیات خوبن؟ راستی کم وقت تشویش دبدیم. نه 100% مکه اکا جان نگاه کدام ما همی اگه گفتنیم که امروز دیدی که همی چیزای شهرمردای قزاقستان همشون تونستن قرغز قزاق تونستن. ما قرغز قزاق چی کمی داریم مکه؟ ما امروز ما نمیخوایم در وطن ما جمع شیم. ما تو سربازای وطن کارگرای ارگان وطن هم میگن که برادرو شما دربر ما باشین، ما لوبای دزده ما خودمون چپدردان میکنیم. همین شما دربر ما باشین برادرو. شما برادرای ما این کارگرای ارگان سربازای وطن اینا ما میخوایم همین دزده کار برداریم که همین دزده نمونیم بگریزه بروا. اگر این بگریزه بروا که این مهاجری که در مهاجرت عذاب کشیدن، این آدمایی که در این کرمه با ظلم و ظالم کشته شده ایده سمی دیکتاتوری نامرد، این شهرمردای کلابی که در این استادیوم بودن بچه‌هاشون کشتن. در این استادیوم برای یه رستم نرکوان چندین شهرمردای کلاب بودن در این کرمه کشتن. امروز اگر ما این نامرد نخپیم بود اما این چیزای ما نمو شهیدای ما اونجا ما را نمیبخشند برادر. امروز باید ما بخیزیم. امروز وقت ساعت چومگه توکای ما بترسیم یک ذاتی دز یک ذاتی نامرد. اکا جان من میگم که من نسبت ملت میگم مایده چیزی چی ندارم. من توکا میخوام که ملت ما یک
یک چیزی باشه که دیگه یگان کس در مولاش تایید نکنه، ظلم ظالم نکنه. امروز خدا را شکر من در این تاجیکستان در کردار ارگان میگن که بودو برادر میگه همین نامرد که در امیر اگر خدایی که خلق خیزه ببینه که ما دبر کیم، ما دبر خلق میگه زن ایرا زن مردم که میگه این میگه همه معلومه که تاجیکستان عزیزی توکای ما میگه دبری میستیم. ما میگه امروز میگه بخیزیم رنگ حاجی علی ما رنگ دیگه شورما را میزنن استاتیو نامعلوم میکشن. ما میگه امروز که خلق خیزه نگاه کنه خلق ما دبر کی میشه. این همین چیزا کردار ارگان دبر ما برادران فکر نکن که کردار ارگان همش های پشتی همین یک ذات نجس یک ذات نامرده. امروز باید ما بخیزیم یاد چیزمون تظاهرات نشون بدیم نگاه کنیم که ای پشتی کی میشه. اون وقت میبینیم که ما توقع خواهش ما همین سربازا وطن کردار ارگان تماج دیگر همین نامرده نمونیم بگریزه رنگ نایی نور سلطان مشگره کو هایکالش که چپا دردون که خواستم قپن گریخ نه که می قپن میورن او را ای کورا جنایت هایی که 30 سال در سر خلق برادرات قضا کرد این چیز همه اتلیتش میتن نه که امروز ما درد میکنه چی به ملت ما خواه خیلی خوش انشالله خوب نیستک میخیزه بیاین همین ما بگیم که میخیزه انگه که برادر عزیز ما ملت شکستگی نه همه طرف بهادر جان باور کنی نکنی کو با خدا برات میگم که اگر همین خدمالی فکر میکنم من در همین شهر قرار دارم کو در همین شهر قرار دارم یک برادر تاجیک یک برادر دیگر ملت گفته است که منو چری کوهستانی در همینجا زندگی میکنه. میدونی چی نمره من یک برادر در همینجا زندگی میکنه تاجیک نمره ما گرفت نوشت نگاه کرده است در صورت شناخته است این منو چری کوهستانی طرف من برادر ما از خودت میترسم نمره رو محکم کرده گم شید. یا اصلا من یگان جوابش ندادم. یعنی من در همین شهری که هستم برادر عزیز والله زیاده از 10 تاجیک است به خاطری که من مخالف دولتم میترسن بیان خطی من سلام کنن. اگر ما دل سردی کنیم بگیم این ملت همش بدبخت ایکو نمیشوه. نگاه که مثالت میگم به خدا در همین اروپا در همین جا اومدن کار میکنن زندگی میکنن که میترسن خطی برادر تاجیکشو سلام کنن. میدونم اما میدونم که اینمی 6 نفر اگر بیناموس باشن که باز هم مردم ما بناموس داره. شاید اونها در روسیه باشن شاید در بدترین حالت باشن اما بناموس میگن که هر بیشه گمان مبر که خالیست شاید که ملت تاجیک نهفته باشد به همون خاطر یا که یک شعری از ملت تاجیک نهفته باشد کم دیگه کم شعره. اما دوستی که در واتساپ زنگ میزنید ما به شما زنگ میزنیم انتظار باشین برادر من تو امی خدایی که امی روز ساعت شومگی ای دیکتاتور اوج قریب اومگی ای ما ای خدای خودو میدارم من تو که به خداوند تکیه دارم با یگان چیز نه یک شخص اون یوزیا میتاکا ما ساعت چمتون نفش شما بیاین به حضور بهادر جان شما بیاین من تلفن نگاه میگیرم از برادرها باز شما بیاین. الو اصلا نگاه پدر جان میبخشی که تلفن دمش ندازوین کردم در باید کمتر چی میکنم که دیگه از وین نتونم اکا جان امروز کو من در درن استرویکا کار میکنم 20 گرادوس خمکی در اکا جان با والله قسم یا اوجه پدیمات شو زکروی کاروچی اکا جان نگاه کدر من امروز در استرویکا کار میکنم بچه‌ای که کارگرای ارگان دوداروشون خاتمه کار میکنن همین که من سینما میکنم عذابی وره و چیزای عذابی خدمت عذابی وره میگه کجان همین چیزای منقل تا که کای ما را کار سر میکنه. من گفتم تو جان تو دنای برن 20 گراد خمکی عذاب دای تو اولیم اکا میگو ما این منخشتر ما با همین کارگرای ارگان برادرو دودارو شما یادم 6 تبورو شما درباره ما کار میکنن میترسن که چهره روشون در روی کامera بغاتا امروز من میگم که شما یا فکر کنین که برادرای شما در جا عذاب دارن ای هر خانه یعنی کام کارگر ارگان سربازی وطن ای هر خانه شما یک تا دو تا اکاو دو درو شما دارن یا کار میکنن من را بیش نخد من خشتبارم در درن ارگان کار میکنم تو کیا من خشتبارم بگم من جانی ما در خطر جانی ملت ما در خطر عذاب
مشقت کار میکنن سومشان نمیتن توکای ما میترسیم اونجا ما داونا مردگیم اگر برادر ما را ترس بتین که شما را ما میکشیم شما را فلان میکنن یا دیکتاتوری ما اونجا فکر کنیم که ما داونا مردگیم برای شما امروز ما جانمون در عذاب میمونه کار میکنیم یا تنگای ناچیز روی میکنیم تاجیکستان ما را تا که اکونومیکش بالا بخیزه و یا میگیرن پورچا میکنن جیپ مرسدس سواری و قصر قلعه و یا را یادو بقپن مرا میفورن کارگرای ارگان یا را بقپن به هر نمو چیزی ماشینی گرفتگیش چیزی گرفتگیش باید جواب بده باید همه ایده جواب بده تمام تا که چیز من میاد یکی من حالی هم میگم که باوری دارم که سربازای وطن کارگرای ارگان ننگ ناموس دارن امروز در بر خلق میسنه رنگ قزاقستان 40 ملیسیاشون آمدن در پیش خلقشان ایستادن کو واینیاشون آمدن ایستادن مرا میفورم ملت مرا کارگرای ارگان هم تری اوجه وستیچات کنه که ما در بر شمایم خلق در بر یاد دز نه در بر یاد تجاوزکار نه خداوند گبان باشکای منچه تشکر زیاد تشکر همه ملت مرا سربلند کنه امید تشکر زیاد تشکر زیاد دوستی عزیز ممنون تشکر که در اومدی خوشحال شدم صدا شنیدم بهادر جان خوشحال شدم برادر بهادر از صدا شنیدم واقعا مبارزی حقیقی برادر بهادر خداوند نگهدارش باشه در اینجا برادر مجنون شما داخل بشین بعد عمر جان است بعد غیرت بعد سلام علیکم برادر منوچهر کوهستانی سلام مخالفان به همه سلام تمام بینندگان آواز صدام خوب است بله بله صدای شما خوب است مجنون فرمایید گپ زنید برادر ما آواز یمو برادر طاهر تاجیک بود حسن تاجیک بود یک گپی کمتر غلط هم گفت بگیم بای میکنیم همین گپی غلطش همی که او کسانی که میگم میبروین ما و یارا هیچی نمیگیم کسانی که حاضی میبروین همیجا دفاع میکنن اولین شخصی که در آوازت نیست برادر اولین شخصی که در نزد در واتساپ صحبت دارم شما صحبت کنید اولین شخصی که در نزد ملت روسیا میشود انا همین شخصانی که با چهره آشکار برآمد میکنن اولین همین شخصا اولین همین انسانا شرمنده همین ملت میشوند اولین همین کسا میشوند برادر خطا میکنی که میگی ایو مجبور هستن نیستن شرمنده ملت اولین همین کسا میشوند بعد با برادر جان گپ زن برادر مجنون شما صحبت کنید من شما را شنیده ایستادم من تنها در واتساپ صحبت دارم با یک برادر مبارز که اونم باید صحبت کنه برادر بفرمایید برادر مجنون بفرمایید گپ زنید خب برادر مجنون در اینجا نیستند برادر که در واتساپ هستین سلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان بفرمایید برادر من همینجا دارم برادر مجنون خیلی انتظار باشه نگنی برادر منوچهر کوهستانی خوب هستین بخیر هستین ان شاء الله تشکر دوستی از شما پرسیم شما خوب هستین سلامت هستین الحمدلله ما خوب اگر اجازه باشه یک دو سخن بگیم برای همین ملت و برای این حکومت بی‌شرف بله دوستی عزیز فرمایید اولا سلام با مردم تماشابین و مردم عزیز تاجیکستان و از همین مردم عزیز تاجیکستان یک خواهش داریم که یعنی بینین که شما در قرقیزستان چند مرتبه یعنی پیروی شید به خاطر که ناعدالتی ها زیاد بود شیطنت ها خیلی زیاد بود چند مرتبه یعنی پرزیدنتشون عوض کردن این همین 2-3 روز پیش در قزاقستان هم همچنین به خاطر چی تنها به خاطر یک قیمت‌شوی گاز که همه جهان میدونه که به خاطر قیمت‌شوی گاز ما 30 سال میشه در تای ظلم ظالمی یک بدبخت یک خانواده هستیم هنوز هم یک کس صدا بلند نکرد مگر مردم برادرای پامیر ما امروز مردم پامیر فکر میکنن که تنها ان شاء الله اونها تنها نیستن همه مخالفین و همه تاجیکستان همراه بدخشان هستن ان شاء الله دستگیری میکنند و مردمی که فکر میکنن که اگر همین مخالفین سر قدرت بیا و بدخشان و کلابی و حصار جدا بشن ان شاء الله این خیلی نیست و همه ما یک جا متحد هستیم از ملت عزیز خود خواهش میکنیم که برادران مردم برای یک گاز یک سوزشواری میخزن حق طلب میکنن میتینگ میکنن حکومت یعنی با قوم میخزونن شما مردم ناله دهنتون میگیرن ای دهنتون یگان
آواز بلند نمیکنین تنها و جز 4-5 تا مخالف 4-5 تا مهاجری که در روسیه هستن بیاین همه کسا یک مشیم یک دست شیم جوان مردونه بیایم در میدان ها بریزیم به هیچ همین حکومت ظالم به خاطر همین یک فرزند نرکمانش که یک دختری برهش یک برکی مردم زندان کرده است هر روز کشته ایستاده است خب که برآمدیم در میدان به خاطر حقمون به خاطر وطنمون به خاطر آینده فرزندان ما اگر برآمدیم در میدان زدن ما شهید میشیم ان شاء الله در این وضعیت یعنی هر کی در میدان باشه شهید میشه و از اونی که چیم در بستر خواب میکشن یا که در زندان ها با زهر و با لط و کوب و شکنجه میکشن مردونوار برایم در همین میدان به خاطر آزادی به خاطر یعنی آینده هم خودمون هم فرزندان و هم نسل های آیندهمون این ان شاء الله اجر داره و در تاریخ هم نوشته میشن نام مردمی که شهید شدگی ان شاء الله فکر میکنم همین اگر کار را انجام بدیم خیلی خوبتر میشد اگه که خاموش نیستیم در خونه ها میشینیم و همه عذاب باز هم زیاد میشه و آمدن میگیره و به حکومت این ظالم یک چیز گفتنی هست که ای رحمان فی بدبخت و حکومت دارانش یتیم گفت شما فکر نکنید این حیله و نیرنگ هایی که در مصر گذشت از زمان حسن مبارک وقتی که انقلاب کردن نظامی ها را فرمه های شهروندی پشوندن برآوردن مردم را لط و کوب کردن سنگسار کردن فکر نکنید این حیله و شیطانی شما در تاجیکستان میگذره در بالای ملت خود چون ما مردم ما تجربه دیده است این ظلمت دیدگیه و این شیطانی‌ها که در قزاقستان گذشت که همه ویرانکاری و خرابکاری و به خاطر پا دادن حکومت آتش بکشه واسه مردمش شما امیدوار نباشین که این حیله ها و نیرنگاتون هم میگذره در تاجیکستان ان شاء الله ما مردمی با صبرن مردمی با فرهنگن هیچگاه به ایش یعنی دزدی و غارت و یک جور خرابکاری راه نمیتن ان شاء الله مردم ما میبروین و هر حکومت از طرف حکومت هر تیره که به سوی مردم خالی میشه و یا اینکه یک خون یک شهروند در ریزنده میشه ان شاء الله یعنی بسیار جزا و مجازات سخت میبینه به همین خاطر شما به امید این شیطانیاتون نشین ان شاء الله این انقلاب نزدیکه و هر حکومتی که اگر منتظر باشه که به سوی مردم خودش یعنی تیر خالی بکنه پس وای بر حالش از حال این خانواده بدتر خواهد شد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تشکر زیاد دوستی عزیز، ممنون که در برنامه اشتراک کردین. واقعا برادر عزیز بهترین صحبت ها کردن، صحبت های شنیدنی. همین طور هست امروز حکومتی ها یا اینکه در قزاقستان کوشش کردن که همون نفرانی که دزدی کردن، همون نفرانی که در دست عراق گرفتن از طرف حکومت ساخته شدن که اودکیبه را داخل کنن. اما ما مردم یک بار تجربه که اگه این چیزا رو میدونیم و این خیالاتون ان شاء الله به گور میبرین. برادر مجنون فرما گپ زنین برادر، شما صحبت دارین؟ خب گفتم سلامت باشین، خدا نگهبانتون باشه، زنده باشین، همیشه در افیرها یعنی زیادتر ببینیم تا که ما از همین حقیقت زیادتر آشنا بشیم به حقیقت و همه سیر اسرار این ظالم، این دزد 30 ساله، این خوگی 30 ساله رو آشکار کنیم. سلامت باشید. تشکر. به شما نیز ما نیاز داریم دوستی عزیز، به چنین اشخاصی که آزاد میتونن صحبت کنن، آزاد میتونن فکر اندیشه خود بگوین. ممنون از این صحبت و ان شاء الله در برنامه‌های دیگه نیز شما باشین صحبت کنیم، همدیگر فهمی داشته باشیم. ان شاء الله سلامت باشین. خدا نگهبان تمام بینندگان و تشکر زیاد برای شنیدن سخن‌های ما. ممنون، خوش آمدید. خدا نگهدار شما باشد. برادر مجنون گپ شما را قطع کردیم، مجنون فرمایید بخشش. برادر اگه سوالا از خودتون سر میکنیم، گفت دیگه خیلی بود دیگه نپراولین را گرفتیم. همین از انقلاب تاجیکستان، همین مردم تاجیک پراکنده از وطن بیرون با همین با فکر شما چی باید کنیم؟ همین یکم بلیجایش وریم با یکم گپ هست، مثال مردم آهسته آهسته بر بگردد. همین یکم برنامه، یکم پلان، یکم استراتژی دارید؟ همین شما همین چی هست؟ همین گپ دارید جواب میدادی میره؟ برادر جان عزیز خدمت شخصی میپرسی؟ نه همین عموما با مخالفا شخصا با خود مثال نه از نوع همه مخالفا که صحبت کردن نمیتونم دوستی عزیز. دیگه نفرها چی میگن؟ دیگه مخالفا چی میگن؟ چی شنیدی از دیگه برادرها؟
من میخوام اینه شما را بفهم مازر یکون باره شما را هم سوال دادستم. برادر عزیز، اولش که ما سال 2014 یاد داشته باشی اعلان کرده بودیم که انقلاب میکنیم، میتینگ میکنیم، یاد داری به فکرم نه؟ برادر من شما را یاد ندارم، من همین گروه 24 را یاد دارم، همین وای حزب نهضت اسلام یا وقت وای کرده بود، همیا به خاطرم هست. سهراب ظفر سال 2000 خدا دروغ نکنه. بله عمر علی قوات در پیش کرمل وای کرده بود، اعلان کرده بود. وای دارم با خبرم. اما این کار ناموفقیت ها داشت، به همون خاطر انقلاب یک چیزی هست برادر عزیز که او را نه برنامه‌ش میگوین نه نومشه. اگر احساس میکنی که اینا چرا که در کشور همسایه یک بار بدون گپ خبر سر شید، تاجیکستان هم نمیتونه جز این نباشه. و همون خاطر در این سوالات من راستکی جوابت نمیگم، اما منطقاً برات میگم که این کار در قزاقستان که 30 سال دیکتاتوری است، ما که از کمک بیشتر مبارزه را سر کردیم. این در یک جمع میشیده است، اینا یلباسیش میگفتن یلبچیش میگفتن، اونقدر نمیفهمم. پیشوای ملت خچه گرفته بود، تندیسش شکستن، از بینش بردن. به همون خاطر اینمی حالت زندگی مردم ما را بگی برابر که به حالت زندگی مردم قزاقستان. مردم قزاقستان 20 برابر زندگیش و تاجیکستان خوب است و حال در حالت حاضر هم خوبتر است و بود. در تاجیکستان نگاه که حالت بچه اومده رسیده شده است. در سوال دیگرت که مردم ما در هر کجا تقسیم هستند، بله خیلی سوال خوب برادر عزیز. همه مخالفین هم نمیتونن داخل کشور باشن، اما همین را 100% باوری داشته باش که مردم تاجیک ما کادرهای بهترین، کادرهایی که میتونن مردم پیش برن در دنیای تاجیکستان هستن و رو نمیشه که نامبر کنیم. در این چیزا هیچ شک نکن برادر عزیز. احساس میکنی که یگون گپ هست، یگون گپ میشوه، همون روگزک تبگی و ایستا طرف وطن هم وطن هم میبینی، یگون گپ هم نشد، هیچ گناه نداره، توریستی نمیره و خونه مادرت میره. من برادر سیم باره هم خیلی اویستا میرم، با میام همین باور کن میام همجا ثواب میگیری، 3 بار ثواب میگیری. خودت با مبارزین اخلاص داری و به هدف. من برادر عزیز من به هدف هدف باشه 3 بار 4 بار چه بار هدف. آدم به خاطری که یک خونه بگیره، هدفش همین در زندگی میویه 15 سال روزی که در سرش ظلم کنه، غلامی کنه، عذاب و اذیت بکشه. همه خیلی هست یا نه؟ بله برادر بله. برای هدف 2 بار تاجیکستان رفته اومده، اگر 3-4 بار هم برای بیای که این به فایده اخته برادر عزیز. من همیشه اگر واقعا هدفی باشی، یعنی ما یک چیز هدف داریم. بعضی در همه جا بعضی نفرا میگن که ما به همین یک برادر در همین جا اومد گفت که ما به همین مخالفین اخلاص کردیم. من میگم که برادرها شما به هدف اخلاص کنین، تنها به هدف اخلاص کنین. همین هدف در اخلاص داری برادر عزیز. یک سوال انت راستکیت بپرسم، این به همین هدف اخلاص داری؟ در همین چند باری که رفتی اومدی چند کیلو کتاب انقلابی یا اینکه سیاسی خوندی؟ اندرو کراست برادر گرامی من در همین هدفم آزاد جواب بده، خیلی آزاد باشی. هیچ کس بله برادر من نخوندم نه البیس خیلی یکو کتاب نخوندی، این رفتین این برادرها در خارجه، یعنی برابرش در انترپول میت کاون مده همه جا، در همین خارجه هم آروم زندگی نمونه. همین رفت در همون انقلاب و در همون میتینگ که یک نفر باید پیشبرد خود باشی. این اگر مثلا واقعا امید یعنی اخلاص به هدف داشته باشی، پس خدا آماده که یعنی خدا شاید که انتظار همون باشه که تو آماده شای. همون روز آماده شدی، همون روز مثلا یک نگاه بکن مثلا درباره چه گیوارا بخون، درباره انقلابایی که در مصر شد، انقلابایی که در فرانسه شد، چه دیکتاتور در قد بازار دستاش هم خیلی بستن میبردنش قد بازار، این طرف اون طرف می آوردنش. مثلا ده این بارها بخون، شاید که در همون انقلاب، شاید که در همون تظاهرات رهبری هم تظاهرات تو باشی که بدونی که چیکار میکنی. و همون خاطر یعنی من نمیگم که خودت نگفتی که ناراحتی که 3 بار شد میرای میای، خیلی میرای میای ماشاءالله پدر مادر تا میبینی اخلاص به وطنت زیاد میشه. من فکر میکنم چنین برادرای مبارز رفتن اومدنشو خیلی مهم است. بفرمایید. بله برادر من یک چیز گفتن نمونه،
ما چندین بار در مبارزه ما خودم لیچنا ما خودم مبارزه بردگیم در همین وطن من نگاه میکنم گرد اکروژه شما مردم تاجیک باور کنید برادر رنگ یک هیکل ده همه تماشابین ده خیلی که در یک سیرک میریکو همون خیلی یگان کس از حق یک برادر یا از حق یک خواهر دیگر دفاع کردن نمیخواهد این نمیکند مردم تاجیک ما در تبا همین خیلی ما الحمدلله مسلمان میگیم در مسلمانی در وجود مردم تاجیک نمانده برادر باور کنید ما چندین بار من خودم میگم که در همین سیتواسیون غلطی دارم من همین گپای بلند بعد کارکنای ارگان گپی حق آشکار کردم مردم همه میگریزن به خدا من نمیفهمم وقتی که میگریزن چی میگن میگن که ما گوشت بس خوردیم یا چی میگن نه مردم میگن مردم وقتی ما کشوکش میکنم ما قطعی نچالی که ملیسا کشوکش کردیم برادر قطعی نچالی گایی کشوکش کردیم قطعی پراکرومووینی پراکرور کشوکش کردیم برادر خودم شخصا لیچنا با نام خدا کو میگه که برا کجای تا گپ میزنی گپ زن میگه اینجا واقع چغیر نکن میگه اینم خیلی عطفت شمیه میگه صغیره ما برنامه اینا برنامه ذاتی پروردگاری که هست کرده ما همین خیلی رازبار کردگیم داجه مرا اوس قپیدایی که مرا قپیدن نتونستم مرا می قپیدن که ما گرفتگیم پیشکام گرفتگیم ماشین پرتوفته گرفتگیم و الله قسم گراجدانس را آدم روی کرده قپیده تونستگی نیستن همین خیلی تحقیر کردگیم مردم میگم مردم یاردم کنید میگم مردم نمی رنگ یک بود وره همین خیلی همه نگاه کرده و که بوده هیچ گپ نیست ده مردم دیگه همین خیلی عقلش فکرونی مردم همین خیلی ایمانی مردم همین خیلی رفتگی که باور کن مثل یک حیوان ده حیوانه که بچهش چقش با سر یک زوری میکنه این مردمی تاجیک من نمیفهمم با گرختی نقپیدن نه برادر گرفتم نقپیدن من گفتم میرم ژورنالیست نقپیدن کیرا چخه بفهمم نقپیدن والله قسم قپیدن نتونستم قسم به ذات پروردگار سلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته امی اکر گپوش گوش کردستم کینو ایندیس کی نقل کردستم میگه تاجیکی خیلی برادر تاجیک چشم شویا ما همین قدر خودمون هم خیلی مونا بگیم تاجیکی خیلی ما پیش نمیریم برادر گرامی برادر تی یگون تاگی نه یگون کار کردگی تو آدمی با سواد میدروی اول سلام علیکم برادرو میگه تو در اومدی من سلام دادم برادر تو خود گوش نکردی زنشی من سلام دادم تو در اومدی اون برادری که با ویدیو گپ زدک برادری ما تو را گفته سی که یکم تو جواب میگوی آخی چی جواب میگو وای نگفتم تو جواب من گفتم خطا میکنی برادر تو اول گوش کن نه آخی همون چی خطا کرده خطاگی وای همه یکی میگه برادرایی که امروز میبروین ویا مجبورن گرچنده که مجبور باشن در نزد این ملت جواب میگن فهمیدی برادر یگون کس مجبور نیست این ما یکمش مجبور نیستم این ما مجبور نیستم برادر تو نفهمیدی که گپ درباره چیه او برادر گفت که شخصایی که میبرورن دفاع ای حکومت میکنن و یا مجبورن ما جواب ما به همون برادر که وای مجبورم که باشه جواب شمیتیم ای برادر والله بیلو همون برادر راست میگه همین یک خشمه برن کو آدم بزدن بز نمیشوه این ایود نبرو آدم بزدن بز نمیشوه در سر تا دوبینکر ابیش کنن بز نمیشه یا تو کوید میمونه او گودکی 5 ساله داری کو ان همون گودک تمیورن میگه از این همجا اینم خیلیش میکنه ان همی تو بز ایمو میشه دیگه بیچوره برای هم گودکی 5 ساله شیده همون بز میشوه میگن آدم یا آدم گناه شقا پید کو باید همون آدم چی نکنن این همه تیره نمیدونم تو کینو ایندیس کی نقل کردستی خیلی اکیر الله میدونه که برادر او فکری تا همو خیل او میننی با میننی تا همه خیلی گرختی با خونت نرفتی یا نیفتی یا من با خونت نرفتم من با خونت ای برادر من نگفتم با خونت من گرختم گفتم مرا کپیدن نتونستم من گرفتم مرا کپیدن نتونستم من نگفتم با خونت که باید خدمت میکنی ای برادر اینجا برنامه مخالفه کو گپای چی گفتن در کار نیست ما فقط
ما مردم تاجیک بگیم که برادرو بخیزین رنگ قرقیزستان انشالله این انتقلاب چی آسان است با ترکی بیو پگاش دا بخیزین بریم اینا این چیزا فقط اجداد میکنه همه قزاقستان ها بی چند سال تنجی امونی بود برای یک گاز شده همین مردمش خیست انشالله تاجیکستان دم همه خیمه خیزیم این پروستا توقت کردن در کورا این خیلی تو بروی شب میخونی کو این هم کس میریم ای پشتی تو میگیرم میبرم برادر هیچ که شب نخواهد تو خوشنو گوش کن من میگم مردم چخه بیدار کنه مردم همه به عقل شده گه مردم به عقل نشده مردم چشمشوی شده انشالله یا نصیب اینای منوچهر کوهستانی حسین اشور و محمد اقبال اینای برادرها کو همه را چشموی کردستم و انشالله پیش میریم ما باید نگیم که تو تاجیکی خیلی تو ایشی خیلی میگوی کو مردم میگه یا یکون دیکیان میگه ما نبرات خدا را زوره کردستیم که همه چقدر قزاقستان آباد آیون یا کنف دوره بنزین دوره گاز دوره پیشرویش بود چقدر بود خودی چی شده همی تاجیکستان در من همون کلاغاوز انشالله یا نصیب همی میبینی که همی آخیری ما همی کرشی کو میبینم کاش که همی کرشوانده که گوش که برادر عمر وقتی میگه که خدا همش میشه خداوند این وابسته از هر یک شخص است گرچه تو تغییر خداوند تغییر نمیده باید عمل کردن در کار باید با عمل گذاشتن در کار تو روی مخالفا را نمیدونی این مخالفی کاری آسان نیست خیلی من اتوبری بگو منوچهر کوهستان این کار دا بکلا کار میکنی این کار دا نه که لپوتکا را میگیری شکتور میزنی اینجا مردم با جانش ریسک کردست با جانش اینجا دا فقط صبر میکنی صبر توقت میکنی که خیلی همون وقت میشوه همی قزاقستان همی مردمش تنج گاش همی یکی شیده همی وقت سواد دوره وقت سواد همیره مردم فهمو همیره مردم مقصدی که ما همیره که بفهمو اینا بیاد پگا راکی کمک پگا والا بیلا دپش این همه کموخولی پگا بیلت نگیرم کو این همه او من نمورو ما این همه منو چرا با واتساپ زن اینا تو پگا بیلت بگی قطعی پگا بیلت میگیرم همی دیستی هیچی نمیا فقط کلام گاب نزا برادر تو میگوی مخالفایی که برادر مو باید همی خیلی برادری باشیم که توجیه گوزبک همه برادر باشیم انشالله مو برادرای بدخشان همی همین ما هم یا جویا باشیم که ما برد میکنه وقتی که میدان نگرفتیم که میدان دای خیلی بسپریدلی نمیشه و اوجا در هر یا شهر بچه های ایدونی حکومت خودش میوردوره شامیره ایدونی حکومت خودش همو ایکلی که برای اوچش کدگیه که همو ایکل چپا میکنیم انشالله برادر بعد شما برای توری فهمت تحقیر ندارم با هیچ نه گاب نیست برادر ما باید همی خدا گفته همی ما را کار کردستیم همی خدا هر روز همی ای کار میوم میدام یکم میدونم که همی چی گا پیدا میدونم بله برادر ما هم تحقیر ندارم ما همین را میگم که برادر نگو که توجیکو ایخه توجیکو برادر به چورو را ترسان کدگیم به چورو را ترسان کدگیم یه چشم شوی شیدگیم کم ترکی دیگه مونده میبینی که اخیری ما میتینگ سرشی در توجیکستان میبینی که توجیکستان سرشی انشالله کاش که کوکی خیر شود به اهمیتی مردم هم میگم برادر مردم تاجیک در درون تاجیکستان مردم تعریف کردن در کره مردم همه بروی میگم به تاجیکای ما ایتالیا اون او ازبک خیلی اون او برادر خیلی کو ما یگان چی نمیشیم یا که نو لنوبوتیا یا ما هیچ چی نمیشیم ما فقط همین آدم اکو انشالله ایدونی حکومتی خودش میوردورن شبه یا بران یک 200 کس جمع شود ایامی جمع هم تیاریم مور هم خدا گفته سیم که این بشوه بریم همین وقتی که در کلوب چولفو را گفتن بخیزن چولفو بود سلطانش کدامیش گفتن خیز کشتنش یگون کس نخیزه کشتش بله برادر بله یگون کس نخیز این به اهمیتی مردم هم خود نسبتی انا میرم بگم توقت کم ترک صبر این کار همی انشالله همی ایدونی حکومت هم ایمو بزور شیدگیان میدونی که همو حکومتی ها ایمو بزور شیدگیان در جیبون پروستا به چور نمی خپن دا این همی خپن میشوه انشالله همی ما همی کمه گم که اسکر بچه ها برادرو خیزمت دمیرین کو
ягон гап шид парон накине ки ба худо безебтон мекунем. Фақат да пишти мардум боше. Ина чике ки Қазоқистон даби милисиҳо рост истодагиам мардум чӣ кориш форидеса кадеста у хели трезашиканӣ намекунем. Мо бародар бояд ҳамун шаҳр чихе ободай мо ҳамура фақати гаф кунем. ҳамура биқапем ҳами чихе ки ту рағам додагия ё ина манучери кӯҳистони рағам додагия ё ҳами чӣ тоҷикира мо ан ҳамура наказат кунем. бале бародар 100% мувофиқам ба гапои шумо. кошке ку ҳамин хел шавад мешавад. фақат сабр ҳами сабр кади ку ҳамай кор накади сабр ку и хеле мегӯй бихезе ку ина 10 кас мерай ку ҳам 10 каса 20 солишон метан ку мебаранд дар оведаи пеши танка ку дар таи пот суян мезананд. суян ма тира намедонам азоби уҷара ма кашидагим. суян мезананд дар мобайни пот хок мемонанд. ба инаи хеле эъмон надоранд. мо дар Москва ягон хулиганӣ мекунем ку мора милисиҳо меқапанд фақат депортатсия метан ё штраф ё срок метан мерем. ай мо оведаи пеши танка ку эъмони мусулмонӣ дар танашон намонда. ҳами қабачҳое ки дар кирпиш нишитагиянд дар ёвон шитагиянд ҳамун пацанакҳо ёш ку 70% бегуноҳ ай салафишон бировардагиянд. 80% шидаҷе бегуноҳ бисмиллора бугу намедонанд маҳкамш кардагиянд. бародар ҳама чида тоқат карданд дар корай. тоқат акай манучер барномара зур мебарӣ. тоқат иншалло ҳамаш мешавад. ҳамаш тоқат ёзи мардума мегем бихед. номарҷон ман мондум ки шумо дигар суҳбат кунен ба хотири чӣ? ба хотире ки яъне ҳамеша дӯст медорам вақте ки ду нафар суҳбат мекунанд. мо ҷанг надорем. бале ақидаҳои гуногун доранд. аммо вақте ки инсон дар майдон меояд вақте ки мо бораи ҳам гуфтаи шудам ки ҳеҷ нафар бояд ошиқ ё мухлиси як мухолиф набошад. мухлис не шумо мухлиси ҳадаф бошед. худо шоҳидай ман ба хотири дар иҷа нестам ки шумо мухлиси ман бошед. на ман мехоҳам ки шумо мухлиси ҳадаф бошед. ҳамин миллат як шахс метавонад хатогӣ дошта бошад. мухолифай ғайри мухолифай муборизай ғайри муборизай инсон бедуни гуноҳ бедуни айб нестак. ҳар як инсон хатогӣ дорад. ба ҳамун хотир бештар кӯшиш кардам дар кор ки мо ошиқ ва мухлиси ҳадаф бошем. замоне ки мо шумо мухлис ва ошиқи ҳадаф бошем кадом мухолифе ки бас кард мухолифата роҳша брава кадом муборизе ки бас кард муборизара раҳша брава. аммо кадом нафаре ки воқеан ошиқи ҳадафай ба хотири ҳадаф бомӯза китоб бихуна. аз ҳамада муҳим китоб бихунед дӯстои азиз ки фикрронии шумо хуб шава сатҳи фаҳмиши шумо хуб шава ки шумо битунед дар оянда кадрҳои беҳтарин бошен. шояд ки фардо бародар моничуни кӯҳистонӣ набоша. ин зиндагиай маргай ҳаётай ду чизе ҳаст ду сире ҳаст ки ҳама медонад ки инсон таваллуд мешава ва аз дунё мегзара. ҳеҷ кас ҳеҷ нафаре нест ки ин гапора надона. ҳамаи мо шумо медонем. ба ҳамун хотир ҳар касе ки ошиқи ҳадафай кӯшиш кунед ба ҳамон ҳадафтон рост бошен. вақте ки як нафар ба хотири як духхонаҳа меравад дар Русия омода аст ки 15 сол кор кунад. вақте ки зани тоҷик омодаа ба хотири хона харидан фарзандои худа дар Тоҷикистон бимона ба Русия брава ба хотири чӣ? ба хотири ҳадаф дора ки хона бихара. аммо вақте ки мо дар бораи инқилоб дар бораи навоварӣ суҳбат мекунем ин барои мову шумо аз ҳамада бузургтарин ҳадафай. замоне ки тамоми мову шумо аз ҳамин ҷаҳолат гузаштем ва ошиқи ҳадаф шудем иншоалло ки ба ҳадафи худ мерасем дӯстои азиз. баъд бародар манчер як саволи дигар. вақте ки ҳамин инқилоб фарз кардем аз Кулоб ё аз Хуҷанд ё аз Помир аз Помир сар зад аз ҳамин дигар минтақаҳо сар шавад инқилоб. чунки ҳукумат имрӯз мо имрӯз Қазоқистонро мебинем инқилоб 2 рӯз давом кард. рӯзи сеюм интернету барқа хомӯш карданд баъди 2 рӯзи инқилоб. ҳамин ҳози дар мо инқилоб ҳамин дар Бадахшон чӣ хеле ки шоҳид ҳама каса шоҳид будем ҳамин инқилоб ношида связа уже киштанд свети мардума хомӯш карданд. дар ҳамин ҳолат шумо чӣ пешниҳод доред ба мардум ки мисол ҳар як шахси мубориз бояд ҳамира ба худаш
ایده یک فکری مخصوص به خودش بگیره که در همین وقت مردم چیکار کنه، همین فکر شما چیه؟ در همین وقت که انقلاب سر نازنه در یک منطقه همین حادثه ها میشه. بهترین سوال، ماشاءالله. یعنی واقعا همین چیز در موضوع ما توری میگیره. برادرای عزیز، هر یک کدامت اینا باید برای خود قانون بدونیم. در حالت میتینگ خستن برادرای کلاب و دیگر منطقه‌های تاجیکستان، اولین ریچک رحمان و فهمیه که شاید یک برادر کلابی، یک برادر پامیری یا یک دیگر برادر وقت یا چی باشه غرمی باشه میکشنش، میگن که ایرا کلابی کشتن یا غرمی ها. به همون خاطر قانون اول هیچ وقت باوری نکنین که کدام محله یا کدام منطقه دیگه یک برادر از جای شما کشته است. این قانون اول است که در ما و شما ایچسا میخوان جاری کنن. قانون اول. قانون دوم، همیشه کوشش کنین که وقتی که واقعا مثلا در یک میدان 2000 نفر است، 2000 نفر است، 3000 نفر است، کوشش بکنین که نگذارین که مردم به غارتگری دست بزنن. و سومین، نگذارین که در همون میدان شما را دلسرد کنن. بخواهین نخواهین در اونجا به علاقه میبروین مردم. همین اینترنت که خاموش شد در تاجیکستان، همین اینترنت که یه روز کار نکرد، همه مردم تاجیکستان در مرکز شهرهای خود جمع بشین، در مرکز منطقه های خود جمع بشین، به خاطری که در تاجیکستان در همین حالت میتونن که اینترنت در همه جا خاموش بکنن. این را باید خوب انسان ها و برادرها بفهمند. در دیگه حالت ها در اینجا هستن دیگر تلفن هایی که حتی اگر علاقه هم که خاموش کنن، علاقه به برادرایی که بیرون از تاجیکستان هستن میآیه، با مردم صحبت میکنن و خدا را شکر که امروز در خارج هم باشن نفرای هستن که حقیقت برای مردم میرسونن. دومین چیزی که چهارمین گفتم، چهارمین بود نه، چهارمین، مردم ما اکثرش در خارجه هستند و اکثر یعنی هم جوانای قوه واقعی اساسی در خارجه هستند. همین مردم وقتی که یک روز اینترنت خاموش شد، دو روز اینترنت خاموش شد، شما باور کنین که در زودترین فرصت به تاجیکستان میرسن. به همون خاطر هیچ وقت میدانا را خالی نکنین و نگذارین که شما را ناامید بسازن. با سوال داری برادر عزیز؟ برادر مجنون با سوال داری؟ خوب، بله برادر. سوالای دیگه تا نوشته که دوستی عزیز، یک نفر همیجا از در واتساپ خیلی شد زنگ زدن، همینا بگذاریم صحبت کنه. بفرما دوستی عزیز در واتساپ گپ بزنین. زنده باشه. تشکر زیاد. سوالاتون رو بنویسین، باز میتونین که از من بپرسین، یعنی سوالش مطرح کنین. دوستی عزیز ماش برادر، من سوالو میکنم شما صحبت کنید. البته. فرمایید دوستی عزیز در واتساپ. الو، بله. سلام علیکم. و علیکم السلام. من نمی‌دونم دکتری تاجیکستان به افغانستان. بله شماره شما رو دیده ایسم. درامو افیر تماشا دارم. اما بچه‌ای که برآمدش ما خاطر کم است. وقتی اصلا وقتی که مکاتی مثلا تاجیکستان دم کاتی پراکروش هم خوردگی و کاتی انودش هم خوردگی. من گرفتگی و مرا می‌قابلانی تمام کلام کادیکتونه هم صحبت شما ممکنه هم صحبت شما. او برادر همینجا هستن. چی میخواستیم بگه؟ همون برادر مجنون فرمایید. همین برادر میخواد با شما صحبت کنه. گوش میکنم برادر، مرحمت، انتظارم شما. سلام علیکم. مجنون تو خیلی چی پرابلم داشتی در فرق تو رو که دیدار انوده رو که دیدار تمام جو رو که دیگه او گرفتی با سرون انترایدون دو دام رو بکنن ما پرابلم لیچنی شخصی ما بود برادر. اگر درباره انقلاب اگه صحبت داشته باشی مرحمت. همین تو برآمده دور انکوزی برآمده دور مردم همین کروسو ای وطن ای فرزند ای پدر و مادر ای همین همه چی دور دوره شما کار نکنه گنده به عقلی دوره
با چه خاطر رچوپولوس موناکای من چرما قطش گاب زنم یامینو شما رچوپولوس عمر جان یک برادر یامین به اکای من چرما امره عمر جان خواهش میکنم وقتی که ما خودمونم بس انتظار باشیم برادر بله برادر آوازت کم تا آوازتون در یک جای بمونه که خوب بیاید چون که تلفن تو شاید شکستگی باشه یا چه خیلی هست که آوازتون کم تا تلفن‌های ما 100% اکنون شکستگی رو اینا دادمه که گاز دستودیم دوران چون از اون میگیرم و میگیرم ماشاءالله تلفن شما را دادگی هم فکرم یا خوب تحمد نمیکنم بگذار برادر عزیز عمر جان و همه دیگه برادرای هستن وقتی که ما خودم مخالف میگیم با اون معنا است که یک نفر به فکر اندیشه ما راضی نیست از داخل تاجیکستان تلفن میکنه ما بیایم قطعا همون گپ بزنیم همین تاجیکی با تاجیکی گپ زده است بله بگذار که طرف شما را فکر نمی‌کنم من فکر خوب ندارم خیلی بگو چی چیز باعث شده است که شما میگین که شما خطا گپ زده استین روز تو روزی را ما آدمای دیدگیم که همین در گروه شما که هم قد شدگم همین در گروه شما رفتن در کدام گروه برادر در کدام گروه کی پشیمان شده است من دیدگیم آدمایی که همون آدم دیدگی نام بگو همون آدم دیدگی نام بگو زند ای وطن دورم و یا دیگر راهی ندارم بیرون یکی شما ای همه چی میمونه همین کار کار نیست شما باید هم همون بکنین که تاجیکستان اختانه بردارن شما نوارد تاجیکستان در پی دیگر دعوتو بزنن ای کجا همین گپا گرفتن که ما تاجیکستان در پیش دیگر دولت‌ها بد میکنیم مثلا اول بیس برادر است اول بیس برادر آزاد بیس تولی با دلیل فکت آدمایی که میشناسم گفتی همون آدما را نام برک ما شخصا همین 3-4 روز قطعی همین بچه و خوردم که ای مسکو آمدگی ای مسکو آمد هم صحبت شدیم قطعی همین گروپی 24 همین در اومده پس سکردگی قطعی او گاب میزده گفتی من ایکوی خودم پشیمانم چند سال شد اومدم نتونستم ای سبب که همین مقصد همون گروه قطعی بس کردم این اومدم من راضیم من قطعی همون گروه پر مقصد بودم دیگه اومدن نمیتونستم پیش پدر و مدرم پیش فرزند بس گوش کن تمام بیس اکای من چه بگی دفتش کی فیتنا دختسته بگی سرش کی اوخی برادری بچه را گپ زنه اوخی فیتنا دختسته ای بیا چهره تا برادر عزیز کو یک مو بچه را گپ زنه ای فیتنا دختسته ای نه موبایل مودا با ویدیو زنگ بزنم برادر عزیز دیدی اوخی سرش کی اکای من چه بس یک همین سوال برادر عزیز اول گنا گوش که برادر عزیز گوش که التماس گوش که خی برادر اولی بیست خی اولی بیست آواز داوم آواز محکم شد برادر عزیز آواز تا نشیندهستم برادر عزیز آواز تا نشیندهستم گوش که اولی خواهش میکنم گوش که برادر ما بخدا ده همین تمام مردم بعضی دیخته ما ده همینجا موندم که گپ زنی اما برادر عزیز بخدا احترام دارم احترام منم بکن منم انسانم در برابر خودت یک انسانی که فکر اندیشه خودش میگه اولش که از اون گروهی که نام بردی من از اون گروه نیستم دومش همون نفری که میگوی پشیمان شده است آخه مشکل در حکومت است که وقتی که یک نفر فکر عقیده خودش میگه در اوج اذیت و آزارش میکنن پس گناه در حکومت است یا در مردم وقتی حکومت یک انسانی که آزاد گپ میزنه او را تعقیب میکنن میترسوننش او بیچاره شاید از ترسش این گپا را گفته باشه یکم دوم بعد حکومت ما بدبخت بوده است که این بیچاره نمیتونست از تاجیکستان بروه وقتی که یک 20 سالی برادر 20 وقتی که یک حکومت مردمی باشه نه یک حکومت مردمی باشه چرا که یک انسان که آزاد صحبت میکنه باید او را تعقیب کنن نتونه پیش پدر مادرش بروه پس گناه در حکومت بوده است این طریق حکومت باید ایواز کنیم که هر یک نفر بتونه فکر خود آزادانه بگه چرا که در کشورهای پیشرفته دنیا مردم فکر خود میگن در داخل کشور در پارلمان میرن وقتی که پارلمان دپوتاتا صحبت دارن باز دپوتاتا تحقیر میکنن هیچ کاری هیچ کس نمیگن هیچ گپ نمیگه
رئیس جمهور یاد داشته باشین در فرانسه با تخم در سر رئیس جمهوری فرانسه زدن، هیچ نفر یگان گپش نگفت، یگان چیز نشد. چرا که باید یک انسانی که فکری خود عقیده خودش میگه باید او را حکومت تعقیب کنه؟ پس حکومت میترسیده بیسته است، پس حکومت گناه داشته است که او را تعقیب میکرده است. در این سوال جواب گفتم برادر. بگو. برادر عزیز همین غیرتی که برای چی غیرت نمیگیم برادر عزیز؟ ما غیرت مو از او چیزی که فکر میکنی بالاتره والله. او فکری که خودت کرده ایستاده که چرا که شما در داخل تاجیکستان همین حکومت مرد شوه، همین حکومت مخالفش قبول کنه، ما در هم داخل تاجیکستان خودشون گپ میزنیم در حالتی که زیاده از 5000 سیاستمدار. اکای منو چرا امورا بچه‌را بگو برویا اوخی کو بعد وقتی که میتینگ شید با ما قطعی گپ میزنیم اوخی. اولی بس پیش 20 سال بعد اومدی رحمانوف میمره یا نه؟ اگر ما روزیم که وای مرد بجای وای فرزندی وای ادامتیت خیلی که ما خودم هم خیراویم. چی آوردن؟ چی آوردن؟ همین آوردی را بگو. همین آوردی را. چی ای پشتی مشتی نه؟ همین حکومت گوش که در یک حکومتی که دموکراسی گوش که برادر عزیز. اگر نه همون یگان آدمی هم داخلی ایدم داخلی چی گپ زده ایستاده؟ هم داخلی امنیت. ای ببروش اکای منو چرا ببروش گپ زنیم اوخی. ببرور قطعی سپورت بفویده. او آواز شمه دونینم خیلی گروه کداگی که ای آوازش نشناسنش. او برادر عزیز عمر جوابش بتین در همین گپش جوابش بتین. برادر ازبک زبان که داخل شدین میتونین داخل شین. امی در تاجیکستان آبادی را چی میبینی تو؟ در چی میبینی آبادی را در تاجیکستان؟ آبادی را در چی میبینی؟ نه اوخی در چی اوخی همه چی در چی؟ نه همه جهت نگوی خیلی نمیشه و یا آدم همه جهت باشه نه همین از جهت شب گوی. ایداست که هنر بیای کار کنی زندگی را و بود که باشی دولت تینی باشد چی در کاره دیگه و تشوکه زیادی همون آیلو که میگیری برای زندگی میرسوند هم ماهانه‌ای که میگیری هفت پولیس چند پول ماهانه میگیری؟ ما هم تاکسی میزنیم هم در شهرین در کار میکنیم نه چند پول میآویده اما حمید منوچهر یک سوال دارم. 2,500 پس چرا 3 میلیون نفر به روسیه رفتن برای کار؟ همونا اگر 3,000 سومونی میافتن روسیه میرفتن. اینا بگذار دیگه که آدمای گفت اکای منو چه این نیشتت نیکی گایو ای بزی گایو اگر تاکسی باشه ای بزی گایو ای بزی گایو این همی بزی گایو ای اگون در منوچهر کوهستان یک سوال دارم. یا بز ای بز فرما برادر مجنون. برادر منوچهر یک سوال دارم. فرما انتظار باشین برادر. ما گذاشته هستیم خط گپ بزنیم در سوال جواب دادیم. اگر 3,000 سومونی مردم تاجیک همش کار میکرد چرا که مردم گوش کن برادر عزیز بگو بر پدر اعتبار انسان نعلت آخی ببروش اکای منو چر ببروش همو پدنالت میگون کویا ماما روزا ببروش نبرو بدبخت نبرو ما سوال دارم نبروش بسازی همین مردمی همه مردمی همین افیر خطا آزی گوش کن مرا گوش کن فرما گوشم کرده هستی؟ ای گم شید همون را یک سوال بوده که در همین تاجیکستان یک ساحه یا یک کارخانه یک جای را بگو که حداقل پول نمیگیرد از همین یک پنسیونر از یک اینوالید پول نمیگیرد از مردمی ساق یک طرف ما یک جای را بگوی که اقلا از یک اینوالید 1 سومون گرفتن نمیشود همین یک جا را نام بگی. آخه ایرا اولی گوشتین برادر عزیز همین آدمی که اولی بیستین وقت همین ناراحتی سخت میکنین همین آدمی که باز نداشته باشه برنامه صحبت نداشته باشه سیاست نفهمه دروغ بگه در آخر دیدین که حقارت کرد
این همین در سوالا که جواب دادن نمیتونه، وقتی که نمیتونه با مردم صحبت کنه، این نماینده حکومت. این نماینده حکومت که ما بیاریم در پیش مردم نشون که این نماینده حکومت است که نمیتونه که 7 دقیقه بدون تحقیر کردن با شما صحبت کنه. آیا کسی به پدر این تحقیر کرد؟ آیا کسی به مادر این تحقیر کرد؟ هیچ کس به این تحقیر نکرد. اما چرا این تحقیر میکنه به ملت؟ به خاطری که جواب نداره در سوالهای ملت. وقتی که جواب میداشت چون این کار نمیکرد، تحقیر نمیکرد. برادرای عزیز گرامی هم، برادر شنکر در اینجا نو داخل شدن، برادر کبیر، همینا رو بگذاریم صحبت کنه، بعد عمر مجنون شما صحبت کنین که این برادر جونور هم در اینجا انتظار خیلی وقت میشه. برادر شنکر میره بایی؟ البته شنکر بفرمایین. شنکر یا کبیر؟ کبیر، برادر کبیر شما بفرمایین. برادر کبیر شما پیشتر بدین. بله السلام علیکم. و علیکم السلام. خب برادر منوچهر، ما بسیار خوش هستم که برنامه شما یک کمی متفاوت است از برنامه دیگه مخالفین، چون حداقل شما با مخالفین هم یک چانس میتین که صحبت کنن. با مخالفین یعنی با مخالفین شما، یعنی با مخالفین خودتان یا با مخالفین اگر رو ترم بگوین هم درست است. بعد از او یک ارزیابی میکنین. ما هم به همین نظر هستم که دنبال صحبت های بریم که یک نتیجه بده، نه اینکه ما 4 ساعت برنامه بگیریم و در آخر همون داستانهای تکراری بگوییم. به هر صورت شما تاجیک هستین، میل خودتان، ولی به هر صورت ما میخواستم نظرم بگویم. بفرمایید نظرتون کوتاه. بسیاری وقتا ما نه که یک تعدادی از افراد که از حکومت یا دولت تاجیکستان پشتیبانی میکنن، در حقیقت 50% راه را شما هم به همون راه میرین، ولی در 50% باقیش جدا میشین. مثلا در رشوتخوری زمین، فروش زمین، مثلا پاره گرفتن، در قوانین، در پول گرفتن سودی ها، در عفو کردن زندانیان، در همش شما هم همین صحبت ها را میکنین، رئیس جمهور هم. ولی در آخر راه شما جدا میشه. راه شما به این قسم جدا میشه که میره طرف امام علی رحمان گناهکاری و دیگرانی که طرفدار حکومت دولت هستن، خیلی هایشون این مشکل در 50% مردم خود تاجیکستان میبینن. مثلا اگر شهردار ظلم میکنه در شهر، این دلیل به این نمیبینن که امام علی رحمان میگه ظلم کو، بلکه امو شهردار. خب از این میگذریم، یعنی 50% راه را همه ما یکی میریم. شما جورا شف نکنین، شفتالو را بگین تا برای مردم فهموشن بیشتر. شفتالو را برات میگم. شما ببینین وقتی که ما شما یه صحبت میکنیم، ببینیم که چقدر یک مسئله عملی هست، نه اینکه نوشته روی یخ باشد. بگذار خواهی گپ شما این سوالی که موضوع را بیا دور نبریم برادر عزیز. همین گپ کاری که در قزاقستان گذشته است، مردم تاجیکستان باید چی بآموزن از همین چیز؟ از مردم تاجیکستان چی شد؟ همین شما میدونید که در قزاقستان انقلاب صورت گرفت. بله. مردم تاجیکستان باید از این انقلاب چی بآموزن؟ برنامه اینمیه در این موضوع، در این گردی موضوع. خب همین موضوع دلخواه شما صحبت میکنم. ببینید برادر، اگر انقلابات جهان بنگری، در هر انقلابی که شده تا پشت سرش کشورهای خارجی نباشه پیروزی نداشته. مثال خدمت شما عرض میکنم. در پاکستان همه ملاهایش خستن بر ضد افغانها مثلا جهاد اعلان کردن، در حالی که در خود پاکستان 300 دانه فاحشه‌خانه هست، مالیه رسمی هم به دولت میده. اما چرا در پاکستان انقلاب نمیشه؟ در کشوری که حکم جهاد داده میشه به همسایش، این دلیلش چیست؟ چون حکومتدارای از او حکومت میکنن. مثال دیگه خدمت شما عرض بکنم. ایران انقلاب شد، شاه خودش در ایران بود، فرار کرد. شاه را هم از سگ امریکا میگفتن، ولی هواپیمای شاه ایران در هوا امریکا اجازه ندادش، بالاخره انور سادات اجازه دادش. پس او انقلابی که خودت میگی، او انقلاب خیلی وقتا از ما نیست، در پشتش کسانی دیگری هستند، ولی ما فکر میکنیم که انقلاب از ماست. خیلی اوقات یعنی با فکر شما، نه همین شما هم خیلی این طرف و طرف بوده هستین، با فکر شما یک نفری که گفته بود که من 2 بار رئیس جمهور میشم، قانون اساسی را عوض کرد. قانون اساسی را میفهمید، یک پرزیدنت باید احترام بگذاره در قانون اساسی. بله. یک نفری که به نام دموکرات اومد امروز میخواهد
همه وظیفه در دست فرزنداش و نزدیکاش، چرا باید مردم ما در فکر انقلاب نشوند؟ چرا که باید یک خانواده، آیا یک خانواده، این مثال از خود از نگاه سیاسی، آیا یک خانواده یا اینکه یک بگذاریم که یک اولاد حق دارن که در یک کشوری که قانون اساسی میگفت که تنها 2 بار یک نفر میتونه پرزیدنت شوند و حکمرانی را برای همیشگی در دست خود بگیرن؟ شاه او طرف مون، مسئله شاه دیگه، مسئله پاکستان دیگه، مسئله آسیای میانه را بیان. اینمی آسیای میانه، قزاقستان، اینا یلباسیان که پیشوای ملت میگفتن، امروز تندیسای او را مردم قزاقستان شکستن. کدم میگه که نه، میگه که اودکبه را بردن، دیگر چیزها. از هر طرفی که نگاه کنیم مردم قزاقستان امروز در سر دیکتاتور پیروز اومدن. او قزاقستانی که ما 3 روز پیش میشناختیم او قزاقستان دیگر نیست. باور کنین یک ماه بعد قزاقستان جان شود که در اوجا تمام افرادی که فکر اندیشه خود میگن بتونن در پارلمان داخل شوند و مردم مشکلات خود با همدیگر حل کنن. چرا که یک دیکتاتوری که با نام دموکراتیا و آزادی به سر کشور میآید و قدرت در دست میگیره باید برای همیشگی باشه؟ چرا؟ ببینید اگر شما چی تغییرات در کشور میارین باید بر اساس قوانین نافذه همون کشور عمل بکنین. اگر شما از دل خود میگین، مثلا الان شما میگین من به هیچ حزبی نیستم، بله. اگر جسارت نکرده باشم آقای منوچهر کوهستانی، شما یک برنامه 2 سال قبل داشتین، امروز با مخالفین شما یک جا هستین، درست است؟ من همیشه یک جا بودم برادر عزیز، اما من در یگان حزب حرکت نیستم. درست است. اما من یک صحبت خود شما را نقل میکنم از اینترنت. 2 سال پیش، سال 2019 شما قسم خوردین، گفتین به خدا قسم که نه مخالفین به ملت کمک میکنن نه دولت تاجیکستان. این برنامه تون در یوتیوب هست. ولی حالا اینجا میایین مسئله را این قسم عنوان میکنین. پس ما به کجا باور کنیم؟ همین حالا شما در برنامه تون گفتین کسانی هستند که دیروز یک حرف میزنن امروز یک حرف دیگره. حالا چون شما این سوال از ما پرسیدین، من جواب شما را میدم. یکی از اون اشخاص خود شما هستین. برنامه تان در سال 2019 28 2019 اگه اشتباه نکنم هست، شما به خدا سوگند یاد میکنین که مخالفین هم پروای ملت ندارن و دولت هم پروای ملت ندارن، همه به فکر خود هستن. آیا اون گپ‌های من روان کرده شده بودم به همون مخالفینی که پروای دولت ندارن، پروای مردم ندارن. اما امروز گوش که برادر عزیز، گوش که برادر عزیز، منوچهر برادر خواهش میکنم یک دقیقه وقت بده برادر. 20 برادر او صحبت یاد دارم، شاید که در داخل ماشین باشم، همین خیلی است، در داخل موتر هستم. بله اگر میخواین من براتون بمون امو را خوب تر بمون، گوش کنم مردم. یک دقیقه یک لحظه گوشی پیشتون باشه، اگر میگه من داشته باشمش براتون نشانش میتونم. منوچهر بسیار خواهش میکنم برادر گرامی، احترام ملت تاجیک را پس نکن. منوچهر کوهستانی بیا ما درد خمون، ما ریشه خمون، پرابلم خمون حل کنیم. برادر از افغان است، از ایران است، از خاک خنک است، بگیره گم که ما درد ملت تاجیک باید ریش پرابلم خمون حل کنیم. این در کدام برادر عزیز، این نماینده اینمی از نگاه من این همون نماینده همین رحمان و فضل همین اینترنت دیگه تاجیک خاموشش کن. از تاجیکستان نیافتن. بچه را مون گفت زنه منوچهر کوهستانی، نه خاموشش کن، برای ما لازم نیست. خاموشش کن، برای وطن خود آباد کن. خاموشش کن، خواهش میکنم برادر. با ملت خودت تحقیر میکنی اگر خاموش کی نکردی، چون که برادران شما را انتظارن اینجا. خب بفرمایید استاد، گپ بزنید. برادر گرامی، این شخصای هستن که یا یک مردمی بی وطنن، بی ننگن، بی ناموسن، چون که تأخیر نیست، حقیقت است. میخواهند ملت تاجیک با نابودی برن. مردم افغانستان تأخیر نکرد. گپای لیشتی نگو ای برادر، گپای لیشتی نگو نسبت افغانو را و برادرای ما. من گوش که برادر، من به مردم افغان تحقیر ندارم. همین شخصانی که میبرویند دفاع میکنن
این نماینده امنیت ای همون چوپولوس های همش کوش نکرد. بله و برادرای همه کوش نکردم. گوش که یک گپ تو واژه من همه کوش نکردم. من همین شخصانی که میبرایم اول شما بخش بپرسین این گپ گفتگی تو به خاطر چی؟ به خاطری که اولش ما در افغانستان زیاده از 13-14 میلیون تاجیک داریم، خیلی برادرای فارزبان داریم، در هر کجای در هر کشور خارجی که مردم ما قرار دارن برادرای همزبان ما از افغانستان طرفداری میکنن، کمک میکنن. آخه این نفری که خود گفته است این نفر امنیت آوردگی که این گپ بزنه، این نماینده امنیت میتونه باشه که میدونن که مردم داخل تاجیکستان همه میدونن حقیقته، این را آوردگیشان در همه جا که برزید مخالفین گپ بزنه، مخالفین این طرف و طرف بره. این نوار که این گفته سوده است. بله وقتی که من درباره این نوار گپ زدم، اگر این انسان میفهمید یاد داشته باشین هم دختر تاجیکی 5 ساله را که تجاوز کرده بودن همه مردم ما احساساتی بودن. من چندین روز خواب نکرده بودم به همون خاطر. یک بار شما تصور کنید حالتی که در روسیه اومد. به همون خاطر وقتی که چنین اشخاص چنین گپ های میزنن ایو کوشش میکنن که همین مثل بعضی نفرایی که از دین مثلا دلیل میارن بعد همون کمک که آیه را میگیرن گپ میزنن اصلا گپ نمیزنن. اینا همین مردم هستن. به همون خاطر اکای منو چرمون همی اخیرون گپ ما بگم دا همی اخیرون گپ ما میگم کور دورو ما که تاکسی زنی برآمدن در کوره. بله برادر عزیز فرمو. برادر از تو به برادر همی برادری که گپ زده است کو گپای صفصفی نگو بی وطنن و برادرای ما برادرای ما تو من نوتوگونه فهمیدی. من در شخصیتی همه خودش کار داشتم. من گفتم خواه از افغانستان است خواه از پاکستان است. برادری ما تو گفتی یا بی وطنن یا برادرای ما. همه شخص بی وطنه. من نگفتم مردم افغانستان بی وطنن. همه شخصی که برآمده من شخصیتی همه را میگم. این نه وطن داره نه میلت داره. از کجایی که نباشه برادر. من در حق مردم افغانستان تحقیر نکردم. من در شخصیتی همین گفتم که این بی وطن است. این میخواهد که ملت تاجیک به نابودی برد، به نیستی برد. من در شخصیتی این کار داشتم. من در ملت و در وطنش نه. گفتم از کجایی که باشه همین شخص آدم این بی وطن است. من باز میگم که این بی وطن است، این بی ناموس است. من در ملت او کاردار نیستم برادر. اکای من چرمون ما گپ ما بگم ببرم. فرمو جانی برادر. برادرو وقتی که روسیه تاجیکستان قزاقستان رفت کو یگون قزاق رسیدگی نیست. ما باید نترسیم. ما باید این همین اینو کم گرمانیا با بالامون بیاید. او یگون تیمور کشته نمیتونه. این کار همه جوابگاری داره. ندروین در این درون فتنه ندازین. یکی ما بدرویم این خیلی گپ شوه. این خیلی گپ در تاجیکستان انشالله میتینگ میشوه. میتینگی قانونی میشوه. ما باید همه سرجم باشیم برادرو، همه دروژنی باشیم. بعد مردمی بدخشان هم میگم مردمی بدخشان الله شما را نگهبان باشه. ما همه وقت در برتونیم. خداوند همه مشکلاتون آسان بگردونه. همه برادرای مخالف خداوند کریم همه وقت با قوت کنه. در امان خدا منوچهر کوهستانی الله نگهبانت باشه. حسین اشورف چستت میتونم در امان الله باشی برادری ما. خدا نگهدارت باشه دوست. در امان خدا اکای منوچهر. خدا نگهدار. برادر شنکر گپ میزنین یا برادر از تاجیکستان شما صحبت کنین اگر که راست بگین. تنها برادر از تاجیکستان فرمایین. سلام علیکم به همه مخالفان. معلوم است که ایما حفی سگت معلوم است که در تاجیکستانی. سازه برادر سلامتیتون خوب؟ تشکر زیاد. ماشاءالله در وطن چی گپ خبره؟ در وطن اینمی بیکاری سروریونی نمی یگم گپ نیست اوخی. همین خونه دا میشینی دیگه میبرو یگم میسوس میگرده که ماینه سر کم ترک آروم شوه. ورودی آروم هم نمیشوه که من همین بحث این بچه را گوش کرده سبودم در مسئله می یا برادری گفته سبود که جوی در خطی کدومی بحث کرده سرش کردیان برای همین در اومدم. فرمون بستی عزیز.
ман худам рости гап дар ҳамин масъала ай бисёр адилуда меғалтидем хулиганӣ ҳамин як масъалаи дига дар бародари мара бурдан ай бозор қапидан гирифтан бурдан хесм рафтам ай баҳс кардам қачо ба кадом далело масалан шумо ира гирифтем бурдем бо камераи телефон ман кручат кардам баҳс кардесам қачо ба кадом далел шумо ира овардин документоша гирифтем пул талаб кардесен телефон май дастам гирифтан як шапалоқ зад дар ҳамон дурун 7-8 нафар тоҷики дига истодагиай бачаҳо ай гуфтам шид занг задам ай як шиносмона намегум киян ай коргари давлатиян занг задам гуфтам ам хеле гап чап шид омадам гуфтам далелотона биёрин барои чи ҳами корро кардем камера карди сабдум ки ба далел қачон гап занам ба камера задан камера райдастам гирифтан телефона шид гуфт ягон ка шоҳид ҳастай масалан озимо бихезем бием ик чи ба начальники бозор 6-7 бачаам тамошо кардесtan ҳамаш гуфтам бародаро ҳамаи шумо дидена гуфтам ози бача оз миян гуфтам просто шоҳидӣ битен тамом биё бародар мора куш нака мора проблема нака бача гуфтесам ҳама да пеш чешм то ноҳақӣ шидисаз диеси биё мора куш нака ҷонтон агардем барои масъала гуфтесам ки о мардами айватан дур дастшон ба интернет ба озодӣ бо камтар бештарай чемай тоҷикистон мардами тоҷикистон будагӣ дар дуруи тоҷикистон баромадагӣ нестан бисёр хован олӣ мефаҳманд ҳама ноадавлатиёро дидесам ба чешмошоне ки тарс дар дилошон ҳамиқа ҷое шидагие ки ба дараҷаи олиш ози мардами айватан дур будагӣ тоҷикои айватан дур будагӣ хела бедор шидагиян ғайратшонам хела зиёд шидагиай и главни тарсай ами дил бибуроя тамом ози тарс дар дили мардами тоҷик ҷо шидагиай ҳами як кор кардан мардами даруни ватана бедор кардан дар кор асосан мардами даруни ватан ҳамин ҳолати ҳозира ки хеле дар тоҷикистон ҳастӣ чӣ роҳҳоро мебинӣ барои бедор кардани мардум барои мардума бедор кардан таним аменем мо ҳар киҷо ва ҳар кругида мешинем байни хидмо бачаҳо ҳар киҷоида ки мешинем ҳақиқата мегӯем ҳар кадомеш ки намефаҳмам ба далел ҳамаша майда бедор кардесем бедор мешаванд чӣ эҳсос дорем ки ҳамин мардум бедоршав ҳастанд гапфаҳм ҳастанд нестанд бедоршав ҳастанд ки бараҳи ҳами далелои факт қати фаҳмондан дар кор фақат ҳами пуштибонӣ мекунад далел қати мефаҳмонӣ хайнеш барои чи хайнаи инаи айкия ай хештавори президент и даи вазифа ки хештавори президент даи ҷекия иш ин ноҳақӣ сатра манъ кардан риша манъ кардан иша манъ кардан тамоми қонунҳои исломиро манъ кардан разми ҳами демократияй ҳами озодияй ҳами майда баҳсо рафтан мегиранд ай мефаҳманд уже бедор шидан мегиранд уже хела бедор шидагиянд рости гап кругои мо ҳам калонай бисёр одамро мешиносем дар мидурунои шаҳр ки ҷоида ки мешинем баҳс темара ози дани момент ай ҳамё мевардорем ина дани момент метини ки дар қазоқистон шидагиай темоҳо ози даи дурун темои қазоқистонай полностью темаи тамоми мардум ҳозир дар ҳамин бора гап мезанад ҳозир мо ки ҷоида ки мешинем темаи қазоқистон рафтесаз масъалаи қазоқистон ҳозир бисёр муҳимае ки чӣ гап мешава ҳозир дар қазоқистон ами қазоқистон агар дар ҳамин ҷа мардамаш ҳозир бибиранд ака масалан дар власт агар президента масалан барои бародаро бирасон ки мардами қазоқистон бириданд мардами қазоқистон ялбасира ки пешвои миллат мегуфт тандиша шикастанд ҳайкалша аз байн бурданд истеъфо дод аз ин пирӯзӣ дигар чӣ пирӯзӣ аст қазоқистон дигар шуд тамом қазоқистон дигар фикр накунем ки мардуми қазоқ мемонанд ки одкб аз тоҷикистон аз армения ва аз русия бираванд ба сари онҳо зулм кунанд ҳеҷ вақт ба ин чиз бовар накунед дӯсти азиз ин ҳамон наёроғдорое ки дар дохили қазоқистон даст ба дуздиву даст ба ин чизо задан ин худ ҳамон тайёркардаи бандаи Назарбоев буданд ки мардум худ чунҳоро аз байн бурдану гирехтанд дига яъне барои мардуми тоҷикистон гӯё ки яъне пирӯз шиданд ака ози ҳами чиша нигоҳ кардесам одкбера нигоҳ кардесам мардума одкбера ки нигоҳ кардесам гап ози дар бораи тоҷикистон одкб ки солдатоша роҳӣ мекуна пешбартакай дар ҳамаи ҳамин корҳо пешбартакай ба хотири агар роҳӣ мекуна ки и вазъията дар сари хичам интизораи тоҷикистон и вазъията дар сари хичам тоҷикистона ки ба ҳамин рӯзои танга штоби ваёам роҳӣ кунанд ай худаш боварӣ надора
медонад ки тай сарбозои тоҷикистонам беақл нестанд ки бар сари масалан бародарои худаш фарзанди модари худаш масалан силоҳ бикушоянд ё ки оста ҳамаи ҳамо бедор шудагиянд. барои ҳамо сразу лашкарои худ чароӣ кардест ОДКБ ба хотире ки дар ҳамихи вазъияти танг ва ё ҳам бигиранд сразу роҳӣ кунанд ки ман ҳам хати шумо ҳамдастӣ кардам, не ки иншоалло пирӯз намешавад ба хотире ки дар ҷанге ки дар Афғонистон шид, ҳамин ҷанги СССР ба кадом хотир шид? Ба хотире ки дар ҳамин ҷанги Афғонистон агар нигоҳ кунӣ, аввал ҷанг набуд, аввал ҳизбҳо буд, ҳизбҳо байни худшон мухолифо доштанд. вақте ки Россия дид ки дига дар уҷа айдасаш ҳеч намеяд, армияша дровард. вақте армияша дровард, и уже чӣ меша? ғазб як ватан меша воқеъ. вақте армияша дровард дуруни Афғонистон, ҳамаи ҳизбҳо як шида бар зидди Россия масалан ҷанг сар шид. ба хотире ки як бегона уже дуруни ватан даромада кор гирифтисай. ҳамин хотири гарени кори хатогӣ кардисан, ҳамин ОДКБ бидроя мардуми Қазоқистон чанд шаҳрш буромадага, тамоми мардуми Қазоқистон мехизан бар зидди бадбахто. уже ғазбкорӣ мешава. як ватан бар зидди миллати худаш, ай дига мардум кӯмак гирифтесаст барои این همه خطای استراتژی همین تکایفای بقایفای غناجینفای خطای استراتژی همین نفر بود. این نفر طولی سر نشده به تنهاییش. بله امروز نظربایف از سیاست قزاقستان دور کردن که وقتی که قزاقستان میگفتی در خارجه میگفتن نظربایف. همه خیلی است برادر. امروز نظربایف دیگر نیست. نظربایف قوت شکسته شد، با تمام اهل عائله‌اش فرار کرد. زیاده از 27 هواپیما تمام میخشت بار همون کارگرای کلونش بردن. امروز حکومت در دست همون تکایفای انا به همون خاطر من فکر میکنم که مردم قزاقستان در این کارشون پیروز شدن و مردم تاجیکستان باید این چیزا بدونن، بفهمن. این کار خطای استراتژی هم برای روسیه های و هم برای همون پرزیدنتی که ОДКБ را دعوت کرد در این کار. مردم قزاقستان از این چیز خیلی ناراحت هستند. همین گپا را میدونن مردم تاجیکستانی که چطور از فکر اندیشه مردم؟ اگه فکر اندیشه دنی همین گپ دوزی تема дар байни ҳами ҷавоно, махсусан ҷавоно тема дар ҳами ҷае ки чӣ гап мешуда боша дар Қазоқистон. охири кор чӣ мешава? вақте ки охири кор ба мақсад вақти расид, ҳукумата гирифтан, алиш кардан, як чиз дар дили мардуми тоҷик пайдо мешава. ҳозир тарс дар дил ҷо шудагие ки фикр мекунанд ки дига намешава, дигаи власт ҳами хеле кардагие ки дигаи мардум ягон кор кардан наметавонад. не, агар ҳами охири кор ба натиҷа бираса, уже мардум хела тарс айдил гум мешава ки ина мешидай ку ина мо ҳам диктатури 30 сола буд, тамоми давлата дар дасти духтараш, домодаш, ҳамаи власта гирифтагӣ буд. ай ҳами хела мардуми тоҷик сабук мешава, дилоҳӯй мешава. чӣ пайдо мекунанд? чӣ хел бигем? рӯҳия пайдо мекунанд ки кори намешиданӣ нестай, ҳатман алиш карда мешаваи бадбахтора, ҳатман дафт карда мешаванд инро. یعنی همون اکثر مردمی که در این باره صحبت میکنن اکثر جوانو هستن میگین؟ نه جوانو کلانسالا راست دیگه. حتی کلانسالا هم گپ میزنیم، های بعضی وقت حتی کلانسالا هم گپ میزنیم، همین گپی همین کلانسالا همین خیلی که ای دفش که همین جنگ نشوه، همین جنگ 90 دیر ما دیدیم این خیلی بد و خیلی بد. ای برادر همین جنگ 90 دیر همین بدبخت و این همین بدبختی کلاغاوس دو همین کارو ده همینا بودن، همین شستیورکو همین را کردن به خاطر بلاست گرفتن. این جنگ специально доқтан масалан این лучше ҳамун جنگ боша ва як озодӣ боша, як озодӣ сухан боша, як чӣ боша. جنگ нест беномусӣ карда дар дуруни ватан, дар дуруни ҷога мешини ох дига. тамоми озодӣ та гирифтагиан, ай ҳамун ғалом ҳеҷ фарқият надорем дига. ай ҳамун ғалом ҳеҷ фарқият надорем дига. дар хона шиштагӣ ҳоз ба худо дига мардум тар як ҷуда мебурӯ гап мезанӣ, мега да ягон ҷо гап назай, ҳозир ту медонӣ ки хелия ям мефаҳманд, та ҷо медонӣ ҳамҷи кадомаш бизай бизнестай абара бояд. ман ягон гап бад нагуфтам. чиста озодӣ, мо озодем. ҳаққи шаҳрвандӣ конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар конститутсияи Тоҷикистон навиштагиа. бале, конститутсияи Тоҷикистон озодии сухан, озодии баён, озодии фикр. мо чизеро ки дидесем гуфтесем, ноҳаққи шидесем, ноҳаққиро гуфтесем. ин ҳам хеле гап.
بعد گپ میزنی اوستا بعد سیرکوی دیلشون уже برآمدن میگیرن. اول دا نمیگن، اول دا میترسن. بعد وقتی خیلی گپ میزنی اوز مردم میترسن. دایا جو گپ زنی اصلا خیلی شیستیورکوی که هم خیلی چون میدرون در بین مردم کم ترک هم خیلی گپ میزنن، گپ میگیرن ای بین جوانو مثلا کی مخالفه کی مخالف نیسته. وقتی گپ میزنی یکی معقولش میشه، ستورات معقولش میشه وقتی بگی امی انسان امی صادقه امی در حقیقت یکی بعد در پدر یو نالاده یو سر میشه. بعد میفهم یعنی هم مردم هم وقتی که احساس میکنن که یک انسان صادق در برابر شتگیان، شما از داخل تاجیکستان صحبت میکنین اکثرا دوست میدارن که از داخل مردم وقتی که میگن این گپا را، من باوری کامل دارم که این زیاده از 300 نفر از داخل تاجیکستان تماشا دارن این برنامه را. من حتی نوارهای روان کردن که از KGB و از امنیت از بسیار جاها کارگرای کلان می نشینن که تماشا کنن، بفهمن، بشناسن مردم، در آخر میان طرفدار مردم میشون. یعنی خیلی همون ملیسه های، هم کارگر امنیت های، همون هم دیده است اخی که روز بر روز خانواده جناب که کلان شدن گرفت همون قدر موضع مردم عادی تنگ شدن میگیرن. ما یک شناس داشتیم روز گپ خیلی پلان کردیم که همون را یک روز دعوت کنیم بیایم کپاتیش گپ زنیم چی فکر عقیده داره در حزب دموکراتی تاجیکستان کار میکنه. حتی پرزیدنت خونش پدرکه کردگی، حتی پرزیدنت هم صحبت در تلویزیون هم صحبت شدگیان. پیرودش کردیم یه روز حالی وقت ندارم ایجامو نویز در دوشنبه زندگی میکنه. بعد یک روز اومد بار که همیشه شیشتیم همی قمه فهمونیمش یکم چی نمیفهمه. همی میگه که پیش این که در همی حزب دموکرات کار کنه خودش مخالف بود. ای روزی که کار میکنه 3-4 سال که کار میکنه بار که همی گیبنوسش کردگیان که همی قمونده که به خدا اگر همی خداش بگه تمام همه فکت دلیل میگیش قبول نمیکنه. نمی همه فکت دلیل میگیش او تا ای خیلی چوکه دایم ترامپ پریزیدنت شای بچه تا میمونی دمو تا میمونی کوچی تا پریزیدنت شای بچه تا نمیمونی تا پریزیدنت شای دختر دیگر نمیتی خیلی و مردک بچه شای ایج دمو شای نمی اوخی همه دلیل میگیش کو همی قمونده خداش بگه تمام. همی جنابی اولی پیشوای ملت برام میگم خیلی همی آدمایی که در حکومت کار میکنن همی خیلی ورا تو میتن سراشون که برای که هر روز خودم دارم که یه غلط دیدم در همی امنیت در یک مسئله غلط دیدم. اگر مسئله را ما نقل کنم در اینجا در خیلی مسئله غلط دیدم انیق میفهمم که ما کیم بهتر نگید. همون بگین که احساس میکنین که نمیفهمن که جان شما در خطر نباشه. بله ای در مسئله همی ملاهای تاجیکستان هست. این در مسئله ملاهای تاجیکستان هم همش بس شیدگیان پیاموی میگم همش بس شیدگیان بزای دولت ایمایدش تو کلونش در مسئله خیلی بیا که بگم نخو که هم قشنگ که بفهمن مسئلهش نگو خیلی همو گپایی را کشید خیلی بردانم باور که همه قبه ایمونی هستن در همین درونی KGB تاجیکستان که به خدا قسم میگی که در همین خریسیان اگر خریسیان همین قدر در دین کار ندارد. مثلا همین یگو مایده دین اسلام در دینشون مسلمانی در دلشون نیست، فقط همین عاشق مفتون همین پرزیدنت همین عقارت همین این همین پیشوای ملت این همین آبادی این همین وقت این خیلی تو او خیلی عقارت شفاق تا برای چه چلیک تواردوشی در ماچی خیلی چلیک مواردوشم خیلی دیگه ندونستم شیش بگم ای کتابو بگم مشکی با میگن انا البته خیلی میگم حاجی میرزا و او چای حاجی میرزا تا فلان کنم او چای تا خیلی کنم ایش نمی به حد بدینی بچه دیگه خیلی ها هستن با توفیقاش هستن که ما نمیدونیم در کجا ممکن هستن در کجای هستن ما هم در با توفیقاش نغلطیدیم ولی فقط همین احمقاش غلطیدیم. خیلی گفتنیم که جوانای تاجیکستان خیلی با غیرتن. رنگ جوانای بیشتر خیلی که کلانو جنگ دیدگی کمتر ترس در دلشون جوش دیدگیه نه که جوانای امروزه به حد خون در جوشن، نه جنگ میترسن نه خون میترسن دیگه خیلی بدور شدگی میشه همش میشه مسئله قزاقستان کو کارش با کدوم بچی می انجامه خیلی ترسی مردم ایدیلشون دور میشه و که ما هم این کارا کرده میتونیم عوض کنیم امی استراکتورای
диктатуриро ай ждат кардем дар ҳамин новустиё рӯзи дуруст шиштагӣ нигоҳ карда месем чӣ гап шидисе дило қатқати ку мешава нашава бо хела мардам хел дилшикаста мешаванд ки надиди қамиқа мардам хестак бо гирифта мардама шинонданда дар ҷош агар ҳамин ку бинем чӣ мешава ака мо гуфтаи худат ки ҳадаф ами асос ҳадафай мо дар ҳадафмон истодагием агар 90 солаам кишем дар ҳамин ҳадафмон истодагием як рӯз не як рӯз иншоалло ба ҳадафмон мерасем як рӯз не як рӯз мо ҳеҷ вақт ай роҳ намегардем барои асталини мардам гуфтаистам асталини мардаме ки ҳоли мухолиф нестана тоқат кардан месана метарсанд гап зананд барои ҳамин асталини мардам дилшон мековӣ ҳам хел оҳиста оҳиста лобойша дилша биков ба худо қасам шум мебина давлата не ҳакиматдорора лобойша дилша биков ай тарса гап намезананд лобойша қатиш гап мезани меброи ба сараш метна тай чико кунем ай дастмон чӣ мия инам хеле гапшон хайна чико мекунем барои мо масъалаи қазоқистон масъалаи бениҳоят муҳим шидагия дар байни ҳамин мардами ҷавони тоҷикистон беҳад як масъалаи муҳим шидагия ҳама дар ҳамин интерес карда месанд чӣ гап шид дар масъалаи беларусия он қадар интерес надоштанд не дар масъалаи беларус он қадар интерес надоштанд ман худам рости гап мешидем гап мезадем худам мегуфтам дар масъалаи беларусия ки беҳад мардами беақланд ин митинге ки ё кардестанд дар беларусия ба ягон чи фоида намедиҳад ин митинга бояд ин дар масъалаи як диктатор вақте митинг мекунӣ ба хубӣ митинг намекунӣ бихезӣ бибробира ӯ мебромад мерафт тӯли 30 сол мебромад хубира мефаҳмид иқа гапи мардама мефаҳмид мебромад дафт мешид мерафт раз дафт нашид нарафт раз хеси онаша овара арматуро қати меброид милисияша ҳам дар сари раҳат биромад гап зад бизанш барое ки ӯ ҷинояткор ай ҷинояткор ай дӯст ҳимоят кардистааст ай як бандит ай як золим ӯ дигар барои ту милисия нест ӯ барои ту дигар ягон шахсият нест ҳамчун як тарафдори дӯст тарафдори як душман ин вақте меброинад 10,000 одам биромад дар тоҷикистон митинг кард митинги бигем беҷангҷол бибробира масалан озодӣ ба раҳмонов ӯ намерава як ҳафтаам тамесад мехезад бо ҳами дубинкашаб мекунанд мардами бечора хичон нав тарса дил дур кардагия бора тарсон мешаванд мераванд ӯ як хеси ба як ният ё марг ё озодӣ айди саре ки ҳамамон мерем ё марг ё озодӣ иншааллоҳ анами хел мо ғолиб нашем агар ягон хел ғолиб намешем ё марг ё озодӣ бале то вақте ки қурбон накуна инсон худша ба ҳадафш намераса ҳеҷ вақт то вақте ки биромадӣ ба як сабаби озодӣ вақте ҳамун озодие ки дар ту набошад чӣ дар кор ҳамин зиндагии беномусӣ боз мо дар як беномустарин мардам ёз дар ҳамин дуруни тоҷикистон зиндагӣ кардем ба худо қасам як мардами беномусем дар мактабо намонанд ки хоҳаромон масалан ба ҳиҷоб бираванд не ба ғайр аз ҳамин ҳиҷоб ба ғайр аз ҳамин ҳиҷобу ба ғайр аз ҳамин масалан масҷид мо аз ино кадам мушкилоти зиёд дорем ҳамаи мушкилот дар сари мардими мо аст охир дар ҳам падари модараш наълат дар ҳамун конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон омадагия ки дин аз давлат ҷидоай тай майлаш мо мардами мусалмон аввал ин ки бояд ҳамун дини мо қонуни мо бояд қуръон бошад хай гуфтем ки динай давлат ҷидоай тай майлаш падар наълати кори давлати та бика диндор кори диниша бикуна ҳиҷобпӯш ҳиҷобша пӯша кору бори дина олими динӣ масалан масъалаша бибина динай давлат ҷидо мегаву дар сатр кордор мешавад динай давлат ҷидо дар конститутсияи ҷумҳурӣ риша меброяман мекуна ишаман мекуна хатяби мо мардами тоҷик ба худо қасам ҳамин падар наълат дар ҳамин 30 сари сол ягон ободӣ кардагӣ нестад ягон ободӣ ғайр аз зулм хатяби ҳама ҳамин корҳоеро кардесааст дастгирӣ кардесааст дар ҳамин озодии мо кордор намешид мо дар муддати 5 сол тоҷикистона ба худо ба чӣ ҷоира ки мебурда мерасондем ба озодии мо ба бизнесменҳои мо ба тамоми сармоягузоро просто кордор намешид тамом мемон мардум ҳамин раҳи зиндагии худша бурдан мегирад озодона
тоҷикистон ба худо қасам як хеле пеш мерафт ки ҳозир ман худам як инсоне бигем мехоҳам як бизнес бикушам, як бизнеси калон бикунам, аппаратура бихарем, як замина бифурӯшем, масалан аппаратура бихарем, ягон бизнесменчак чим карочи, ягон чи истеҳсол кунем. вале ҳам мебинем охи дар наздикиҳо дар гирду гӯшаҳомон чӣ қадар бизнесменҳо бизнесуӣ кардан, заводи ролтануӣ кардан, ҳамаша гирифтан айдашон чен як солда. иша ба и таҳмат кардан, бурдан шинодан, уша ки дар дуруни чойқоқ алаф пуш мекарда гуфта бурдан пирмаш кардан, ҳамаша гирифтан айдастошон. просто намемонанд, просто ҳаме озод монандмон тамом. минам мо озодиро мехоҳем, ягон чине озодӣ. ташаккур зиёд дӯсти азиз, ташаккур зиёд. дар амони аллоҳ бошин. агар дӯсти азиз ё ки дар ҳамин ҷа бошин, агар ки хуб дар шумо ба наздикӣ дига субҳ ҳам мешава. дар кишвар ба фикрам сардам ҳаст. и бесветиёву и ҳолати мардум чӣ хел аст аслан, ҳолати иқтисодию зиндагии мардум? ҳолати зиндагӣ бовар кун беҳад қинай, беҳад як ҳолати қинай. ҳамин мардум ба як чӣ хел бугум, ай ҳолат дига ба фикрам ки қина мешава, охи ай ҳолат қина мешава дига. ина света як чанд рӯз шида ки додаесан, намедонам чӣ фикр кардан, жала бисёри бад шид, дар и ҷам гапи ча бисёри бад шид, дар сабаби светкиши мардум имсол бидортар шидам. камтар ақлошон дар саршон омад ки бес ки чӣ қадар давлатҳои дига она шо бара на гес доран, на ҳичи надоране ки мардумшон аз свет таъминанд. мо агар гесам ки намедоштем, бояд ин бадбахтҳо дар сари булат шидагӣ моро аз свет таъмин мекарданд, мехаридан, меовардан, моро свет медоданд. не ки мо имрӯз свет дорем, гес дорем, ягон чи аз свет таъмин нестем. имсол мардум хеле бедор шид ай ҳамин масъала ки чӣ ба мо надорем, мо аз дига мардум чӣ ками дорем дар рӯи ҷаҳон. камтара гози света додестан, худоро шукр ки ай далши зиндагӣ қин, охи бекорӣ, ин бекориёи мардум набоша ки сум шабтия. бале бале, ин бекориёи мардум ахир сари хичона мехӯранд. инам бекоре мебурем, афсӯждаат мекунем, мардума бедор мекунем, ҳамаша аз сабаби бекорӣ. ин бекор мегардем, мардума даъват карда. бале баробар аст. бале хай иншоалло ҳамун коротона шумо кунен, даъват кардан бигирен ки бештар ҷавонҳо дар кишвар бедор шаванд. ҳамин гапшон як чизай, ҳамин гапшон як чизай, ҳамин як спичка шава. охи ина ҳозир мо мебурем яхе вақт хеле бисёртар мешем, круги калон мешем, чақчақ мекунем, баъд мегем, баъд як хеле мегем чӣ хел ҳамин пага бубурем бихезем, мардум мехеста бошанд. это диднаи чӣ толи бехели тайёрӣ мебурем, мехезем ва бехели тайёрӣ мехез мебарем, ама та мебара мешканад. хеле дар кор нест, бояд бора мардами дига ҳам метарсам. ба ҳоли тоқат кардан бигирем, саф бисёр шудиса иншоалло далши рафтан мегирад. яъне ҳамин тавре ки шумо аз дохили Тоҷикистон гӯш мекунед ин барномаҳоро, чӣ фикр мекунед ҳамин мардум агар тамошоро мекунанд ҳамин гапҳоро фикр мекунанд? ака камтарак мардуми Тоҷикистон мардуми хованд, хеле аз ҳаво дуртаракан, бисёр дар ҳамин клип, консерт, корои беҳуда вақтошона мегузаронанд, дар сиёсату кордор нестанд. агарм як бор ду бор бовар кун, ба худо қасам инсоное буданд ки аҳли авлодаш дар дуруни ҳукумати Тоҷикистон дар нами бигем пасол дар пешқаривиҳоям бигем президент дар КГБ дар ҳам хеле ҷо кор мекунанд. президент Тоҷикистона номша мегирифтӣ, бовар кун, агар ягон гапи баъдаш мегуфтӣ, ахора чапакат мекардан. ҳамун хел одаморо мо ҳамин барномаҳоро нишон додем, ду бор се бор тамошо кардам, ҳамаш балечка, ҳамаш балечка. ҳамаш интизоран ҳамун сериалҳои туркӣ воре ки кай мешаванд барномаҳои мухолифин. баъзеш ҳамин Муҳаммад Иқбола масалан ганда мекарданд, баъд ягон барномаҳои чоткаша мегирифтем, мемондем, бача тамошо ки дар ҳамин ҷа киҷожда гапи хато ай. ай марда киҷожда гапи хато ай, факт далел қати гап додисаст. ё гурӯҳи 24 мемондем, ина мардуми тоҷик ҳама буромада гап додистанд. ай мушкилошон, ай мушкилиро ҳаматон ба чишмотон мебинед дар ҳамин Тоҷикистон ки ҳақ ай. ай мардум дурӯғ нагуфтестанд, ҳамаш ҳақ. баъд ососан балечи кишида рафтестанд.
تشکر زیاد دوستی عزیز. واقعا خیلی یک صحبت شیرین داشتیم، یک صحبت به نهایت جالب با شما. وقتی که از داخل تاجیکستان مثل شما جوانان بیدار میشوند برای ما یک پیروزی است. همین درخت مبارزه و درخت حقیقت در دلهای شما میسبزه. این برای ما واقعا پیروزی بزرگ است. تشکر زیاد دوستی عزیز. انشاءالله همه کسا همی مردم توجیک اول همه قشب بفهمند که ما همه توجیکیم، یکیم، فرزند یک مادریم، فرزند یک سرزمینیم. همش حل میشود، همش حل میشه. فقط متحد شدن ما هممون یک شیم. ای جدا کردن ما این بدبختو همی استفاده کردن، ما را جدا کردن، گروه تقسیم کردن، ایش تکجوگی و تکجوگی استفاده کردن، ظلم بر سر همه ما کردن، بر سر همه ما. این همه ما یک مشت بشیم، این بدبختو یگام کار کردن نمیتونن دیگه. در اینجا یک برادر خورشید ستاروف در همینجا هستند. برادر عزیز بفرمایید. برادر از تاجیکستان تشکر زیاد. خدا شما را نگهدار باشه. باز اگر که انتظار باشیم باز صحبتون میکنیم. در اینجا سلامت باشین، پناهتون به خدا. اگر نه خدا نگهدار. بله پناهتون به خدا. برادر خورشید ستاروف بفرمایید. السلام علیکم. و علیکم السلام. نازین سازین سلامتیتون خوبه؟ تشکر زیاد. از شما پرسیم. رحمت سلامتی سلامت باشین. بفرمایید دوستی عزیز. امی آزادی میگن آزادی را در چی میبینی شما؟ چه خیلی آزادی میگن؟ همی بود سوالات. بله. نه سوال. برادر عزیز ما آزادی را در اون میبینیم که یک تاجیک فکر اندیشه خودش بگه، یک تاجیک آزاد باشه که هر گپی میخواه بگه. ما آزادی را در اون میبینیم که فکروش در داخل تاجیکستان. در داخل تاجیکستان بله. کی گفته است؟ همین چیزی است گفته است مردم نه زندگی کرده است. چیکار باید کنن دیگه؟ شما میگن ریش اجازه نمیتن. نه درباره ریش حجاب بیچمون نه بس بیا همین درباره ریش حجاب و بس این گپ معلومه، همه میدونن که در تاجیکستان همین چیز اجازه نمیتن. در کارگرای دولتی گوش که برادر در کارخانه حکومتی باشه با مکتب باشه این چیز شمون برادر این چیز شمون. بیا از چیز دیگه گپ زنیم. بیا همین به فکر خود در تاجیکستان مشکلات امروز وجود نداره. با فکر شما همین مشکلات تو در تاجیکستان در ازبکستان در قرقیزستان در دیگه دولت ها نیست هست، اما این مشکلاتی که در تاجیکستان در دیگه کشورها نیست. برادر بیا مانچت من با هم صحبت کنم. فرمو مانچت برادر با هم صحبت کنم. بفرما صحبت. برادر گرامی سلام علیکم. علیکم السلام. سلام علیکم برادر گرامی گوش میکنید؟ آواز است؟ خورشید شما از کدام منطقه تاجیکستان هستید برادر؟ برادر از کدام منطقه تاجیکستان هستید؟ ماشاءالله. گوش کن برادر، همین در تاجیکستان معلش من رضا 100% موافقم با شما. برادر گرامی گوش کنید، همین مردم تاجیکستانی آواز ما را خوب میشنوی؟ گوش کن. یک عینی حال در همین دولت‌های یکی از ترقیات پیشرفته جهان فرق نداره. تو امریکا را در نظر میگیری، گرمانیا را مثال میاری، کجایی که معقوله تا همین غذای اولی همین تاجیک هازی فقط نون و آب میخورد. بایستی ریزا هستی یک لیمچه آرد 300 سامان شد از عینی حال در یگان دولت دنیا همین نرخ نیست. تو همین را تصدیق میکنی یا نه؟ من تصدیق میکنم. انا شما بفهمین مردم همین دولت پیشرفته هستند. هم یک چیز فراموش نکنید که وقتی که در اونجا معاش 2000 یورو باشد значит یا завтрак یا یک обед کردگی و 200 یورو 300 یورو میشود. دروغ میگو برادر. اما در تاجیکستان در 30-40 سومون обед میکنید.
نه برادر عزیز گوش کن در آلمان گوش کن برادر بخدم جوابش بدم خودم همین یک کس گپ روز پیش در رستوران سه نفر کباب خوردیم او از او چیزای ترکی بود از همه چیزای در کوریش خوردیم رستوران بهترین رستوران هم مردم عادی آلمان هم همونجا میرن مینشینن اگر با بخوای ان شاء الله عکس میگم روان میکنم همین قدر سه نفر خورده سیر کردیم دو تاجیک یک برادر دیگر 25 یورو دادیم در حالتی که در آلمان ماهانه از 2000 یورو زیاد است گوش کن اکا جون گوش کن در برلین ای همه در جای قیمت ترینش ده من یک روز رفتم بس سری خوردم رستوران آلمانی میدونی چند سوم شد 11 یورو در مرکز برلین اینه میگپد از همین 200-300 دلار یعنی از پیش خودت چرا که در اینجا باید برادرم میگپد دروغ بگوی 200-300 یورو مردک در 200-300 یورو در اینجا در گوش که برادر 200-300 یورو اینجا یک ماه زندگی میکنی یک خانه که اجاره میکنی برادر عزیز بهترین خانه اجاره هم شرایطش هستن برقش اینه میگه برق گوش که برادر عزیز بیست من در همه جا حاضر 4 تا چراغ قطعی چراغ خودی خانه 5 تا چه قدره که خیلی که بفرم استفاده میبرم در یک ماه 600 یورو میکنم درست انا 600 یورو را حساب کنید چند سومون میشه در ماه 3000 سومون ده انا میخواد خونه را اصول اشغال میگیریم در چند خواهد؟ در 3000 سومون در 2000 سومون در 2000 سومون در تاجیکستان در زمانی که یک معلم ماهانش 1000 سومون از کجا باید پول پیدا بکنه که در 3000 سومون تاجیکستان خونه بگیره گوش کن اکا جون این همی شما یک جو پول پیدا کردیسی نه شما شتاگی فقط پریموی افیر کردیسی نه یک جو شما مبلغ میوین 600 یورو سومی کوارتیره میتونی شما برادر عزیز این سوال یک سوال شخصی است اما پلی که من میوم با مهنت حلال من است در اینجا گوش که برادر عزیز من انمون معلم با مهنت حلالش میوه خونه داره زندگی حلال کار گفتگیم که گوش که برادر عزیز من در کار گفتگی هستم که این روز پنجشنبه من کار نمیام برای که برنامه دارم گفتن خب همین روز کار نکن گفتن کی هست من گفتم یک مخالف حکومت دیکتاتوری هستم گفتن برادر نه برادر عزیز یک گمرش میکنین اینا خیلی خرشو اینا شما آزادی میگین شما اینا آزادین مثال در دولت‌های اروپا گشتین مثال در دیگر شهرها گشتین مرحمت وقتی که مثال آدم اگه جای در زندگیش خوب بگذرد گفتی روسو گده جید خرشو تو رو دینه زندگیتون در اونجا که خوب گذرد همونجا زندگی کردن بگیرین خیلی همین توجیکای ما مثال همونجا زندگی که چی در که ملت پس میزنه ملت خیلمونه این وطن یک آدم نیست گوش کن بابا این گوش کن ستاپ کنم اینجا گوش کن من کنم اینجا نه بس دور نرو این وطن هر یک تاجیکستانی است این وطن مادری تو یا مادر دیگر تولد نکرده است فهمیدی این وطن هر یک شخص روس است ازبک است قزاق است گوش کن تو فرهنگ نداری تاجیک بس همینو یعنی کن نرو ستاپ کن بست نوریز خود ستاپ کن مرا گوش کن ستاپ کن چونکه تو معرفت نداری ایستا ستاپ خودت که چبا نام مادر میگیری جده ما موز مادر گفتیمو برادر خورشید بفرما سوال تا بگو مجنون آرام شین شما آرام برای که مادری هیچ کس وطن تولد نکرده است حق دارم برادر حق دارم در این وطن هر یک شهروند حق دارد که زندگی کند گوش که برادر خیلی گپ نیست که در کجا اقدام میفرم برای زندگی کنم گوش که برادر عزیز حق نداری که نام مادری مرا یا نام مادری یک کس دیگر ما حق دارم چون که تحقیر به ملت کردی هممون حق داریم تو تحقیر به ملت داری تو تحقیر به مردم تاجیکستان داری
انا میشه گفتن همه حق داره. شما ملت گفتین ملت همه حق داره. پیامو افیر پس زدستین چه خیلی بود ملت گفتین شما دارین ملت در کجا ملت پس دادیم؟ ملت بنا این ملت چی معنی داره؟ کلمه ملت چی معنی داره؟ نمیفهمین معنیشو. نه هم کلمه ملت چی معنی داره؟ نه شما نمیفهمین معنیشو. نه من میفهمم هم بستالی اخی همین کلمه ملت چی معنی داره؟ نه بفرما همین کلمه ملت چی معنی داره؟ معنیش که شما نمیفهمید значит دارم که ملت پس میزنید برادر عزیز. ملت معنیش شما در گپ حیف است. عربی ای. این کلمه عربی ای. بیا اینا با تاجیکی بگوش اینا بیرون شید. ترا بیرون برادر کجا رفتی؟ در تاجیکستان آباد و فیلم اینترنت تمام شید. ای ماشاءالله. یا همون شخصانی هستن که تحقیر به مردم تاجیکستانی میکنن. یک کلمه ملت گفته نمیتونه. برادر در واتساپ شما انتظار باشین. سلام علیکم. برادر در واتساپ شما انتظار باشین. التماس 100 بار زنگ نزنید خواهش میکنم. من زنگ میزنم. السلام علیکم. و علیکم السلام دوست عزیز. چرا کوهستانی خوب هستی؟ بله دوست عزیز تشکر خوب هستم. شما خوب هستین؟ الحمدلله الله جزای خیرت بده برادر. آمین. من میگم برای هم طرفدارایی که همین ای رحمان رو که کلخر میکنین یک قرتای با اولی چرا نصیب شما کنن برای شما ای پیشوای کلخر تا فقط همین پیازوه و برنج اوه باموزه کجا میبرین در برنامه وقتانا سرگردان میکنین بیا کدام 30 سال پرزیدنتی که دای 30 جنایت نابخشودنی شبر در حق ملت من میگم بنویسین تو زنا میکشین تا حاضر میبره امروز شما مسلمان زاده نفهمین شما را تاکتیکای رژیم دیکتاتور تاکتیکای رژیم کمونیسم در دوره کمونیسم در همین وقتا شما خوبتر میدونین همین ازبکستان بود تاجیکستان نبود وقت نه مثلا من داغ به تاجیکستان همین کمونیست 24000 مسلمان اکسگه همون مسلمانی که عادی رنگی ما تو در خونه قرآن داره نماز تا میخونی بغیر این پیلوسی این با چندین میلیون علما را کشتگه این دیکتاتوری بدبخت همین رژیم داره شما میبرین از همین دفاع میکنین شر نمیدونین همین مسلمانی که شما دارین همین قرآنی که در دست ما و شما همین قرآن این حکمی را چند سال پیش برود که هم مشرکه یا بدینه برادر عزیز بیاین در اینجا فتواش ندیم بیاین در اینجا برادر عذر من فتواش نمیتم الحمدلله من فتوا تینده هم نیستم مقصد که ما هم درد ما میکنه که چگونه این ملت چیزی را که مثلا میبینه که همین کاغذ سفید های میگن نه سیاه های و تو میدونی برادر وقتی که یک آدم برو دفاع بکنی حد اقل در 3 سال نیمی همین مهاجر رو ببرد در 3 سال از سالی که سر همین وظیفه آمده همین مهاجر 2 میلیون بود تا آز 3 میلیون شده یک کار خوبی همین را بگیم که در جامعه تاجیکستان خیلی فایده‌ناک باشه نمیدونم شما چیکار میکنید بعد اون نفرایی که امروز میبروین 30 سال دون ایچیر اسراتر ارد حاضی هم دورهای 92 هم میوره من تولدم 93 در دور جنگ تولد شدم آخرای جنگ در بود شما دیگه بس کنید این فراموش نکنید که این جنگ مثل اون جنگی اون وقتا نیست اولش که برادرها جنگ نمیخوان این برادرها فقط میخوان که این دیکتاتور برای دفع شود کسی میاد نمیاد بگذار دیگهش بیاید نه که همین دیکتاتور برای اما این بدونید و زمانی که شما جنگ میخواین برای جنگ دعوت میکنین امروز این ملت در خون انام حکومتی تشنه در خون اولی رحمان تشنه این جنگ مثل جنگ شما میگه ولی نیسته اون که میگه جنگ دشویت گرد بزنه برای از سرطانمون خواه کنه تشکر گپت 100% یک خواهر در اینجا هستن بگذاریم که مردم صحبت کنن خواهر تاجیک بفرمایید
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برادران عزیز. و علیکم السلام. فرمایید خواهش. اکا از باز انتظار بودم اکا حسین دیرو نکردم. همینجا میخواستم که همون برادری که برو آمده درباره تاجیکستان گپ زد، درباره معلم ها گپ زد که اویلکشی معلم ها خوبه. من مثال نیمی اولاد من معلمم در جیمان. خالم معلمه بودن، 5 سال کار کردن در دهه کفتوزار میگن ناحیه حصار. 25 سال کار کردن، آیلکشون 500 سامانی تاجیکی. تلفنتون رو نجنبونین خواهی عزیز، تلفنتون رو نجنبونین، در جو قرار موننده گپاتون خوب بیاید. 500 سامان آیلگ میگیری. وقتی که پنسیه برآمد پنسیهشون 250 سامان بود. پیش از مرگشان خدای من دنیا گذاشتن، لیکن که 250 سامان دختان هیست کنیم برادر. در 250 سامان یک هفته عمر نمیبری در تاجیکستان. مثال که وی 4 فرزند داشت، اگر که پسر داشته باشی، اگر که یک کس در مسکو باشه، زندگی تو یک کمی پیش برده میتونی. آدمایی که این فرزنداشون در مسکو نیستن، در همون تاجیکستان هم روزشون به خدا که با یک احوالی بد میبرن. اینا برادرم درآمد میگه که ای ریشتوی گشته استن، سطر گشته استن. آخه در وطن خودمون که مثال وطن مسلمانی است، وطن خودمون، این در روسیه میگردیم با صدر و با حجاب و با ریشت و با چی خیلی معقول ایمانه میپوشیم، چی خیلی معقول ایمانه میخریم. یک کس میگه تو چی کار کردستی؟ در وطن خودمون حجاب کنیم اگر میبین ای سرمون میکشن، حجاب ممکن است، باید پتنت کنی. 2000 سامان تعداد دولت به حجاب تا کدنگیر پتنت گیری باید حجاب. سرودخوان باشی، مثال زندگی تا یک سرودخانی پیش بری باید پتن بسپاری، ریش ده پتن بسپاری. ایچ خیلی وطن بود؟ ای خیلی وطن ده سگ زندگی نمیکنه. برای هوای ایقا خلق اگر که این قدر وطن ما خوب باشه ها، وطن ما بهترین. من نمیگم که وطن ما گنده، وطن ما بهترین. لیکن گفتی او گفت پاچه اگر عاقل نباشد ملک ویران میشود. میگن ملک ما ویران شده، خونه ما ویران کردگی. اگر که وطن ما اینقدر خوب میشد، اینقدر خلق ما مهاجر نمیشدن. ای آیره هاشون جدا، ای فرزنداشون جدا، ای زناشون جدا، ای مادراشون جدا، نمی آمدن روسیه در کار نمیکردن. با فکرم که می ایستادن در پیش زنکاشون و در پیش گودککاشون کلان میکردن، نسل نورس رسوا نمیشد، صاف بی عقل بی تربیه کلان نمیشد. حاضی که همه پدر و اکا و برادراشون در روسیه، حاضی همه ویران شده که تاجیکستانی نما رفتم. قینش در رفتگی من 1 3 سال 4 سال بود پیش در تاجیکستان بودم، رفتم 3 ماه ایستادم. اگر به خدا که گفتم یک ریسپون باشه خدمت آس کشم اینجا که اینقدر بی تربیه بوده که درین گواره شوشه ای مادر حقارت میکنه، دشتون میکنه، پیسه نمیکنه. برای کلانو نیست. یکم عاقل نمون. مکتب دم آدمایی نخونده، نه یک جو درس خوندگی، نه چی صنفی نه تمام میکنه. ای خوش رو خونده استی بختر یکم بای نه ما حتیستت پدر کرا درس دادنگی. برای همه صف نسل نورس به عقل شده برادر. کم کم این فرزند داشته باشه، خیلی زنگ زنه، یک کم کم مثال سیاست کنه فرزنداتون. یک عقل تربیه هاز نیست شده در تاجیکستان. نسل نورس همه پریزیدنت همه صف به عقل درس میتیان، صف به عقل راهی بد میدرورن، یک کس پیسه نمیکنن. همه وطن داری با کی در کاری خیلی وطن؟ یگان کس در کار نیستی خیلی وطن. میگه وطن پس میکنی. آخه وطن ما پس شده، چی کنیم دیگه؟ وطن ما خوب میشد، وطن پس نه. ایستادیم کار میکردیم در نزد پدرامون، مادرامون، فرزندامون. این وطن خوب میشد، این به بالا میشد. این پرزیدنت هر بار میدوره 2000 جای کار ساختمان و چیز ساختیم ما، 2000 جای کاری تبدیل دادیم ما. قبرستان تبدیل داده، لحتیستان تبدیل داده، رفته لنتیچکا بریدگی ایسا اومده پولی هم زواد گرفتگی، زواد محکم شدگی ای به پولی.
اینقدر اگر زواد میشد اینقدر چی میشد اینقدر خلق ما خریم راسیا می اومدن بخشیش زواد کن در خواب میبینی اینقدر میشد اینقدر به بالا میشد پیش مادرکشون در پیش فرزندکشون در پیش زنکشون میشستن اینقدر نمی اومدن جانشون در عذاب نمیدادن ایجاد پته نمیدادن 20 کس در یک کوارتیر زندگی نمیکردن نانی قاق گفتی و گپای بتان نمیخوردن اکنام کنیم زنکمون در فرزندامون در راه کنیم تربیت تیم گفته با خدا یک جهان دارم در تاجیکستان بودم تو مرشراف که نه اومدی گفته پیش پرزیدنت نه اومدی پرزیدنت ناحیه حصار رفته بود نه اومدی رقص نکردی گفته چیزلت کردن با نروان مرشراف که و خیلی رقص کنی پرزیدنت پیشوازگیری با چیزلت میکنن سر میکنن ای چی گپ بود در کدام وازی در کدام کنج کنار دنیا همتری هست فقط در سیورنای کره که یک دیکتاتوره یا دولت محکمه نه کس درآمده میتونه یک کس برآمده بله خواهر عزیز ما میبرویم گپ بزنم همین آدم علمش میکنه قهرش میکنه که اینم خدا من در تاجیکستان بودم خواهر عزیز ناامید نشد انشالله امروزه همه بیدارم انشالله آینده این ملت درخشان است انشالله با باوری کامل انشالله خواهر عزیز هیچ وقت ناامید نشد خدا تا 9 سالگیم در تاجیکستان بودم به نام خدا پدری خود نمیشناختم من کارش نبودم پدر نبودم پدر نمیشناختم برای که من 3 ساله بودم پدرم رفته بود 2 ماه ایستاده بود من پدری خود نمیشناختم من نمیدانستم پدرم که 20 سال روش به یادم نبود کودک جو یاد داره برادر یک خبری بسن خواهر عزیز یک خبری خوبی دیگر از قزاقستان مردم قزاقستان بیشتر به میدان ها ریخته شدند سیوی از علاقه در قزاقستان قطع کرده شده بود مردم وقتی که اودکیپی داخل قزاقستان شد خیلی ناراحت شدن باز هم 2 برابر زیاد به کوچه ها ریختن خبری نو اومد فرمای خواهر عزیز گپ زنید تمام که برای که میدروین گپ میزنن با مثال تعریف میکنن چی میکنن این خالم در تاجیکستان و خدا 2 فرزند داره روزشون به یک عذاب گذشته است در بالینسا کار میکنه این در دولت کار میکنه آیلی کش 500 سومان در 500 سومان آرتره بانتره چی خرابه چی روز زندگیش پیش بره یک نامو گپ میزنن خدا به بالا کنه وطن ای پیشوای عالی میگم با گپ میزنن پیشوای عالی نه پس بری تاجیکستان بله تشکر زیاد بله خوب مونین خدا نگهدارتون باشه خواهر عزیز نمونه عطا باشین برادر زلزله بفرمایید صحبت کنین چون که شما 10 باشید داخل میشوین بفرمایید گپ زنید سلام علیکم و علیکم السلام سلامت باشین اما یک خواهش دارم که کوتاه‌تر گپ زنن برادرها اما معلومات برای ظلم یک خواهش دیگرمون که مخالفایی که بر ضد مخالفای حقیقی ما میکنن بود اهمیت ندیم دیگه که ما مقصدشون نمیه که ما کم تره قفو بزنیم یک قدم اون قفوتر بره و برای همون پیشنهاد میکردم که کسی هم بسیار بهتر سخن نکنیم گپاش نگوشتم برادر از هم تلفنتون رو نجنبونین که صداتون خروشته میاد مقصد همیشه میبینن تفتیش بیهوده دولت هم میکنن مثلا امام علی شریف هم میکنن و معنی نداره آخه ما داو باید اهمیت ندیم دیگه معلومه که و چی دارن تو وقتی که به چهره نبرآمدن صحبت کردن در وابچه قصدون نکنیم منطقی که گپ نمیزنن ما گپ نزنیم مبارزه ما باید که همین چیزای آسمانی نقپیم عادی ترین کار همیشه که که ما دکازت کردن تمامی تو کودک میده تاجیک میدونه که به عقل به سواد به فراست های پیشوای ملتش میکنه خو یا دزای خو چیه دیگه دست یگان کور یگان کاب نمیبه ما خلان میدونستیم که چین قزاقستان پیشرفت داشته باشیم معلومو قبول داشتیم که ها در حقیقت ما پیشروی داریم دولتمون آباد و آزاده ما اقلا چین قزاقستان میداشتیم نیکی خیلی ندیدیم نه برادرای دیگری ما قزاقستان
ما باید عبرتی نقض گیریم همی کور قزاقستان ما هم فقط که به تلفات و به گپ و به چیز همه کسا فقط در باره که چی خیل چگونه همی چیره کورا پیش بریم هم قدر پیشنهاد داشتیم. تشکر زیاد دوستی عزیز، پیشنهاد شما قبول کرده شد. سلامت باشید. تشکر زیاد، خدا نگهدارت باشه دوستی عزیز. خوب برادر من چرا چیده همینجا خاطرسان کنم مرجانی عزیز شما خوب گپ زنید، کوتاه برادرها در اینجا هستن. بله من میبرم با برادرها امکان میکنم. برادر که سوال ها بسیار است، سوال آخران هم را میدهم. وقت در همین موضوع درباره موضوع گپ زنیم، اما سوال ها بسیار با وجود میاد، مردم با یک خشونت میفهمند. همین انقلاب وقت سر میزند، اگر وقت میدان برآمدی این به تلفات نمیشود، این استثناء. برادر وقتی که همین نگاه کن وقت انقلاب در قزاقستان شد، در قرقیزستان شد، در بلاروسیا شده، تلفات خواهی نخواهی میشود. این قانون انقلاب همیه. برادر همین شخصانی که از حکومت با لباسی مردمی در درون مردم میدرویند، همین یگان استراتژی یگان پلان یگان وای دارد که همین مردم چخیل فهمند، همین مردم چخیل احساس کنند که همین مردم نیستند. وقتی که حکومت میخواهد که مردم پراکنده کند، آدمهایش به درون مردم در آورده، در این حال از دو طرف تیرپرانی میشد. این قاعده انقلاب است. همین شما چیز جواب دارید؟ رحمتی کلام برادر، انشالله با در برنامه آینده هم صحبت بشه. تشکر دوستی عزیز، در امان الله باشه، خدا نگهدارت باشه. خوب دیگه خود در سوال خود دوستی عزیز جواب گفتی که هیچ انقلاب و هیچ دیگرگونی. ما اول بیم بفهمیم که همین انقلاب خودش چی معنا داره. برادر عزیز در اینجا در استودیو هستن نفرانی که بگن که همین معنای انقلاب چی است، همین کلمه انقلاب چی معنا داره؟ تغییر دادن رویست دولتی باز بیدارشوی ملت باشد. نه بیدارشوی نیست، از یک حالت به حالت دیگر گذاشتن، اینا میگن انقلاب. تغییر یافتن یک رژیم. بله بله. سلام علیکم و رحمت الله. دیگرگون شدن، از حالت به حالت دیگر برگشتن، یعنی یک حالت تغییر بودن، اینا میگن انقلاب. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله دوستی عزیز. همه کسا امیدوارم خوبه، نازن. تشکر دوستی عزیز. شما خسته نباشید. نادره اوین. آها نه بفرمایید برای آنا. خوبه امیدوارم تو خوب است. تشکر دوستی عزیز. همه گپورا مردم گفتن دیگه جوی تعریفش هم نیست، توصیفش هم نیست. چی گفتنیم در برای مقصد قزاقستان. ما در همون قزاقستان مقصد این همه چند روشی رفته است، همین چیزا ما هم کم کم پیگیری کردیم. یعنی ما در همونجا یک لیدری معین ندیدم در مردمشون، یعنی همیش خواتیر میورد مردم. خیلی در ما هستن مقصد لیدرهای معینی که مقصد در خارجی هستن، مردم با اونو بسیار رابطه داره. در قزاقستان چیزا رو دیده نمیشه. مقصد در همین پس شوروی مقصد وقتی که همین چیزا سر میزد، یعنی با مثل این پاشینیان، ساکاشویلی و بود، ده مردم داشتن یک کسی که مقصد پیش میکردنش یا که میگرفتنش، و که میدونستن که همیش گپ شوه همین انسان میاد همیرمون میمونه. همین چیزا مقصد در قزاقستان مون دیده شدیم تو همین حال. انشالله به خلاصه میان، مردم هم به خلاصه میان. یعنی در قزاقستان را باید خوب گفته شود که
مردم همون قبطی که شکسته نمیشد در دوام 30 سال هم را شکستن و در حال حاضر من نگاه کردم بهترین کار همی بود همین کار اینا رفته ایزن یک چیزی بدی همین شید که همین اودکیبه را که داخل کردن یا برا مردم قزاقستان خشم شد بیشتر ما را همه پیگیری کردیم و دیدیم که اوجه با همون شوقت خیستی همه مردم نفهمیدن وکم بود نه وکم بود علاقه نبود و مردم در یک حالتی بودن که دیگر با هم دیگر علاقه نداشتن. اما وقتی که تمام مردم فهمیدن به سبب تلفنی باشه با دیگر سبب ها باشه که اودکیبه داخل شده است، همون آدمایی که طرفدار نبودن طرفدار شدن، طرفداری میتینگ شدن. سوال همینه که چی تاثیر میگذاشته باشه به تاجیکستان اگر یه ماه دوام بود؟ تمام کشورهای آسیا میان تاثیر داره برادر عزیز. به تاجیکستان چی تاثیر میرسونه؟ یک ماه 200,000 مردم نتونن پول روان کرده به تاجیکستان. یکم دوم رها محکم شوند عضو قواری به تاجیکستان نرسه. اگر که یک ماه دوام کنه 2 ماه دوام کنه این به خوبی کاره برادر عزیز. از نگاه سیاسی برای مردم تاجیکستان و قیمت شدن مثلا عضو قواری. من هم در دیگه برنامه ها یک هفته پیش درباره گم کردن قرب روبل گفتم برادرها در روسیه کدام نفرید که پل روبل دارین گفتم از این بابت میاد که تاثیرش 200 گرادوس طرف تاجیکستان تو میخواد نشده. بله چرا تاثیر نداره برادر عزیز. یک قزاقستان یک کشوری که اکثرا قریب که 70% ارد و همین چیزا از قزاقستان به تاجیکستان داخل میشوند. یکم دوم ایگه که رحمانوف بخشش در پیش شما خورد ایران برای بدی کارکی نمین مثلا ملتگراهای اما قزاقستان دیگه مردم ما را بد میبینن. همیه که مثلا اودکیبه را روان کرد. یعنی از این طرف اگر از نگاه سیاست جهانی بگیریم از نگاه ژئوپلیتیک بگیریم روسیه نیز خودش در پیش مردم قزاقستان بسیار بد نشان داد. از این طرف اوکراین بد میبینه روسیه را، از این طرف مردم قزاقستان یعنی با یگان نه به خوبی روسیه حالت حاضر قزاقستان نه به خوبی تاجیکستان نه به خوبی دیگر کشورها. یعنی همون نورسلطان نظربایف بود که با تمام اهل اویلش گریخت به دبی رفت. امروز نه در این امروز طالبان هم موجه صداش رو بلند کردن که جلوگیری کنه که ما هم همینجا هستیم. چی گفتن؟ گفتن که برای با مردم مصلحت کنه یکم با خشونت بحث نزنه. افیچال زاویلی افیچال نکرد. نه اونا رو یک قوت کلان قبول کردن نکردن. امروز طالبان یک قوت کلان در آسیای مرکزی هستن. این رکعت قبول نمیکنه خطا میکنه. امروز طالبان یک دولت را در دست دارن که هم از تاجیکستان کلانه هم از ازبکستان. اوجه مردم در خواطر زدن و برمدن افیچال دستایتاشو برو آوردن که ما نخی اینا حکومتن. امروز طالبان امروز حکومتن برادری عزیز. من میدونم حکومتن قبولش ندارن. آخه دولت شونه گرفتیانش قبولش ندارن و افیچال نزاوید کده که شما باید این را کنترل کنید. اگر یوردن در گفتم ما کروچی همه طرفت جانب داری. خبر از کجا شما این خبر من نیافتم نخوندم. در کجای خبر شما خوندین؟ من همین روز در چند سایت دیدم. اوزی یک کوچه تیوی بیان برو وردش بود چند تا برنامه سویا با قلم رویش کده ما بخونیم که اگه منبع بگیم که درست باشه که بی بی سی. نه افیشتر سایت خودی همین چی ده روانش کنیم. انگلیسی خطی تاری کرده گیه. چی بنویسیم انگلیسی خطی؟ همون اگه جو بیویم حوزی من بینم ده. حساب ندارم تو وقتا. همون چی بنویس خودش میبرایم. چی بنویسم؟ طالب Abrashalisk правительством Казахстана им тали навестегева. Ого. ТАСС.ру мега ки талиби заявили, что следует за ситуация в Казахстане.
захватывающий власть радикальные движения Талибана запрещено в РФ, Клинтон следят за политическим кризисом в Казахстане и призывают власть страны и протестующих к диалогу. Соответствующее заявление опубликовано в четверг в Твиттер на странице неназначенного Талибаном пресс-секретаря Афганского министерства иностранных дел Абдул-Кахар Балхи. Исламский Эмират Афганистана, используемое радикальное название государства, внимательно следит за текущей ситуацией в Казахстане и как сосед и торговый партнер обеспокоен недавними беспорядками в стране. В этой связи призывает правительство предотвращать проблемы путем диалога и взаимопонимания, подчеркивается в тексте. Помимо этого, движение Талибана, как отмечается в заявлении, считает безопасность и политическую стабильность в регионе основным условием для развития экономики и торговли, а также благополучной жизни людей. Ягон гапи чи наздан ҳам мисли ҳам як давлат хат гуфтанд ки инҳо нороҳат аз ин коре ки дар ту гуфтанд ки моро мохис следим за не ягон гапи габа не саша заявле шуд хуб просто ки ну уже чуна мегиранд сразу ана ваё тари дорана 20 мардона комментировать намегиранд ки танҳо мо обеспокоене ҳастем ва фаҳмидам охир ино обеспокоились о другом думают. О чем думают? Никто не про... به توجیکی گپ زنیم. خوب دوستای عزیزی که در اینجا همه کسا قرار دارین عدالت شایف دوستی عزیز بفرمایید. اگر دیشتر گوریم تو والدنم برسش خب جبریم خیر استغفرالله کد میگی عدالت شایف و شما گپ میزنین؟ بله گپ میزنم. فرمایید. همینجا یک آدمش تماشا گوش کرده سبنم بیچاره گپ زد همه کسا برش بستین بیچاره моментал набромад روز میته و بیچاره سوال داد نداد خوردنش کیه او یک تای دیگه واغ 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 امی افچارکتون میگن نسان دلی امی افچارکه بدستایین همون آدمی که گپت نشون داده از در پیشت همون بود همون رو ما تنها پرسیدیم که همین کلمه ملت چی معنی داره با زبان تاجیکی خودش بیرون شد گرفت همون آدمه که در بر شتگه همون آدمک بود در برم چی کس نیست هست تک رو گفتی یعنی حاضی صدات گریان بود مردم شنویدند که در بر تایم آدم در برم یگان کس نیست من خودم من همین پریامای فیلم شما را تماشا کردم من شما را واقعا تماشا نمیکنم یکی از می‌هاز در اومدم یکی از در اومدم من خیلی گوش کردم همین از صندلی همین گردوانو در افچارکای بسیار جمع کردگی فقط ایدور باق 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 کده اف کده میتونین تمام وطن میگه هم کنتی که هم گالوبوی پیشد وطن میگه وطن همه از همین گپای غیر انسانیت معلوم میشه که او قدر فهمیش سیاسی رو نداری که در برای سیاست گپ بزنی بدون تأخیر خواهش میکنم من فهمیش ما جای اول دمیستد فهمیش که ما دارم شما نداریم چی معنی داره خیلی که اینمی ملت چی معنی داره امو افچارکای پیشت میگه که وطن همه و دکونش کره هم وطن خیلی کن مرد باشه بیا هم وطن در زندگی کنه نه معلومه که از همون داخل دوجه گفتیم که مرا دفشون نکرد کثافت کدوم نفر به عقله. خوب دوستای عزیزی که در اینجا حضور داشتیم تا این دم تشکر زیاد به همه شما تشکر که این پخش زنده ما رو تماشا کردین. برنامه سوگند به قلم هر روز پنجشنبه برگزار میگردد. نفرایی که ابونه نیستین ابونه بشین دیگر نورها رو تماشا کنین و لایک بگذارین که ما باز بتوانیم بیشتر با شما صحبت بکنیم و هم مسائل سیاسی را و هم مسائل اقتصادی که در کشور هستند و فرهنگی و دیگر چیزها را صحبت بکنیم و کوشش بکنیم که همدیگر فهمی داشته باشیم. اصلا کلمه ملت در این جمع از اینو پرسیدم که برادر عبدالله متاسفانه ما دیگه برنامه رو باید به اخیر برسونیم. بخشش انشالله در برنامه دیگه باز داخل میشویم. کلمه ملت یعنی مردم، خلق تاجیک، ملت تاجیک. همین طور می شود که اینا ترجمه بکنیم.
یعنی شما آموختین یک نفر از شما سوال کرد، شما بدونین که همین کلمه ملت چی معنی داره. از داخل تاجیکستان همین زنکی که در همینجا داخل شد حقارت دشنام کرد، معلوم بود که از نه سیاست فهمش دارد و نه میفهمه که سیاست چی است. مقصد ما و شما همین است که مردم از سیاسی کنیم، مردم بیشتر بفهمن که در تاجیکستان چی میگذره و این تحولاتی که در قزاقستان رفته ایستادن برای همه ما و شما درس خواهد بود که ما در آینده نیز میتوانیم دیکتاتوری خود را از بین ببریم. تشکر به تک تک شما، تشکر که شما در اینجا اشتراک داشتید. من شما را به خدا می سپارم. کوشش بکنین که حداقل آغاز بکنین یک کتاب 10 صفحه 5 صفحه در یک روز بخونین که باز هم فهمیش سیاسی شما بیشتر بشوه که ما بتونیم ملت پیش ببریم. خدا نگهداری همه شما باشه. باز یک بار دیگر تشکر. خدا حافظ.